عرض سلام و ادب خدمت یکایک شما بیننده‌های عزیز راغبان گوشتینگیری. این نوبت مسابقه نوبتی بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه در پایتخت کشور عزیزمون انعنوی مسابقه که علاقه پنجمین مراتب است پای هم برگزار می شود در دوشنبه نوبت پنجم در تالار مجمع ورزشی قصر تنیس و ورزش های آبی شهر دوشنبه دایر می‌گردد که بعد از چند لحظه رقابت ها در وزن اول یعنی که تا 65 کیلوگرم در مسابقه بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه آغاز می شود و این وزن این نیروسنجی مسابقه امروزه را حسنی آغاز می بخشند. خب دوستان عزیز، در وزن تا 65 کیلوگرم جفت اول خیراندش مرادزاده که الان روی اکران های ما نمایان است، ورزشکاری که نتیجه هایش در گوشتینگیری خیلی نظررس است. اینچنین در گوشتین نوع کورش نیز قهرمان چند کرته به حساب می رود. رقیب خیراندش الفارسی عبدالله حمیس از کشور عمان همین نفر است که با یک تک سبز روی گلیم آمده است. نشست جایهای تالار نیز پر از تماشابینان است و این تنتنه این شکوه شهامت بیانگری آن است که گوشتین ملی ما گوشتینگیری دوست داشته ترین ورزش ما به حساب می رود. خوب، آغاز میکنیم دوستانی عزیز. پای نیروسنجی ها توجه میکنیم. اکنون الان پهلوانان هم دست به گریبان گرفتند. آغاز کار رو به طرف خود میگیرد. برتری رو خیراندش مرادزاده و اولین پرتافت خود رو کوشش کرد و در نوبت دوم ببینید که اینجا یک هلوک دیگر رو روی دست گرفت و این پرتافت ارزیابی گردید با نتیجه حلال. خیراندش مرادزاده در اولین نیروسنجی خود در مسابقه امروزه دست بالا می‌گردد مقابل رقیب خود از کشور عمان و همان کوششی که کرد، کوشش اولین او هم یکم به نتیجه نزدیک بود و کوشش دیگر او توانست که او را غالب در این نیروسنجی گرداند. در مسابقه پنجمین مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه این نوبت تحولات خیلی نظررس است. این هم باشد بر راه ماندن دو وزن میان بانوان و اینچنین دوستانی عزیز اشتراک انقریب 40 کشور در مسابقه بین المللی که این واقعا اولین بار است که چنین تعداد کشورها به کشور ما آمدند و از 40 کشور نامبر شده که ورزشکاران همگی 110 ورزشکار خارجی برای اشتراک در این مسابقه آمدند و در عموم 140 کشور حساب کردم 140 اشتراکچی حساب کرده می شود. خوب، وزن دیگر و نیروسنجی دیگر در گلیم رقم یک مسابقه این هم باشد در وزن قبلی که نیروسنجی آغاز شد، وزن یعنی تا 65 کیلوگرم ورزشکاران از ایران و افغانستان روی گلیم می آیند.
доварони марказӣ низ инҷо рӯи гилем омаданд ва дар марказ довар аз кишвари мо раҳмоналӣ шарипов, инчунин аз канор доваре ки таҳти рақами 7 аст, довари дараҷаи байналмилалӣ аз куштингирӣ хусрав шоев. хуб дӯстони азиз, доварон низ ҷойҳои худро ишғол мекунанд ва аз канори дигар нерӯсанҷиҳо аллакай ҷараён дорад. ин гилеме ки алон интизори паҳлавонон ҳастем. дар вазни то 65 килограмм намояндаи Эрон Воҳид Бариманолу бо яктаки сафед рӯи майдон меояд ва бо яктаки сабз варзишгар аз Афғонистон Сидиқулло Расулӣ. хуб, акнун паҳлавонон низ ба майдон ҳозир шуданд ва инҷо нерӯсанҷии онҳо низ оғоз мегардад. جمهوری پاکستان موکل محمد اسامه گوینده سفید نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمانلو گوینده سبز نماینده جمهوری افغانستان رسولی صدیقالله. хуб, варзишгарон низ муаррифӣ гардиданд барои бинандаҳо ва акнун рақобат оғоз мегардад. нерӯсанҷии аввал дар ин гилем воқеан диданӣ буд ва дар муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расид. акнун рақобати дигар дар ҳамин вазн миёни варзишгарони эронӣ ва Афғонистон ҷараён мегирад. ҳоло паҳлавонон кӯшиш ва ҳаракат барои анҷом додани партофте ки дар таваҷҷӯҳ гирифтанд кӯшиш мекунанд. акнун ҳоло танҳо мо ана ҳамин як лаҳзае ки даст ба гиребон ва ба остин шудааст варзишгари афғонистонӣ ва воҳид бошад аз кишвари Эрон. интизор нашуд, дарҳол як партофти худро рӯи даст гирифт ки дар гӯем ки мавриди таваҷҷӯҳи рақиб қарор гирифт. ва бибинед ки кӯшиши аввал нашуд, пайи кӯшиши дигар аст варзишгари эронӣ ва инҷо акнун боз як дафъаи дигар сари зону хост ҳаллукро анҷом бидиҳад тариқи китф ва ҳоло як огоҳиро барои ҳамфаъолӣ варзишгари афғонистонӣ гирифтааст. боз бубинед ки ана ҳамон партофте ки аллакай сеюм бор аст ки воҳид рӯи кор мегирад. акнун камкам натиҷа медиҳад. ин дафъа рақибро каме аз ҷой беҷой кард ба қавле ва барои партофт ба ана ҳамон замин расонидани рақиб хеле наздик буд. бештар варзишгари афғонистонӣ Сидиқулло ҳаракат мекунад ки рақиб амали рӯи даст гирифтаро ба кор набарад, яъне ки ба интиҳои кор набарад ва сазовори имтиёз нагардад. акнун боз як огоҳии дигар ва танбеҳ.
аз лиҳози муҷозотҳо ӯ ба бохт наздиктар аст. варзишгари бо яктаки сабз ва бино ба партофте ки рақибро ба бадан ба замин расонид, воҳид ҳоло бибинед ки пешсаф аст. як имтиёзи бадан насиби номи воҳид гаштааст ва навбати дигар низ ин як бисёр ҳам ҳаллуки хубро ба кор бурд, чун бештар ӯ сари зону менишаст ва ин дафъа аз канор пойзанӣ кард рақибро ба қавле ки дар изтироб андохт. ҳоло сирф варзишгари эронӣ Воҳид Бариманлӯ пешсаф аст. ду имтиёз дорад, яке бадан, яке паҳлӯ ва кӯшиши навбатӣ ӯ бибинед инҷо ба паҳлӯ, ду паҳлӯ, як бадан ба ҳалол табдил меёбад ва бо имтиёзи ҳалол Воҳид Бариманлӯ ғолиби ин дидор мегардад. акнун дӯстони азиз, дар вазни то 65 кило бо як рақобати дигар низ баъди ин барпо мешавад ки он ҷо варзишгарон аз Узбекистон ва аз Урдун рӯи гилем меоянд. ҳоло мо наврҳои такрориро мебинем аз нерӯсанҷии гузашта. бисёр инҷо Воҳид кӯшишҳои хуб дошт ва албатта ки партофтҳои ӯ ҳар як коре ки рӯи даст гирифта мешуд аз ҷониби Воҳид ба натиҷа наздик буд ва ҳамин буд ки имтиёзҳои паҳлӯ бадан пай дар пай иҷро шуд ва қабл аз муҳлат ӯ пирӯзӣ ба даст овард. ана ин нафари солор ки қарсак мезанад, муҷсафеде ки дар ҳамаи ҳамон майдонҳо, дар ҳамаи мусобиқаҳои гӯштингирӣ ва инчунин аз намуди ҷудо низ ӯро мебинем дар нишастҷойҳо ва мухлиси ашадии гӯштин дониста мешавад. нафаре ки гуфтааст як партофти паҳлавонҳоро ба миллионҳо яъне ки маблағ баробар мекунад ва ана ҳамин дӯстдорӣ аст ки ҳар мусобиқа ӯро мо дар қатори бинандаҳо мебинем. албатта аллакай нишастҷойҳо чӣ гуна ки гуфтем пурра аз тамошобинон пур мешаванд ва хурдтарин бинандаҳо, хурдтарин ҳаводорони гӯштинро инҷо мебинем. ва дӯстони азиз, акнун нерӯсанҷӣ вазни то 65 кило ки қаблтар гуфта будем миёни варзишгарон аз Узбекистон ва Урдун ба роҳ монда мешавад. аллакай паҳлавонон рӯи гилеманд. хуб, Руслан Буриев аз Узбекистон ки алон мо дар экран ӯро мебинем ва рақиби ӯ Нашим Ёсин Форис аз Урдун. хуб, акнун дӯстони азиз, нерӯсанҷӣ ҳам оғоз мегардад ва инҷо паҳлавони урдунӣ ҳоло кӯшиши онро дорад ки ба рақиб наздик бишавад ва акнун як пойзании хуби
паҳлавони ӯзбекистонӣ Руслан тавонист ки натиҷабахш бошад. бубинед бисёр зебо буд аз пушт намон ҳалуки пушти пой ва рақиб ба тахтапушт меафтад. офарин, воқеан як кӯшиши натиҷабахши хубе кард. гарчанде ки ана бубинед ана ҳамон лаҳзаи такрорро мо бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. гарчанде ки инҷо варзишгари урдунӣ хост рақибро фишор бидиҳад сӯи худ кашиш мекард ва барои анҷом додани ҳалук омода буд ва бубинед ки барояш як воқеан лаҳзае ки ғайриинтизор буд. ӯро ба пушт расонид. Бояки Сафед, намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон, Покдин Ильяс Сабзали. Бояки Саф, намояндаи Молдова. хуб акнун рақобати дигар миёни варзишгарон аз Тоҷикистон ва Покистон барпо мешавад. дӯстони азиз, Шаҳбоз Сайдаброров муқобили Али Аҳтишам аз Покистон. довари марказии дидор довари Туркманистон Қурбонов Мурод дар интизори паҳлавонон аст. аз ҳама сину сол мо дар нишастҷойҳо тамошобинонро мебинем. инҷо мардҳои пирони рӯзгор дида, нафароне ки солор ҳастанду анқариб дар ҳамаи майдонҳо онҳоро мо мебинем ва аз мардҳои солор то кӯдакҳое ки бубинед бисёр шодӣ мекунанд, хурсандӣ мекунанд аз дидани нерӯсанҷиҳои паҳлавонон, аз дидани паҳлавононе ки ҳунари онҳоро писанд донистанд, хеле хурсанд ҳастанд ва таваҷҷӯҳ мекунанд ба нерӯсанҷиҳои паҳлавонон. дар экран мо Шаҳбоз Сайдаброровро мебинем, вале ҳоло рақиби ӯ намоён нест. рӯи гилем ҳозир нашудааст ва фикр кунам ин аллакай тамом пирӯзии Шаҳбоз Сайдаброров аст ки рақиби ӯ бо сабаби лат бардоштанаш натавонист ба нерӯсанҷӣ муқобили Шаҳбоз Сайдаброров барояд. ба ҳамин тартиб Шаҳбоз ба даври дигар мустақиман роҳ мегирад ва мо вазни то 86 килоро нерӯсанҷиҳояшро оғоз мекунем дар гилеми рақами 1. گیلمی رقمی 2 تیاری بینم. ورزشکارانی وزنی تا 86 کیلوگرم. نماینده جمهوری ازبکستان عمر بزرگ. نماینده جمهوری تاجیکستان غنیجان اسایر. хуб, чӣ гуна ки гуфтем, дар мусобиқа варзишгарони кишвар, намояндаҳои Тоҷикистон ки инҷо 39 кишвар ба мусобиқаи байналмилалии ҷомеи раис шаҳр омаданд. варзишгарони мо 30 нафар дар 7 номгӯи вазнҳо. дар вазнҳои миёни мардҳо 4 паҳлавонӣ мо ҳисоб кардем аз рӯи рӯйхат ва бонувон низ дар 2 вазн ки ҳастанд
منابع جمهوری تاجیکستان خلیجان موسویف. یعنی که شماره آنها نیز کم نیست. خوب наврасон ва умуман тамошобинон инҷо бисёр хушҳол ҳастанд ва аз оғози рақобатҳое ки барпо шуданд қаноатбахш аст, яъне ки барояшон ва инҷо хушҳолии онҳо ифодагари ҳамин гуфтаҳост ки воқеан ҳоло нерӯсанҷиҳое ки мо мушоҳида кардем диданӣ буданд ва қабл аз ҳамон муҳлат ба анҷом меёфт. хуб, акнун вазни то 86 кило варзишгарон рӯи гилем ҳозир ҳастанд. акнун нерӯсанҷӣ оғоз мегардад. Умар Бозоров бо ин Умар Бозоров намояндаи Узбекистон ки яктаки сафед дорад, муқобили варзишгари мо Ғаниҷон Мусоев бо яктаки сабз зурозмоӣ мекунанд. ҳоло акнун як лаҳзаи таваҷҷӯҳ аст ки варзишгарон ҳамон нишон мегиранд, инҷо ҷустуҷӯ мекунанд ки аз кадом зовия, аз кадом паҳлӯ ҳамон усули хешро ба кор бибаранд. хуб, ҳоло акнун нерӯсанҷӣ яккам ҷараёни суст дорад. ҳоло тӯли чанд лаҳзае ки мо таваҷҷӯҳ мекунем ин дидорро, партофте нашуд ва ин аввалин ҳаллоки ба корбурдаи варзишгари ӯзбекистонӣ аст ки паҳлӯ арзёбӣ гардид аз ҷониби довари ироқӣ. ҳоло акнун як имтиёзи паҳлӯ дорад Умар. ой. хуб, як огоҳӣ албатта маълум аст барои чӣ огоҳӣ гирифт инҷо Ғаниҷон бино ба камфаъолӣ. акнун ӯ низ кӯшиш мекунад. ҳоло бубинед ки аз пушт аз камарбанд гирифтааст ва талош кард рақибро аз майдон берун кард ва ин боз як кӯшиши Ғаниҷон буд. ҳоло дар рақобате ки ҷараён дорад, мо назар ба дигар нерӯсанҷиҳо теъдоди ками партофтҳоро мушоҳида мекунем ва ин кӯшиши навбатӣ аз ҷониби варзишгари ӯзбекистонӣ. як корбурди хуб буд аз ҷониби Ғаниҷон Мусоев, вале рақиб аз пушти Ғаниҷон хуб, яъне ки аз яктаки ӯ дошта буд ва ба Ғаниҷон имкон нашуд ки партофти рӯи нақша гирифтаи худро ба охир бирасонад ва боз ҳам аз камарбанд мегиранд ҳарду паҳлавонон.
хуб аз миёни по як кӯшиши ғаниҷон ва дар аксулҳамла бубинед ки кор барои мусоев ва анҷом расид. умар бозоров воқеан аз ҳамон як руҷӯи кори паҳлавони мо хуб истифода кард, яъне худро раҳо кард ва дарҳол ҳаллуке ки рӯи кор гирифт натиҷа дод. ин аввалин бохти паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи имрӯза ба ҳисоб меравад ки ин ҳам дар вазни то 86 кило. ғаниҷон мусоев ҳоло акнун дар аввалин нерӯсанҷии худ наметавонад ки рақибро ноком гардонад. хуб усулро хуб иҷро кард воқеан умар. қаблан каме рақибро бардошт ва пасон як аз канор ҳаллуки истифода бурдааш натиҷа дод. Representative of Tajikistan, Parvodov Rahmatullobek, with representative Malaysia, Muhammad Aziz bin Muhammad. ва дӯстони азиз, чуноне ки инҷо гуфтем, дар мусобиқаи имрӯза, дар панҷумин мусобиқаи байналмилалӣ барои ба даст овардани ҷоми раиси шаҳри душанбе оид ба гӯштингирӣ 7 вазн роҳандозӣ шудааст ки ин ҳам вазнҳои то 65 кило, то 71, то 78, инчунин то 86 ва ба изофаи 86 килограмм миёни мардҳо ва ду вазне ки миёни бонувон роҳандозӣ гардидааст, ин то 57 кило ва то 70 килограмм мебошад. акнун боз ҳам Olimpiyat nasibi namoyandayi Cumhuriy O'zbekiston Tojiyev Aslombek. ин навбат боз вазни то 86 килограмм нерӯсанҷии дигари ин вазн барпо мешавад ва баъдан вазни изофавӣ оғоз мегардад. довари марказӣ диловари Сабриддин варзишгаронро акнун бори дигар барои тамошобинон муаррифӣ мекунад. варзишгар аз ҷумҳурии исломии Эрон бо варзишгар аз ироқ рӯи гилем омадаанд. хуб инҷо хуб варзишгари эронӣ чолоктар менамояд ва аз ана ҳамон панҷаҳои рақиб худро канор мегирад ва каме фосиларо инҷо акнун гирифтанӣ аст ва аз ин кори ӯ дарҳол довар ҳам ӯро як муҷозот дод. огоҳии аввали варзишгари ироқӣ. хуб акнун кӯшиши аввал аз ана ҳамин партофтҳо, аз ана ҳамин корбурд худро канор мегирифт муҳаммад алвод аз кишвари ироқ ва ин нерӯсанҷӣ бо партофти ҳалол масуд ғавибозуро пирӯз гардонид.
акнун дӯстони азиз лаҳзаҳои такрорро мебинем ки ҳамагӣ як лаҳза дошт ва як партофте ки алон мо инҷо мебинем натиҷа ба бор овард барои варзишгари эронӣ ва ӯ ба марҳилаи дигар рафт. хуб инҷо варзишгар аз ирон бонуи иронӣ барои ана ҳамон навбати рақобати хуб интизор аст. دعوت کرده می شود فرهاد رحمت‌الله‌بek تاجیکستان، محمد عزیز بن محمد مالزیا. ile biraqami do da'vat karda meshavat namoyandaи ҷумҳурии Tojikiston акнун вазни изофавӣ вазни ҷамъи 86 кило оғоз мешавад. варзишгарон аз гурҷистон ва афғонистон ба рақобат даъват шуданд. славик резесидзе варзишгари гурҷӣ муқобили варзишгари афғон аббоси аббос. ҳоло паҳлавонон ба майдон наздик мешаванд. инҷо паҳлавони мо дар вазни то 65 кило аз сулолаи боқиевҳо сӯроб боқиев як назар ба мо нишон дода мешавад. ва дӯстони азиз таваҷҷӯҳ ба вазни изофавӣ яъне ҷамъи 86 кило. and his green Afghan Abbasi Abbas from Afghanistan. акнун нерӯсанҷӣ оғоз мегардад. дӯстони азиз таваҷҷӯҳ мекунем инҷо варзишгари афғонистонӣ муқобили гурҷӣ нерӯсанҷиро оғоз карданд. ҳоло як кӯшиши аббоси аббосро мо таваҷҷӯҳ мекунем. дар вазн низ каме паҳлавони гурҷӣ вазнаш болотар ба назар мерасад ва ин вазни изофавӣ аст, албатта ҷамъи 86 кило. ҳоло кӯшишҳои аббос бештар ба назар мерасанд. варзишгар аз афғонистон ки яктаки сабз дорад. хуб як партофт ба зунун нишаст ва ҳоло ӯ роҳкушоӣ мекунад. ду маротиба аст аз самти китф кӯшиши партофтро кард, вале ҳоло муваффақ намешавад. бошад ки бо фишор ва на ҳамин гуна найрангҳоро мон дар назар доштам тариқи усули пушти пой ва ё аз бубинед рақибро аз ҷой беҷо мекунад ба қавли варзишгари афғонистонӣ. вазни гаронтари рақиб барояш ҳеҷ боке нест. албатта ин имтиёзи паҳлӯ буд. бештар кӯшиш мекунад ва ин кӯшишҳо албатта ба муваффақият ӯро наздик мекунанд. аббоси аббос ҳоло як партофти ки дошт натиҷабахш имтиёзи паҳлӯро барояш таъмин кард. ва ҳоло акнун паҳлавони гурҷӣ низ барои баробар намудани нерӯсанҷӣ, баробар намудани имтиёз дар кӯшиш аст. ва мо ягон амалкарди
Славик Резесидзеро надидаем то ҳол. Танҳо Аббос дар ҳамон ҷараён аст ва албатта бештар кӯшишу ғайрат маҳз аз ҷониби варзишгари яктаки сабздошта дида мешавад. яксаду 10 паҳлавони хориҷӣ гуфтем ки ба мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе омаданд ва 30 намояндаи кишвари мо паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи имрӯза номнавис шуданд, ки албатта аз рӯи 7 вазн. дар умум 140 варзишгар аст аз 39 кишвар. хуб, кӯшишро бубинед, сари зону менишинад ва боварӣ дорад ки ин амал кард албатта ки натиҷа медиҳад ва як маротиба низ ҳамин кӯшишро кард, вале онҷо дар ҳамла ду коркардро ба кор бурд, яъне амали сари китфро нишон дод дар ҳамла ва аз пушти пой яъне ки пойро аз миёни пой даровард ва рақибро ба паҳлӯ афтонид. ҳоло ин навбат Аббос сирф як ҳамларо рӯи кор гирифт ва корро дар миёни ҳамон ҳалук иваз накард. ва бубинед ки як кӯшише ки кард Славик дарҳол имтиёзи паҳлӯ навишта мешавад ва ҳоло имтиёз 1-1 бо ҳамон имтиёзҳои паҳлӯ аст, вале Ресезидзе ҳоло бубинед ки афтонид рақибро инҷо варзишгари афғонистонӣ, вале довари дараҷаи байналмилалӣ Хусравшоев он амалкардро паҳлӯ ва боз паҳлӯ ба имтиёзи яъне ки ҳалол табдил меёбад ва Аббос дар як нерӯсанҷӣ барояш хеле вазнин пирӯз мегардад. албатта кӯшишҳо аз оғози рақобат аз ҷониби Аббос хеле назаррас буданд ва бештар ӯ кӯшиш мекард, бештар ӯ партофтҳоро созмон медод. оғози ҳамлаҳо маҳз аз ҷониби ӯ мушоҳида мешуд. акнун лаҳзаҳои такрори ин рақобатро мушоҳида мекунем. бори дигар аз ҳамон партофтҳое ки паҳлавонон анҷом доданд бубинед. ин коре буд ки дар ин нерӯсанҷӣ нуқта гузошт. ҳамин партофти Аббос аз кишвари Афғонистон. акнун вазни изофавии рақобати дигари варзишгарон аз Ӯзбекистон ва Русияро ба ҳам меорад. акнун албатта нишастҷойҳои толор ба куллӣ пур мешаванд, пур аз тамошобинон. хуб, довари марказӣ дар ин рақобат аз кишвари мо аст Раҳмоналӣ Шарипов. ҳоло варзишгарон ба гилем наздик мешаванд. варзишгари Ӯзбекистон Шермуҳаммад Ҷандриев муқобили варзишгари рус Булат Сафаров.
نماینده جمهوری ازبکستان شیخ محمد زغریوف با نمایندگی فدراسیون روسیه بولود سفر. خب ورزشگران با тамошобинон муаррифӣ шуданд. акнун нерӯсанҷӣ оғоз мешавад. шермуҳаммад ҷандриев паҳлавони номдори ӯзбекистонӣ аст ки дар вазни изофавӣ бубинед ки як партофти кардаи ӯ албатта ки ӯро зафарманд гардонид. хуб шермуҳаммад ҷандриев ба марҳилаи дигари вазни ҷамъи 86 кило меравад. паҳлавоне ки гуфтем яке аз муддаиёни асосӣ барои роҳ ёфтан ба финал аст. ҳамин як амалкарди ӯ албатта ки варзишгари русро ба пушт афтонид. Representative of Islamic Republic Iran, Azaraj Sadiq, with representative of Egypt, Muhammad Sayyed Yusuf. инак баъд аз албатта ҳар рақобат доварони вазн мегарданд ва ситоди доварони дигар ба майдон омаданд. алон дар вазни изофавӣ боз рақобати навбатиро интизор ҳастем аз миср ва ирон. паҳлавонон рӯи гиле меоянд. паҳлавонон наздик мешаванд ба гилем. ва варзишгари иронӣ содиқ озаранг аз ирон ки як такти сафед дорад ва муқобили ӯ муҳаммад сайёд юсиф аз миср. акнун оғоз шуд нерӯсанҷӣ миёни паҳлавононе ки номбар кардем. хуб инҷо кӯшиши аввалро варзишгари иронӣ аз камар гирифт ва кӯшиши аввали ӯ ҳоло натиҷа надод. ана ин партофт албатта ки имтиёзи паҳлӯ арзёбӣ мегардад. руҷӯи хуб буд ва албатта ки суръати хуб ҳам дошт ин ҳалук ва албатта ки ба имтиёз овард. пойзаниҳо албатта фиреб медиҳад рақибро. инҷо содиқ аз ҳар ҷониб пойзанӣ мекунад, вале бубинед аз пушти пой рақибро ба замин меафтонад. ду паҳлӯ ба имтиёзи ҳалол табдил меёбад ва дар ин нерӯсанҷӣ
варзишгар аз кишвари Ирон Содиқ Озаранг насиби Содиқ Озаранг мегардад. ҳоло лаҳзаҳои такрориро мебинем. ин ҳамон ҳалуки аввал буд ки як паҳлуро ба бор овард. ин аз рӯяи дигар акнун партофти дигаре ки боз паҳлу арзёбӣ гардида буд. ҳунарнамоӣ ҳоло хуб доранд паҳлавонони эронӣ. ин навбат низ пирӯзӣ ба даст овард варзишгар аз кишвари Эрон. ҳоло Улуғбек Раҳимов дар ҳамин вазн бо намоянда аз Покистон рӯи гилем хонда мешаванд. خب میرلان میرالیف دواری مرکزی دیداری улуғбек Раҳимов бо Мустафо Шон ба ҳисоб меравад. ҳоло акнун улуғбек ба майдон ворид шуд. خب улуғбек Раҳимов чанде пеш дар чемпионати Тоҷикистон дар вазни худ чемпиони Тоҷикистон гардид ва дар ин мусобиқа акнун ҳамчун қаҳрамони Тоҷикистон номнавис шудааст ва нерӯсанҷии аввали ӯ муқобили варзишгари Покистон ҳоло ҷараён мегирад. як партофт аз ҷониби ӯ ба кор бурда шуд. ҳамоно имтиёзи бадан арзёбӣ гардид ва ҳоло аз паҳлӯ пойзаниҳо карду аз дигар ҷониб партофте ки ба ин нерӯсанҷӣ албатта ки нуқта гузошт ва бо имтиёзи ҳамин имтиёзе ки ҳалол аст ва партофте ки рақибро ба пушт афтонид, Улуғбек Раҳимов ба даври дигар роҳ мегирад. бори дигар аз лаҳзаҳои такрорӣ баҳраманд мешавем. ҳоло боз ҳам рақобати навбатиро аз ҳамин вазн яъне ҷамъи 86 кило мушоҳида мекунем. ин навбат Зафар Олимшоев бо намояндаи аз кишвари Қирғизистон Бекбулат Токтоганов нерӯсанҷӣ мекунанд ва паҳлавонон аллакай
ба майдон ҳозир мешаванд. Boyaktaki Safed namoyandayi Cumhuriyeti Tirgiziston Bekbolod To'xtogonov. Boyaktaki Sabz namoyandayi Cumhuriyeti Tojikiston Zafar Olimshoyev. Хуб, Зафар Олимшоев паҳлавони нумдори кишвар ки дар самбо бисёр натиҷаҳои назаррас дорад аз мусобиқоти байналмилалӣ. чемпиони Тоҷикистон оид ба самбо аст. ин навбат дар гӯштингири ӯро мебинем ва албатта ки дар ин риштаи суннатӣ гӯштингирӣ ӯ дар майдондориҳои зиёд ҳам иштирок кардааст ва дар панҷумин мусобиқаи байналмилалӣ барои ба даст овардани ҷоми раиси шаҳри Душанбе низ иштирок дорад. ҳоло муқобили варзишгари қирғизистонӣ ӯ кӯшиш дорад ки навбати аввали нерӯсанҷиҳои худро бо натиҷа анҷом бидиҳад. хуб, аз гиребун мустаҳкам медорад Бекбулат, варзишгари қирғизистонӣ. ҳоло камкам фишор меорад ва албатта ин фишорҳо андак кашишҳо ин барои роҳкушоие ки мехоҳанд партофти худро анҷом диҳанд. хуб, акнун усули камарӣ имтиёзи баданро барои Зафар Олимшоев таъмин кард. каме нороҳат аст инҷо варзишгари қирғизистонӣ Бекбулат То'хтоғанов. ва боз ҳам кӯшишҳо аз ҳамон тарзе ки мушоҳида мекардем идома меёбанд. ҳамоно фишорҳо аз ҷониби варзишгари меҳмон ва инҷо амалкардро мехост пеш бибарад. хуб, боз ҳам рақобат аз марказ оғоз мегардад. нисбат ба Зафар Олимшоев камтар мушоҳида мешавад ки вазни рақиб бештар аст ва ин албатта барои анамон нерӯсанҷӣ барои варзишгаре ки каме аз рақиб сабуктар аст вазнин ҳам меуфтад. инҷо як кӯшиш бо аз ҷониби китф Зафар Олимшоев сари зуну нишаст. ин корро рӯи даст гирифт ва ҳоло ин амал ӯро муваффақ накард. боз аз дигар тараф акнун аз остин мегирад Зафар. дар гирифти рақамия даъват карда мешавад намояндаи ҷумҳурии Афғонистон Назари Назруллоҳ. наметавонад ягон коре ки рӯи даст мегирад варзишгари қирғизистонӣ то натиҷа, яъне ки ба итмом бирасонад. танҳо аз ҳар ҷониб яъне ки
панҷа мекашад ё аз камар ё аз остин ё аз гиребон, вале даъват карда мешавад. ҳоло ҳеҷ партофти ӯро мо мушоҳида намекунем. Meanwhile, representative of Afghanistan, Nazari Nazrullah, with representative of Sri Lanka. огоҳӣ мегирад Зафар Олимшоев. хуб, акнун мустаҳкамтар мегирад Зафар ва кӯшиши ӯро мушоҳида мекунем. хуб, наметавонад ҳоло Зафар ҳамон чанд усулеро ки ба кор бурданӣ мешавад, ҳоло ҳамон гире кушода намегардад. албатта вазни изофавӣ эҳсос мешавад, ана ҳамон тафовути вазнҳо ҳам дар нерӯсанҷӣ Зафар муқобили рақиби сангинвазн. хуб, акнун боз як кӯшиши дигар сари зону нишаст дигар бора. бошад ки албатта аз ин амалкард як ба қавле аз миёни пой ҳамон лаҳзае ки сари зону менишинад, аз миёни пой фишор бидиҳад ва шояд ки ин амал натиҷа бибахшад. вале ҳоло Зафар танҳо аз ҳалоки ҳамон сари зонуе ки менишинад, аз ҳамон истифода карда истодааст. вақт ба поён расид ва Зафар Олимшоев бо имтиёзи ба даст овардааш ки имтиёзи бадан буд, ғолиб эълон мешавад ва ин якумин нерӯсанҷие ҳаст ки мо то нуқтаи ниҳоӣ таваҷҷӯҳ кардем, яъне ки то ана ҳамон охирин вақт. Invite juvenile number 1, Aslan plus 86 kilos, representative of Uzbekistan, Bikmurod with representative of Kazakhstan, Khashoggi Nursultan. Zemine from Afghanistan, Nazari Nazrullah. Meanwhile, representative of Russia, Lakhtin Daniel, with representative Republic, Islamic Republic of Iran, Ali Mardani. Bu yaktaki Safir Namade Cumhuriyet Uzbekistan, Bikmurod Otiboyev. Bu yaktaki Sars Namade Cumhuriyet Kazakistan, Khashoggi Buyurun. дӯстони азиз, акнун нерӯсанҷиҳо дар вазни изофавӣ идома дорад.
дӯстони азиз, идома доранд нерӯсанҷиҳо дар вазни изофавӣ ва инҷо мо партофти бекбулот инҷо Олтибоевро дидем. Бекмурод Олтибоев, варзишгари ӯзбекистонӣ, ки дар бозиҳои олимпӣ аз риштаи ҷудо ҳунарнамоӣ кардааст. Бисёр паҳлавони пурқуввати ӯзбекистонӣ аст ва таҷрибаи хуби паҳлавонӣ дорад албатта, ва дар як фурсати кӯтоҳ тавонист ки рақиби худро аз Қазоқистонро мувоҷиҳи шикаст бисозад. در گیره رقمی دو دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان شریف جان نظریف، نماینده جمهوری اسلامی ایران روحانی حسین. ин навбат боз як варзишгари кишвар дар вазни изофавӣ ригиле меояд. рақобати ӯ муқобили ҳусейн рӯҳонӣ аз кишвари Эрон аст. Шарифҷон бо яктаки сафед ки айни ҳол мо дар экран ӯро мебинем ва рақиби ӯ бо яктаки сабз ки варзишгари эронӣ аст. хуб, акнун нерӯсанҷӣ оғоз шуд. таваҷҷӯҳ мекунем نماینده جمهوری تاجیکستان باقیев علیجان با نماینده кӯшишҳо ҳам ҷараён мегиранд аз пушт, аз остин, аз гиребон ҳоло медоранд, вале барояшон муяссар намешавад ки имкони ҳамон партофтро ба даст биёранд. Ой. ҳоло кӯшиши аввалин буд аз ҷониби Шарифҷон. хуб, боз акнун аз гиребон мустаҳкам доштааст инҷо Ҳусейн Рӯҳонӣ. як кӯшиши аввалини ӯ ва бубинед ки аксул ҳамлаи ана ҳамин варзишгари эронӣ ки ҳамла кард ва дар аксул ҳамлаи Шарифҷон қарор гирифту ба пушт рафт Ҳусейн Рӯҳонӣ. бисёр олӣ истифода кардан ҳамин аксуламалро Шарифҷон Назриев ва албатта ки тавонист ки дар ин нерӯсанҷӣ аз худ маҳорати воло нишон бидиҳад. бори дигар албатта дар навори такрорӣ мо мебинем он партофтро. бибинед, хуб буд, бисёр аз аз пушти пой хуб печид инҷо Шарифҷон ва бо фишори вазни худ тавонист рақибро ба пушт биафтонад. хуб, гӯштингирӣ 2 сол мешавад нуфузи байналмилалӣ гирифт ва албатта аз ҳамон лаҳзаҳои ин нуфузро
گرفتن، سبقت‌ها نیز جریان گرفتن. سال گذشته یکمین چمپیونات آسیا برگزار شد که آنجا 30 کشور اشتراک داشت و در سطح بلند اون مسابقه نیز برگزار گردیده بود و امسال انتظار می رود که چمپیونات جهان را ما ببینیم. البته در تاجیکستان به راه مانده می شود و در برابر این چمپیوناتی که انتظارش هستیم، چمپیونات جهان، امروز ما مسابقه بین المللی رو، یکمین مسابقه بین المللی در سال 2024 اکنون مسابقه برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می شود و بعدا باز هم مسابقه ها در سطح بین المللی در نظر است در کشورهای دیگر، مخصوصا در ازبکستان و همچنین در ترکمنستان. خب از همان نقطه گویم که با نفوذ امسال این همین چمپیونات جهان خواهد بود و 14 مسابقه های داخلی و سمینارهای بین المللی در همین سال به نقشه گذاشته شده بود و مرحله به مرحله این همه سمینارها و مسابقه های داخلی هم برگزار می شوند و این مژده دیگر هم امسال همین بود که در چمپیونات تاجیکستان 2 وزن بانوان رو شامل سازند و امروز نیز در مسابقه بین المللی نیز این 2 وزن راه اندازی گردیده است. اکنون یک پرتافت خوبی ورزشگر افغانستان عبدالعزیز مرادی توانست که او را به همین گونه موفق گرداند و در لحظه های اولی نیروسنجی پیروزی به دست آورد. بار دیگر این پرتافت رو ما از این زاویه، از زاویه نزدیکتر ما میبینیم و ببینید که از پای زود رها شد ورزشگر بنگلادش و به همین ترتیب با همین جذابیت این نیروسنجی پس سر می شود. اکنون وزن اضافوی دور دیگرش بود که اینجا در مرحله اول یعنی که به انجام رسید. مرحله دوم رو انتظار هستیم و این نوبت وزن تا 65 کیلوگرم باز هم رقابت ها دوام می‌یابند در گلیم یکم مسابقه. تیمور رحیموف رو در نشست‌جوی‌های مسابقه هم می‌بینیم. البته او برای دستگیری برادر خود آمده است، اولوغبک رحیموف که چند لحظه پیش یکمین رقابت خود را در این مسابقه برپا نمود و حالا او در دور دیگر است. خیراندش مرادزاده مقابل ورزشگر از هنگ کنگ چان وی لون با میدان آمده است. این رقابت دوم خیراندش در مسابقه امروز است. در دوری اول ببینید چگونه زیبا عملکرد کرد و از پشت پای رقیب رو توانست که از پشت پای پایزنی کند و پرتافت خوبی خود رو روی دست گرفت و رقیب هنگ کنگی خود رو به تخته پشت افتانید. در مرحله اول پهلوان از کشور عمان رو خیراندش مواجه شکست گردانید. این نوبت پهلوان از کشور هنگ کنگ اکنون
дар баробари хайрандеш истодагарӣ кардан наметавонад. бисёр хуб инҷо амалкард кард ва рақиб низ худ ба қавле аз ин партофт ҳаловат ҳам бурд. хуб, довари қирғизистонӣ Мирлан Миралиев варзишгаронро муаррифӣ мекунад. дар вазни то 65 кило ин навбат намояндаи Афғонистон бо яктаки сафед ва намояндаи Ирон бо яктаки сабз ба майдон омаданд. фурӯтан шоҳизода паҳлавони афғон ва ҳасан гурунӣ аз кишвари Эрон аст. хуб, нерӯсанҷӣ бо ана ҳамин гуна фишороварии варзишгари Ирон оғоз мегардад. ҳоло дар баробари фишори ӯ варзишгари афғон фурӯтан истодагарӣ кард. сарбории аввалро ӯ гузашт. ҳоло акнун худ яъне ки ба кор мепайвандад, сари зону нишаст, вале мутаассифона дасташ аз яктаки рақиб канда шуд. бисёр амали хуб, якам найранг низ буд дар таркиби ин амалкард. лаҳзаи аввал кӯшиши варзишгари эрониро мо шоҳид шудем ва акнун бубинед ки рақиб низ инҷо хуб истодагарӣ мекунад ва дар баробари ана ҳамин кӯшишҳои варзишгари эронии Ҳасан мавқеи хуб мегирад ва худ низ партофтҳоро ба кор мебарад. ҳоло ин навбат боз ҳам фишор аз ҷониби Ҳасан. нерӯсанҷӣ албатта ки бисёр ҷазоб аст ва ҳарду паҳлавон хуб ҳунарнамоӣ мекунанд. аз ҳарду ҷониб албатта ки партофтҳо дида мешавад, яъне ки кӯшишҳо барои партофт кардан. ҳоло акнун боз ҳам як фишороварӣ аз сӯи варзишгари эронӣ буд ки инҷо хуб мавқеъ нагирифт варзишгари афғон ва сари зону гарчанде нишаст, вале кори ӯ норавшан монд. ой. دعوت کردم شما نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر بولقیев با نماینده جمهوری اسلامی. соли гузашта дар қаҳрамонии Осиё ҳамин варзишгари эронӣ хуб ҳунарнамоӣ карда буд. мо ёд дорем. инҷо акнун фурӯтан низ бубинед ки як фишори хуб анҷом дод, қувваи худро нишон дод ки метавонад рақибро партофт кунад.
боло акнун навбати дигар боз ҳам ҳамла аз ҷониби варзишгари эронӣ шуд. як лаҳза боз таваҷҷӯҳ мекунам варзишгарон, чун зиёд буд ҳамон кӯшишҳои онҳо ва нерӯсанҷие набуд ки ба қавле норавшан буд. бисёр ҷолиб буд, бисёр партофтҳои зиёд ҳам дошт. ҳоло анқариб 1.5 дақиқаи дигар боқӣ мемонад то интиҳои рақобат ва албатта ки ана ҳамон ҷараёнро интизор ҳастем ва мумкин аст ки то вақти охир ҳам наравад, чун партофтҳои бисёр хатарнок доранд ҳарду варзишгар. ҳар лаҳза метавонанд ки ҳамон як усули хубро рӯи кор бигиранд. ҳоло ҳасан пешсаф аст бо ҳамон як имтиёзе ки бо имтиёзи бадан арзёбӣ гардида буд, яке аз партофтҳои ӯ ва дар баробари ин гӯем ки ақибнишиние ки кардааст аз ҳисоби имтиёзҳо, фурӯтан шоҳизода ҳоло дар ҷараён аст ва кӯшиш мекунад ки имтиёзро баробар кунад ва ё ин ки рақибро шикаст бидиҳад. вале сонияҳо хеле камтар мондааст ва варзишгари афғонистон низ камтар фишорро камтар кард, дар ҳоле ки ӯ рӯ ба бохт дорад. вале ба ҳамин тартиб вақт ҳам ба поён мерасад ва дар ин нерӯсанҷӣ ғолиб ҳасан буронӣ мешавад. вале ҳарду бисёр ҳам як нерӯсанҷии шадид, нерӯсанҷии диданӣ нишон доданд. ҳамин лаҳзаҳои такрор бори дигар аз партофтҳои ин нерӯсанҷӣ ёдовар мешаванд. бубинед кӯшишҳо бештар аз ҷониби ҳасан буд. хуб, ба ҳамин тартиб ҳоло чанд рақобати дигар дар ҳамин вазн, яъне вазни то 65 кило барпо мешаванд. ҳоло варзишгарон аз миср ва узбекистонро дар гилеми якум хоҳем дид. ҳоло дар федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ зиёда аз 60 кишвар шомил аст ва албатта ки ин нишон дод имкон медиҳад ки мо чемпионати ҷаҳонро имсол бубинем. дар 2 сол як маротиба бояд ки ҳам чемпионати қоравӣ, яъне ки қаҳрамони осиё барпо шавад ва ҳам қаҳрамонии ҷаҳон. албатта ҳоло дар аврупо низ гӯштингирии мо густариш меёбад ва оҳиста оҳиста баъди ҳамон боз ҳам бештари кишварҳо ки ба гӯштингирӣ бипайванданд, албатта мо қаҳрамонии аврупоро низ дар солҳои наздик хоҳем дид. артём штурбабин, варзишгари узбекистон, ки яке аз паҳлавонони
хуби вазни то 65 кило ба ҳисоб меравад. ӯ дар чемпионати осиё ки соли гузашта дар душанбе баргузор шуда буд натиҷаи хуб нишон дода буд ва сазовори нишон ҳам гардида буд. муқобили худ Артем Штурбабин дар аввалин рақобат бо намояндаи египт нерӯсанҷӣ мекунад. намояндаи мисри Аҳмад Амр Самир исми ин паҳлавон аст. оло Артем якчанд кӯшишҳоро ба кор бурд ва ин навбат мезанад. Пойзани бубинед. Аҳмад Амр Самир низ дар баробари яке аз варзишгари яке аз муддаиёни гӯем ки мусобиқа ба ҳисоб меравад Артем Штурбабин ҳунарнамоии арзанда нишон медиҳад. як огоҳӣ барои Аҳмад Амр Самир. хуб доштааст Аҳмад низ аз гиребон аз анихтараш яктаки рақиб ва намегузарад фосиларо бубинед. Ой хуб руҷӯъ кард вале дар як лаҳза бубинед ки Артем Штурбабин корро ба нафъи худ гирифт. вале оғози кори варзишгари мисрӣ хуб буд. ҳатто рақибро аз гилем бардошт ва бояд ки барвақттар ҳам партофтро иҷро мекард. вале Артем низ аз ин лаҳзаи кӯчак самаранок истифода кард ва албатта ки дар баробари раҳо ёфтан аз ба қавли зери дасти рақиб боз дар аксул ҳамлаи рӯи даст гирифтааш имтиёзи баданро ба даст овард. хуб сари зону бибинед менишинад. хуб партофтро аз ҷониби самти рости худ аз сари китф ба кор бурд вале ҳоло ҳам таслим намешавад Артем. хуб инҷо нерӯсанҷӣ мекунад варзишгари мисрӣ. боз ҳам фишори Аҳмад. акнун Аҳмад низ аз ҳамон костагие ки эҳсос кард дар як марҳилае ки Артем имтиёзи бадан гирифта буд, костагие ки бояд амалкардро то ба охир бибарад, корро кард. албатта ки руҷӯъ дигар буд ва дар идома аз пушти пойро печонид ва фишор овард ба рақиб, вале ҳоло ҳам Артем истодагарӣ мекунад дар баробари фишорҳои рақиб. Штурбабин аз ҳамин ду имтиёзи бадане ки аст аз аксулъамалҳо истифода кардааст ва албатта ин ҳам таҷриба ва ҳам қудрати хуби буштингирии Артем аст ки воқеан рақобат барояш саҳлу сода ҷараён намегирад. паҳлавони мисрӣ албатта ки
خوب اینجا کوشش میکند و سر به تسلیم نمیورد. رجوعهای پای در پای در عملهایش دیده میشوند، ولی نمیدونم بر اثر سختی ارتیوم باشد یا اینکه تجربه زیادی ارتیوم باشد، حالا همون کارهایش رو پیشرفت نمیکنند. اوی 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 اوی. اکنون مراتبه سیوم است که ارتیوم امتیاز بدن میگیرد. خوب. اوی اوی اوی. بله خوب استفاده کرد ارتیوم شتوربابین و توانست که در برابر با بدن افتانیدن رقیب از همون باز هم میگویم که عکس الحمله ها رقیب رو با پشت بیافتاند. خوب ارتیوم شتوربابین در نیروسنجی که واقعا پهلوان مصری ارزنده هنرنمایی کرد توانست غالب بیاید. بالوان کردی نماینده جمهوری تاجیکستان عزیزی لختیار. Vizhvadyaka, representative of Russia, Tursunov Ali. Vizhgrinyaka, representative of Egypt, Omar Mohammed. در گیلمی رقمی دو دعوت کرده میشود نماینده جمهوری تاجیکستان سهراب باقییان. اکنون دوستان عزیز وزنی تا 65 کیلو همونو نیروسنجی های ادامه دارد و در این وزن جفت نوبتی ورزشگری ما سهراب باقییف با الکسی شکوروفی روس با میدانی رقابت می‌دارند. سهراب چند پیش در گیلم دیگر نیروسنجی انجام داده بود و این نوبت با پهلوان روس با میدان آمده است. خوب دوار از عراق حیدر جواد ورزشکاران رو با رقابت البته دعوت کرد و با کلمه گیرت این نیروسنجی آغاز می‌گردد. خوب ببینید در حال سهراب در تلاش پرتافت است و یک عمل دیگر رجوع میکند سهراب باقییف. رقیب نیز اکنون قدرت خود را به کار میبرد. بالا پهلو میرود سهراب و البته که رقیب رو با نیرنگ میاندازد. انا همین کار رو سهراب همین عملکرد رو روی کار گرفتنی بود و این طرف اون طرف رفتنی او نیز به سبب نبود. بسیار پرتافتی مجلل اینجا نشان میدهد و این پرتافت او رو البته که کامیاب گردانید.
حسین زاده محمد الکسی با قول شوکی شد. بار دیگر همون پرتوفت رو ما البته میبینیم در لحظه های تکراری و واقعا با حسن مسابقه چونین پرتوفت ها باز زیبایی دیگر ویژگی دیگر رو همراه میکند. احسان با سهراب بقیف. خوب اکنون دوری دیگر یعنی که باز هم وزن تو 65 مرحله دیگرش نماینده جمهوری تاجیکستان حسین زاده محمد رجب ادامه می‌یابد. نماینده جمهوری قزاقستان مولوی ابیلکایی در گیرمی رقمی دو دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان بهرام صوفیه و نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمانلو. نماینده دیگری تاجیکستان در وزن تا 65 کیلو اکنون بهرام صوفیف با ورزشکار ایرانی واحد بریمانلو میبراید. خوب اکنون ورزشکار ایرانی چند لحظه پیش هم نیروسنجی اولی خود رو برپا نموده بود مقابل پهلوانی افغان او دست بالا گردیده بود و این بعد اکنون با میزبانی مسابقه یعنی که بهرام صوفیف میدان داری میکند. حالا اینجا بهرام توجه میکند به رقیب و اینجا واحد نیست از گریبان و از یک تک بهرام مستحکم بدارد و دست را راست میکند. یعنی این بیانگر آن است که فاصله میگیرد ورزشکار ایرانی چون از هنرنمایی صوفیف او بلد نیست برای همین کمی فاصله میگیرد و لحظه های اولی همون کوشش های بهرام رو به قول می آموزد. از میانی پای اینجا حلوکی میانی پای رو استفاده کردنی بود بهرام صوفیف و حالا میسر نمی شود برایش چون رقیب نیست. از این کار خوب توجه میکند. خوفناک بود، البته کمی خوفناک بود برای بهرام و خوب مقاومت کرد. با دیگر بار سری زانو می نشیند. اکنون ببینید که کم کم راهگشایی می شود برایش نیروسنجی مقابل بهرام صوفیف و یک مرتبه که همین عملکرد رو به کار برد و کم موفق گردید. این نوبت نیز خواست باز سر زانو نشسته پرتوفت رو از جانب کتف به انجام بدهد.
خب اکنون کوشش ها از جانب ورزشکار ایرانی هم زیاد می شود. ببینید باز یک عملکرد دیگر. با قول راه خود را یافت واحد و اینجا البته که با حلال نزدیک بود ولی کمی و نمون ایستادگی واحد نیست امکان نداد که بهرام رقیب رو با پشت بزند. پهلو ارزیابی می شود. به هر حال این یک نتیجه است برای بهرام صوفیف و اولین گویم که پرتافتی همون نتیجه بخش خود رو در این دیدار انجام میدهد بهرام و انتظار همین لحظه بود. از یک لحظه بسیار خوب امکان رو دریافت و در حال پرتافت کرد. بازم خوب اینجا دیگر بار بهرام از عکس العمل یک رجوع کوچک بود از جانب ورزشگر ایرانی و بهرام خوب استفاده میکند. اکنون اینجا ویدیو دوور رو با کمکش اکنون نیاز دارد دوری مرکزی مراد قربانов و ببینیم که در لحظه تکرار اینجا چی کار انجام داده شد. خوب خب از هر زاویه هم اونجا میبینیم همین هلوک رو و انتظار هستیم البته همون خلاصه دواران رو. نه امتیاز دادن نمی شود با اون پرتافت. ادامه نیروسنجی رو میبینیم. کمتر از 2 دقیقه باقی مونده است تا انتها. باز دیگر باره همون عمل کرده که تنها ما همین سر زانو نشستن واحد باریمانلو رو میبینیم در این نیروسنجی. باز هم نزدیک است برای امتیاز ولی نه، خوب از پشت وزن خود رو به رقیب میپرتاید و همون پهلوی خوب رو موقع میگیرد ورزشکار ایرانی. اکنون باز واحد همون عملکرد رو اجرا میکند. اینجا اکنون واقعا در لحظه های انتهایی، یعنی 1 دقیقه دیگر تا انتها باقی مانده است. ببینید که واحد هم در برابر اونه که رقیب پیش صف است از حساب امتیازها کوشش دارد که پیروزی به دست بیارد. خب اینجا ببینید حلال واحد باریمانلو توانست که بهرام صوفیف رو از این مرحله
و برای راه یافتن به مرحله دیگر به نصیب بگردند. دوستان عزیز، ادامه نیروسنجی ها را در پیشنهاد همکارم مرادعلی تشایف خواهید شنید. با ما باشد و از زیبایی های این مسابقه، از پرتافت های شدید و زیبا بهره‌مند بگردید. Boyaktaki safed, namoyandayi Cumhuri Uzbekistan, Dilshodbek Yo'ldoshev. Boyaktaki sabz, namoyandayi Cumhuri Afghanistan, Hamidi Amrullah. Invited to unit number 2, representative of Uzbekistan, Ruslan Guriev, with representative of Kazakhstan, Kazakbayev Aybek. Also led who is Muhammad Yaftak, representative of Uzbekistan, Ruslan Guriev. And who is Green Yaftak, representative of Kazakhstan, Kazakbayev Aybek. مخلصان، دلباختگان و هواداران گوشتنی ملی تاجیک گوشتنگیری، اینجا نبرد میان پهلوانان در رمتای میمده وزن زیر 65 کیلو آغاز گردید. این جام رئیس شهر دوشنبه آید به گوشتنگیری است که مراتبه پنجم در شهر دلربای دوشنبه برگزار میگردد که الکی حدود 200 ورزشکار از 40 کشور عالم را با هم جمع آورده است. نبرد میان پهلوانان زیر 65 کیلو آغاز گردید. پهلوان ازبک با یک تگ سفید گوشتین میگیرد و پهلوان قزاق باشد این کازاکبایف ایبک با جداگی سبز با یک تگ سبز میان همدیگر آغاز کردن رقابت را. حالا میان این نبرد یگان فرق کرده است. پهلوان قزاق برای از سمت دیگر گرفتن، هر دو انقریب که برابر گوشتین را پیش میبرند. وزن 65 کیلو است. در فاصله نزدیکتری ببینید اینجا پهلوان قزاق هم برای اجرا نمودن پرتاف، اما پهلوان ازبک این پرتاف حلال است. بسیار یک پرتاف جالب بود که از جانب رسلان بوریف بسیار عالی بود، حلال با گذاری گردید و همین طریق رسلان بوریف بسیار عمل زیبا رو به کار برد که این حلاک اسکندری به قول دیگر بسیار عالی اجرا گردید و پهلوان ازبک را به دوره های دیگر با دل پر پیش میبرد. اکنون رفته رفته دوستان عزیز مرحله های مشکل و مرکب میان پهلوانان جهان گوشتنگیری جریان میگیرد. حالا نوبت دیگر از لحظه های تکراری دیدن میکنیم. چگونه با قول دیگر دو بازو کشادن پهلوان ازبک بود. چوبالی و قابان دو بازو کشادن بود که خیلی اعلی اجرا میگردید. اکنون بعد از این پرتاب زیبا باوری داریم که لحظه های جالب و جذاب هم در پیش ما رو انتظار است. این قصر تنیس است، قصر تنیس و مجمع آبی ورزشی شهر دوشنبه. استقبال از مسابقات یک نوار عجیب و نورپاشی مسابقات به خاطر نورافشانی نوروز عجم. ما روی نوار هستیم. تشکر برای کارگردان که لحظه های ما رو هم نمایش میدین. این فصل بهار با چنین شماره خیلی مخلصان باوری دارم که
یک شکوه شامتی نام میگیرد. هرچند که در بیرون از تالار کم کم برف سفیدی هم برف سفید رمزی بخت سفید است. مهم که در پشت برف سفید الکی بهار نازنین در کوب خاندان ماست. رفری در اینجا جفت نوبتی را دعوت می نماید. اینجا پهلوان روس رمزان اسخانوف با یک تگ سفید بر مقابل چو سیانگوان از کره. خوب است که گوشتینگیری بجز از پهلوانان آسیا را من در نظر دارم، همچنین پهلوانان دیگر قده‌های جهان را با هم می‌آورد. کره در گوشتین جدا پهلوانانش خیلی خوب است، ولی در گوشتینگیری تکیه به گوشتین جدا هم وارد. اوه علاک لبه که پهلوان رمزان را موفق گردان. عجب پردابه. رمزان درخشش به مثل برق بود، برقی که می درخشید با یک جلوی زیبا. یک بار دیگر از جلوی این درخش برقینی رمزان می رویم. عجب حالا که لب رقیب را از آسمان به زمین آورد. این پهلوان روس بود که رقیب را پهلو میزد. اکنون دوستان عزیز به میدان دعوت میگردد یکی از چهره‌های محبوب کشور ما در وزن 65 کیلو. من باور دارم که شهباز که قدم زنان به مرکز میدان الان نزدیک میشد با هیئت داوران سر اول دعوتشون است و با یک تگ سفید این پهلوانی که از گرند اسلم نشان دارد از گوشتین جدا و در گوشتین ملی بارها درخشیده است. مخصوصا نوکک مدال طلایی چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به کورش رو به دست آورده بود. شهباز سید ابراروف آناندا ارسکی سومد پهلوان از اندونزیا بر مقابل شهباز میبراید. من باور دارم که نبرد دور و دراز دوام نمیکند، چون که افضلیت یا همان گوشتین زیبای شهباز، چون شهبازی اصیل است. بله این است که حالا اما اگه چند ثانیه دوام کرد ولی نبرد ولی من از اون هراس دارم که شهباز با سراب باقی و این رقیبان در انتظار در دوره های میبادا با هم نویند. بسیار نبردی عالی بود. این پرتاب زیبای شهباز به مثل پروازی و قابان بود. یک بار دیگر برای دیدن این پرواز با دیدار شهباز می رویم. انا این است. آفرین. نظر جوانی کارگردان جوان ما سلطان برزودیف حرکت های پهلوانان جوان را بسیار بر اعلی و سر وقت روی نوار می آورد. اظهار سپاس. باز هم زیبایی که از قصر تنیس و مجمع آبی ورزشی شهر دوشنبه پیشکش می گردد. جفت امایی واس می گردد.
جفتی وضع میگردد برای وضع جفت. حالا دار مرکز در میدان است و رقیبان نوبتی را به میدان دعوت کند، یکی از بلاروسیا و دیگری از ازبکستان که باید همین لحظه بیان. ایوان دوبینا با یک تگ سفید در میدان است. اومان بازاروف پهلوان ازبک یک تک سبز به بر کرده است و حرکت های پهلوانان برای به دست آوردن اولین امتیاز می روند. پهلوان بلاروس در اینجا با یک تگ سفید دستی راست رقیب را داشته است، ولی پهلوان ازبک باشد در مقابل او خیلی خوب ایستاده است. اردو اکنون حرکت های ضعیفانه پهلوانی بلاروس رو می‌بینید. در اینجا پهلوان ازبک اگر حرکت کند عمر بازاروف میتواند که در مقابل حریف بسیار خوب درخشد. هنوز یک بار دیگر میرویم، حالا نظر میکنیم به این حالت ها. نوبت دیگر استین داشتن قوی تر است، هر دو ضعیف می‌نمایند. با این چالاکی باید پهلوان ازبک در این نبرد با این رقیبی که ضعیفتر است باید خوب گشتین گیرد. یک سمت هستند، طریق پای کار میکنند. نوبت دیگر با هم میآیند. یک سمت داشتن برای هر دو پهلوان احتمال است که برای آنها اولین آگاهی را نشان دهند. آنها گشتین خوب نمیگیرند. کمر میدارد پهلوان ازبک و نه ضعیفانه است گشتین. دو بین ایوان با من بازاروف بازارشون رنگی نیست. نوبت دیگر این پهلوانان که در وزن 86 کیلو با هم می روند گشتین گرفتند. پرتاب بدن را هدیه می کند برای پهلوان ازبک. یک بار دیگر رو برای هم دیگر استادند. ضعیفانه گشتین میگیرند. هیچ یک کسی برای موفق گردیدن در این دیدار نمی درخشد. پهلوان ازبک به سمت رقیب هجوم میکند. اومان بازاروف پهلوان بلاروس کنار می رود. گیرت عباره زیبای تاجیکی در گشتین ملی تاجیکی. آن اکنون کمر داشتن. این نوبت کمرداری به سود پهلوان ازبک جنبست کردید. بازاروف بازارش رنگین شد و پهلوان بلاروس در دیدارهای منبعد ترک میدان میکند. وزن 86 کیلو. از کمر داشتن پهلوانان دوستان عزیز در حالتهای تکراری می رویم که چگونه میان همدیگر میان گرفتند و با سود پهلوان ازبک اومان بازاروف این دیدار جنبست کردید. اول پهلو بعدن کمرداری. کمر داشتن برای پهلوان بلاروس، هرچند که او حرکت برای داشتن کمر کرد ولی او را ترک میدان آورد. عجب زیبا و دلارا. ببینید مخلصان، در روزی
جشن مادران در عرفه برگزاری جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گوشتینگیری چی از خردسال رشید در اینجا است و همین پهلوان نامداره که کارگردان ما هم خوب اومده است. بله همین رشید پهلوان از بدخشان است که اینجا باید گوشتین گرفتن رشید هم احتمالیت داشت. آفرین رشید نوکگ از مسابقات کسکورش برنده مدال برنجی شد. آفرین برای دریافت چون پهلوانان نامدار ما که میان مخلصان جمع آمدن. تبسم های رشید اکنون داوران را به میدان آورد. میرویم به ادامه نبرد پهلوانان جهان گوشتینگیری. سید جمال علی مردانوف پهلوان مردمی تاجیک تبسم میکند روی نوار. اینجا است برای چی سید جمال گوشتین نمیگیرد در گوشتینگیری؟ سوال است. شاید مخلصان هم پرسان شوند. ای سید جمال علی مردانوف نورسان پهلوی همدیگر نشستند. اکنون دوستان عزیز نبرد پهلوان افغان دویدن‌های نعیمت او را از چنگال افغان پهلوان رها نکرد. سادات سیاد عبدالمنان آفرین سیاد بالاخره سید خود را در کوتاه‌ترین لحظه پیدا کرد و زیر چنگال آورد. انا این است سید را به دست آوردن سیاد افغانی سفید پوشیده. آفرین یک بار دیگر برای به دست آوردن سید از جانب سیاد می رویم. ببینید در وزن 86 کیلوگرم دعوت کرده شود. نماینده جمهوری تاجیکستان حقنظر نصر، نماینده جمهوری شیرین اشرف محمدی. الکی از شور و غوغا از صدای بلند مخلصان معلوم است که کی اعلام می شود. مخلصان که اینجا حضور دارند منتظر است برآمد یک نظرف هستند. پهلوان محبوب تاجیک یک تک سفید به بر کرده از قدم زنان می آید. یک نظره که نظرش به خاطر غالبیت است. همین نوار بردار در اینجا کارگردان بسیار لحظه های قدم زنی یک نظر را روی نوار آورد و الکی خود را در اکران بزرگ دید و تبسم های یک نظر دائما هرچند تبسم میکند ولی نگاهش به خاطر پیروزی است. یک نظره که جایزه‌دار مسابقه های مختلف تاجیکستان در گوشتینگیری دائما رقم زن بود. این باشد شریف اشرف است محمد خلیفه. برای به دست آوردن امتیازها در راندهای 16 یک نهایی یک نظر بر مقابل پهلوان مصری اشرف محمد می رود. حالا یک نظر چیکار را انجام داده میتواند؟ قد بلند دارد. اشرف محمد خلیفه از چنگال حق نظر هراس دارد. آستیر میکند حق نظر. به حریف نظر میکند. شریف فاصله را دور میگیرد. حق نظر باشد قدم به قدم به حریف نزدیک شدن میخواهد. برای کمربند پیدا کردن پهلوان سفید پوشیده ما حرکت میکند برای اجرای اصول اولینه که امتیاز یک بار دیگر می روند.
kilo, representative of Uzbekistan, Erkin Kasotov, with representative of Russian Federation, Khurshid Ali. نوبت دیگر برای داشتن اوستین هر دو پهلوان قادر هستند. اگنظر فاصله را نگاه می‌دارد و شریف باشد از حرکت‌های رقیب حذر دارد. گریبان می‌دارد. توقف می‌شود. در این فاصله باید اجرای اصول باشد. اگنظر اکنون کمربند دریافت می‌کند. رقیب میل به گشتی ندارد. آگاهی. اولین آگاهی برای پهلوان یک تک سبز پوشیده. گیرت عباره زیبای تاجیکی که در گشتینگیری معنای داشتن است. آنها را با هم می‌آورد. دفاع کردن اوستین از جانب پهلوان مصری و اگنظر. Representative of Germany, Paramastus Vlad, Vizhnyaka, representative of Tajikistan, Farhodov Rahmatullah. یک بار دیگر حرکت میکند. بعضا حالت ها رقیبی نه آنقدر ناقلای میافتد که داشتن او خیلی مشکلی دارد. برای اگنظر شاید همین لحظه باشد. بس از انتظار اکنون اگنظر باید به اجرای اصول رود. برای داشتن کمربند حرکت کند. در اینجا نه هنوز هم ناقلای بودن رقیب برای اگنظر کمی وقت را طلبگار است. اگنظر اکنون انگشت می‌نگرد و برای داشتن رقیب نوبتی دیگر به پیش می رود. نه هنوز هم حرکت های اگنظر نظرف. برای کمربند پیدا کردن اگنظر رقیب میل گشتی ندارد. ناقلای رقیب آمده است. دعوت کرده شود نماینده جمهوری تاجیکستان شکرانوف خواهی با نماینده جمهوری ازبکستان زیاداللهیف اقرار. اگر یک بار دیگر سرکشی نماید رقیب پس باید از این نبرد بیرون شود. شریف باید گشتین گرفت. براستی پهلوان مصری از گشتین ملی اونقدر باخبر نیست. نمیداند بر مقابل اگنظر نظرف گشتین نمیگیرد که لااقل ما زیبایی نمود ورزش را ببینیم. برای زیبایی گشتین ملی گشتینگیری را دیدن باید پهلوان با خبر از اصولهای گشتین باشد. ناقلای است رقیب. نه گشتین میگیرد نه برای رقیب امکان میدهد که گشتین گیرد. اگنظر هم باید هرچی باد و باد اصول را به کار برد. حالا در دیدار با رقیب اگنظر نظرف اکنون همان مشکلی دارد. مشکلی برای
دریافت نکردن کمربند رقیب، با خود برابر نمودن رقیب. تنبه با بدرقه هم نزدیک می آید، نمی خواهد. شریف گشتین گرفتن اشرف. دیدار طولانی گردید وگرنه ما باور داشتیم که در راوندهای اول، در لحظه های اول جنگ بحث میگردد. هرچند بسود یک نظر فین دیدار جنگ بحث کردید، ولی پرتاب بهترین رو ما منتظر بودیم. اما مهم برای یک نظر غالبیت و راکشا گردیدن دیدارهای من بعد است. اینجا توقف شاید 3 دقیقه را ببینند. اون نگاه مردم برای پرتاب های زیبا یک نظر، اما افسوس که پرتاب های زیبا رو ما از جانب این پهلوان شهریار ندیدیم. باید چنان گشتنی زیبایی میگرفت که مردم همه از جای برمیخستند تا زیباگی گشتنی تاجیکی را میدیدند. Number 1 athlete under 68 kilo, representative of Tajikistan, Tunchibek Sharipov, with representative Alji Muhammad Osaid Muhammad. همدیاران عزیز، اکنون گزارش ما ادامه می‌یابد از جامع رئیس شهر دوشنبه برای دریافت بزرگترین جامی که در عرفه جشن نوروز بین المللی انجام است. این مسابقات بین المللی گشتینگیری است و چند ماهی که قبلا ما در چمپیونات جهان گشتین کورش قرار داشتیم، همون داوران، همون پهلوانان رو در اونجا میدیدیم و حالا هم آمیختگی گشتین ملی با کورش را در این مسابقات هم با پرگی احساس میکنیم. همون داوران، همون مسئولین، همون پهلوانان و باز هم در تاجیکستان شاید آمیختگی گشتین ملی با گشتین کورش باشد یا در علاقیدگی باشد، براستی اکثر معنای را دارد که قسمت زیادی که از آنها است. چون پهلوانان ایرانی را میدیدیم، پهلوانانی که از دیگر کشورها داوران و دیگران هستند. خب دوستان عزیز، همین لحظه ها را که ما میدیدیم حالا دوباره هم میبینیم و مخلصانی که در اینجا حضور دارن به خاطر آن نفرانی که ما را دستگیری میکنن، من اظهار سپاس میکنم که هر یک سخن ما اگر تا جای برای بینندگان پسند باشد. این گشتین است که امروز ما را با هم وصل میکند. دوستی، برادری، اتفاقی، یکدیگر فهمی و مهم است همه دوران صاحب استقلالی کشور ما را تجسم میکند. سپاس برای مخلصان که در اینجا حضور دارند. بانوان هستند که زیباگی گشتین ما را باز افضلیت میبخشند. پرچم ما در دست مخلصان هستند. آفرین.
خوراک نیست فیروزی هم نزدیک می شود. از محبت گوشتین در تالار خوراک می خورند. دوستان عزیز سکنان جفت ایواز می شود. این جفتی جدیده که به میدان دعوت گردید. یکی پهلوان ایرانی است و دیگر پهلوان مصری. ایران پهلوانی با یک تگ سفید به میدان برآورده است. مصری باشد با یک تگ سبز اندر میدان گردیدن. حرکت های پهلوان ایرانی برای به دست آوردن امتیاز. در وزن 86 کیلو نبرد با پارت و پای طرفین محمد اهواز یوسف پهلوان مصری است که یک تگ سبز به بر کرده است. مسعود قوی بازو یا قوی بازو میگویند. قوی بازویی که هنوز قوی بازوگی او را ما نمیبینیم. برعکس حال بازوان قوی را از جانب رقیب میبینیم که برای اجرای اصولهای گوشتنگیری میرود. آگاه خوانیده شد پهلوان قوی بازوی ایرانی. این پرتاب اکنون جفت را میان هم اعتراض میکنند که یکی میگوید این بسود منجرم بس کردید و قوی بازو میگوید نه این بسود من است. کی در اینجا حق است؟ یا قوی بازو یا محمد. پهلو بسود پهلوان ایرانی است و ادامه نبرد. برای به دست آوردن جام بزرگی گوشتنگیری چگونه تلاش است؟ تلاش برای به دست آوردن امتیاز است. پهلو برای قوی بازو برد آورده باشد شاید.
یک بار دیگر می رویم با تماشای این لحظه های جالب. این برده قوی بازو است. The winner in golden score. The winner, representative of Uzbekistan, Ziaugullayev Amro. درگیری رقمی او دعوت کرده بشود. دوری دویومی اضافه‌ای وزنی تا 86 کیلوگرم. نماینده جمهوری تاجیکستان خورشید مجیدov. نماینده جمهوری بلغارستان بریسلاv Vladov. داور انتظار است تا جفت با میدان برآید. پهلوان سنگین وزن ما را خورشید را به میدان می آورد. این خورشید است که در وزن جمع 86 کیلو مقابل حریفش از بلغارستان ولادوف بریسلاv به میدان می آیند. نبرد همین لحظه ها آغاز شد. خورشید مجیدوف با یک تگ سفید گوشتین میگیرد و حریفش باشد با یک تگ سبز اندر میدان گردیدن که هر دو برای داشتن گریبان همدیگر می روند. خورشید در گشتین کورش در گشتین ملی یگانه رقیب سخت که بر مقابل او دائما دست بالا میگردد در وقت اخیر این شریف نظریف است. اما اکنون میبینیم که خورشید مجیدوف در مقابل این بلغاری ولادوف چگونه گشتین میگیرد. حالا امتیاز بلند میان این دو پهلوان یا حرکت های امیدبخش به چشم نمیرسد. قریب که هر دو با یک شکل با یک مضمون گشتین دارند. برای اولین نشستن خورشید رقیب امکانیت ندارد. ولادوف برای خورشید امکان میده. خورشید سر کتف بهترین اصولی این پهلوان سنگین وزن ما محسوب می شود. اوه، عمل نادرست رقیب او را با تخته پشت آورد. خورشید مجیدوف اولین پیروزی خود را استقبال میکند. عمل از جانب رقیب اجرا گردید و خود زیر عمل نادرست خویش قرار گرفت.
2, athletes plus 86 kilo, representative of Afghanistan, Abbasi Abbas, with representative of Uzbekistan, Jean-Luc Shermohammad. اکنون شماره زیادی مخلصان منتظر پرتاب‌های زیبای پهلوانان هستند. اگر لازم شود ساعت‌ها می‌نشینند تا زیبایی گوشتین ملی گوشتینگیری را ببینند. Representative of Greece, Zarabas Aris. With Grinyaka, representative of Pakistan, Zubair Mohammad. حالا نبرد نوبتی آغاز می‌گردد. عباسی پهلوان افغانستان بر مقابل جاندریف شیر محمد پهلوان ازبک در وزن جمعی 78 کیلو به میدان میبرند. اینها پهلوانان سنگین وزن هستند که در این وزن با خورشید احتمالیت گوشتین گرفتن دارند. با شریف نظریف برای نبرد کردن احتمالیت زیاد است. اولین سر کتف پهلوان افغان به نتیجه است. عباس پهلوان سنگین وزن افغانستان است. جاندریف بسیار خوب و زیبا گوشتین میگیرد. تا که اون زیبایی گوشتینی ملی تاجیکی گوشتینگیری را که نمایش نداده است، ولی در نبرد بسیار عالی است گوشتینش. حرکت های پای در پای پهلوان افغان برای امتیاز آوردن هیچ نتیجه نمیدهد. عباس پیش از شرح نبردهایی که من شروع کردم شاهد پای در پای پیروزی های سالانه با قیفا گشته بودند. بسیار گوشتین خوب گرفتند، چه سهراب، چه ابوبکر، چه علی جان، سه پهلوانی که با زیبایی گوشتین دل هزاران مخلص را در اینجا شاد کردند. آفرین. مکتب باقیف هنوز هم پای برجاست، مخصوصا مهنت های شبانه روزی رستم باقی فرزندی او که بسیار عالی است. سپاس میگویم به این مکتب که گوشتین تاجیک را تا هنوز پاس می‌دارد. سپاس میگویم برای رستم باقیف، برای تربیت فرزندان قوی خویش. من باور دارم که امروز ما شاهد دوام نبردهای شایسته مکتب باقیف خواهیم شد. مکتبی که برای تاجیکستان مدال آورده است. نماینده جمهوری تاجیکستان ایبرانی بگیجان. همین طریق در این مخوری اولویت از نماینده جمهوری ازبکستان شیر محمد جاندریف در اینجا دست بالا شد و با دوره های منبع رفت. اکنون میان سنگین وزن ها همان رقابت ها دوام می‌یابند.
We want to wheel number 2, Aspects, class 86 kilos, representative of Turkmenistan, Guvanch Igadiyev, with representative Islamic Republic of Iran, Sadiq Ozaranj. فاروق صابرов در اینجا حضور دارد. مربی که نوکک در اینجا دست برای سلام است. فاروق صابرов با همون مربی جوانی که امام علی نورعلی شاگردی و نوکک در پهلوی سعید مختار رسولов هر دو نشستند. مربی که شاگردش نوکک است گرانسلام با نشان زرین طلا برگشت. فاروق صابرов روی نوار است و باور داریم که چنین مربیانی که برای تربیت کردن شاگردان اصیل سهمگذار هستند. اظهار سپاس میکنیم. فاروق توانست که شاگرد خود را دو بار در کشور ازبکستان همسایه کشور با نشانه های طلا ببرد. سعید مختار رسولov در پهلوی است. پهلوانی که در وزن زیر 73 کیلو چمپیونات جمهوری تاجیکستان را بریده بود. هر دو پهلو با پهلو نشستند. اظهار سپاس. من باور دارم که مردم هم با هنر تربیت امام علی نورعلی از پهلوی است. ببینید این تازه چمپیون گرانسلام. تشکر کارگردان بوارکو بنیهایت خوب است. خب لذت بردن از نوار و شرح در آن است که وقتی که آن مقصدی که آن نگاهی که شارح میخواهد برای بیننده رساند رو کارگردان احساس میکند و از سخن شارح درک میکند که کی رو ما نمایش دهم تا برای مردم و شارح پسند باشد. همون پهلوانان است، همون مربیان است و همون نتیجه هایی که وقتهای آخر از جانب پهلوانان به دست آمده است. همین رو کاری شاهکاری از جانب کارگردان جوان ما است. آفرین. خب اکنون دوستان عزیز نبرد میان سنگین وزن‌ها همان ادامه دارد. بیگالیف پهلوانی ترکمن بر مقابل ازارنگ پهلوان ایرانی که یک تگ سبز دارد در وزن‌های جمعی 86 کیلو با هم مبارزه میبرند. پهلوان ایرانی در مقابل حریف اندک پیشتر است، پیشرفت است. یک پهلو با سود پهلوانی ترکمن بیگالیف گوانچ حالا آزارنگ رو با باخت است پهلوان ایرانی از دست رقیب ترکمنش. اما همچنین کمفعالی خود را هم نشان میدهد. آگاهی اول با وجودی به دست آوردن یک پهلو برای پهلوان ترکمن نشان میدهند.
Beginning number 2. After this contest be ready. Athlete Anders 57 kilo. Gun ball, gun center. صادق آزارنگ پهلوان ایرانی Is representative of Germany. Mazitova Aelina. با جز از هجوم کردن اصول را به کار بردن نمیتواند، اما هجوم های پای در پای او میتواند که رقیب را با آگاهی پای در پای Gun ball, gun center. Is representative of Germany. Dorowski Dalia. ضعیف گرداند. فقط وابسته از این است که وقت برای کافی باشد. اگر در حالت اجرا نگردیدن اصول برای هجوم کردند، ولی اگر هجوم باشد و هجوم با اصول انجام یابد او خوبتر است از هجوم های بی نتیجه. اینجا ادامه نبرد میان پهلوانان وزن جمعی 86 کیلو با برابری انقریب که قوه ها و یک پهلوی پهلوان ترکمن اکنون او را امید بخش کرده است برای پیروز گردیدن، اما پهلوان ایرانی دم به دم هجوم میکند. صادق آزارنگ یک تگی سبز باور دارد این پهلوان قد بلند ایرانی. برای چند ثانیه دیگر دست مستحکم می‌دارند و برد بیگالیف ترکمن پهلوان است. یک و یگانه پهلویی که او را در این دیدار دست بالا کرد. حالتهای تکرار رو از دیدار پهلوان ایرانی آزارنگ بر مقابل بیگالیف ترکمن پیشکش شما میگردانیم. اکنون ادامه نبردها در پنجمین مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه. اولوغبek Rahimov همزایان اریک گور گشتین میگیرد. حالا دوستان عزیز اکنون گشتین میان پهلوان ما اولوغبek Rahimov مقابل اریک گور پهلوان ارمنی میاد.
این رقابت در وزن جمعی 86 کیلو است. تیمور رحیموف در اینجا نشسته است و دیدار برادر خود را میخواهد ببیند. اولوغبک رحیموف. اولو وضع داشتن اولوغبک خوب است. پهلوان ارمنی اکنون خیلی ضعیف است در مقابل حریف. Representative of Russian Federation Anton Barachov with representative of Tajikistan Zafar Olimshoyev. این برد اولوغبک است. تیمور توسط میکند. اولوغبک رحیموف اکنون در این دیدار نه آنقدر مشکل و سنگین دست بالا گردید، ولی با زور گشتین گرفتن پهلوان را زورتر میکند. حالا میرویم دوباره از دیدار اولوغبک مقابل گاریریک. اکنون در وزن جمعی 86 کیلو این دیدار خوبتر می شود. زفر اولمشویف بر مقابل انتون براچوف گشتنی خوب میگیرد. به کدام خاطر من گشتنی خوب میگویم؟ چون که رقیب ارزش دارد، پرقوت است و قدرتمندی و میتواند که حریف رو شایسته و پرقوت نگاه دارد. Anton Barachov from Russia with Zafar Olimshoyev from Tajikistan. زفر اولمشویف پهلوان نامدار ما در گشتن سامبو به میدان میبرآمد. نورسان که آینده این میدان هستند. شروع از تماشا، محبت به گشتن و بعداً وارد گردیدن به میدان نبرد. امامعلی نورعلی پهلوان خوشطاله کشور در پهلوی فاروق صابرов نشسته است. و با این نبردان میکند. من هنر امامعلی نورعلی رو با کدام خاطر اعتراف میکنم که 2 مرتبه در گرندسلم اولین پهلوان است که نشان زرین طلا رو به دست آورده است. پهلوان خوشطاله است که با پهلوانان قوی من جمله با پهلوان ژاپنی با چی حرکت ها با چی افضلیت روبرو گردیده است. پس چگونه هنر چنین پهلوان رو نادیده میگیریم؟ خب زفر اولمشویف پهلوان یک تک سبز پوشیده ما بر مقابل رقیب انا این پهلوان پرقوت است. روست معلوم است از گشتن گرفتن. این براچوف انتون است. اما بازغن است. در گشتن ملی باید ما بیشتر زیبایی نمود ورزش را برای جهانیان نشان دهیم. باید پرتاب های بهترین را نشان دهیم. باید چهره های خوب را پیدا نماییم تا اینکه گشتن ما موقعش در جهان بالا رود. ما باید با برگزاری چنین مسابقه های سطح جهانی مقام این گشتن را در جهانیان نشان دهیم.
باید فرقیت گوشتین ما از دیگر گوشتین ها باشد، باید چهره های نو در گوشتین ما باشد، باید اوه این پهلوی امید بخش پهلوان روس است. انا این گوشتین من گفتم که گوشتین خوب میشد. حالا بیننده هم میدوند کی رقیب شایسته است و کی نبرد شایسته دارد. با چنین رقیبان پرقوت ما پرقدرت میشویم و اگر بیاریم یک و قول دیگر همون چی رو در میدان مونیم هر لحظه که افتادن باشد فکر میکنیم با اون قدر موفق نمیشیم. هر قدری که با رقیبان پرزور مبارزه بریم همون قدر ما رو قوی میگرداند. این پرتاب پهلوان روس که با ظفر علیمشایف که در گشتین سامبو بارها موفق گردیده است، حالا ببینید که چگونه گشتین میگیرد. حتی از ظفر افضلیتی بیشتر دارد. همین است که ظفر پرقوت میشود و دیگر پهلوان پرقدرت میبرایند و با این پهلوان روس احساس میکنند که گشتین میگیرند. شاید برای بعضی از پهلوانان ما این سخنان ما سخت رسد، ولی حقیقت اون است که با پرزور گوشتین گرفتن پرزور میکند پهلوان رو. با چهره های خوب گوشتین گرفتن پهلوان رو به قول دیگر پخته میگرداند. چون پهلوان پخته گردد، چون پهلوان مکتب خوبی گوشتین و رقیب را احساس نماید، بعدا از اینجا با جهانیان و دیگر به سابق خود میتواند. این کارمندان فدراسیون کورش جهانی در گشتین ملی تاجیکی هستند که روی نوار بودند. همدیاران عزیز، آقای رضایی ظفر علیمشایف برای جبران کردن پرتاب باید اکنون خوب کار کند. بله، شاید با همین وصل و شکل ظفر علیمشایف موفق گردد. ظفر لازم است که دقیقه زیادتر که در اختیار دارد، حدود کمتر از 2 دقیقه است، با همه قوه خود بهر ظفر مبارزه برد. برای ظفر پهلو آوردن انتون باید وقت را خوب به کار برد. کمتر از نیم دقیقه باقی مانده است. این حالت برای ظفر به قول دیگر ثانیه های طلایی است. اگر تواند به کار بردن این ثانیه ها موفق می شود و اگر نه رو به باخت است. ظفر باید توکل کرد، باید رفت، اما افسوس. انا اکنون این پهلوان روس دلخواه رقیبی که با می افتد گشتنی خوب می شود، برای که او پر قدرت است، قوای خوب دارد. با لغبک شاید افتد. انا اکنون گشتین رو می بینیم. نه برای ظفر وقت کم باقی مانده است و قوه و فیزیکای پهلوان روس فرق می کند. این برد انتون براتشوف است و روس. ظفر علیمشایف در این دیدار
شکست خورد. اوه انا اکنون پهلوانان جمع 86 کیلو یکی از پهلوان خوبی دیگری ازبک حالا باید به میدان براید. Representative of Egypt, Adil Hai Mohammad, with representative of Tajikistan, Sharifjon Nazriyev. شریفجان نظریف پهلوان سنگین وزن ما خوب براستی. حالا که لحظه های تکراری را از این نبرد ببینیم بعدا درباره شریفجان من میخواستم سخن کنم. Representative of Islamic Republic of Iran, Eidivandi Paradis, who is representative of Kyrgyzstan, Presku Bakwa Ayana. شریفجان نظریف وقتهای آخر معلوم است که گوشتینش به کلی تغییر یافته است و آداب خوب هم دارد و پهلوان. حالا که به میدان می آید من دائما باور کنید اگر از این پیش می دیدم هر نوبتی که با شریفجان روبرو می شدم می گفتم با این قد و قامت با این قوه باید بهترین پهلوان باشه و همین اکنون نشان میدهد که شریفجان را پرقدرت میکند. حالا که ما منتظر وارد شوی هستیم مخلصان در اینجا منتظر هستند. این نوای عمومی یا نوار عمومی از قصر تنیس و مجمع آبی ورزشی شهر دوشنبه است که مکان نبردهای پنجمین مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه آید به گشتنگیری است. اوه حریف هم قد بلند است ولی شریفجان باید کار خود را انجام دهد. شریفجان نظریف پهلوان قد بلندی یک تک سبز پوشیده ما. نظریف کشتینش وقتهای اخیر خیلی فرق کننده است. باز ابراز میکنم این پهلوان جوانی که در قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت میکرد. شریفجان نظریف با یک تگ سبز مقابل رقیب مصریش عبدالحی محمد عبدالحی آغاز نبرد کردند. نظریف با این رقیب قد بلند برای برآوردن حریف میخواهد که افضلیت به دست بیارد. اوه احتیاط باید کرد دست رقیب را. بدن اول به سود نظریف است. حالا شریفجان اکنون نماینده جمهوری اسلامی ایران ایدیوندی پردیس با نماینده جمهوری کیرگیزستان برای داشتن گریبان رقیب قد بلند و پرحشمت خود می رود. مراتبه نوبتی برای افتادن رقیب حرکت می کند. بدن دویم را صاحب می شود. بدنهای پای در پای به سود شریفجان است. حالا رقیب به کمک طبیب نیاز دارد.
نماینده جمهوری قرقیزستان رسولبک و آیانا. این شریف نظریف است دوستان عزیز، پهلوان خوشداره کشور که بارها از مسابقات بین المللی برای تاجیکستان مدال آورده است. در گشتن سامبو نوکک برنده مدال طلای چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به کورش گردیده بود. برادر او دولت نظریف نواربرداری میکند. دولت نظریف که در دست تلفن موبیلی است برادر شریف نظریف است. سلاله نظریف ها که بسیار هم پهلوانان خوب دارند. بله همین نظریف که هر دو با برادر در یک قسم حربی ادای خدمت مادر میکردن. آفرین، این همین دولت است که در وزن سنگین برآمد میکرد و به مثل برادر هنر شایسته داشت. شریف سردی از چی باشد گفت میکند. خب فکر میکنم برای رقیب دیست دیگر امکان دوام دادن نبرد و قدر باقی نمانده است و به هر حال حالا داور مرکز اشاره دارد و رنج میبرد این پهلوان مصری. امکان نباشد بگذار عبدالله های نه هنوز آماده نیست. نماینده جمهوری اسلامی ایران ایدیوندی پردیس. نظریف را لازم است که برای پهلو آوردن رقیب برای دوم بار حرکت کند. دعوت کرده می شود نماینده ایجیپت لمیه محمد حسن با نماینده جمهوری تاجیکستان بکنظر و روزافزون. نه امکان نمیدهد برای عبدالله. این نبرد با امر داور به سود شریف جان و اشرف جان بس میگردد. آداب و اخلاق بلند شریف جان دست را پیش بر می آورد. اکنون برای دیدار لحظه های جالب این نبرد می رویم با سلسله حرکت های شریف جان اشرف دیدارش پیشکش ماست. Representative of Afghanistan, Abdul Aziz Murad, was representative of Korea, Jim Pingu. Aslet Vizwayakta, representative of Egypt, Lamia Mohammed. Yaktak. Aslet Vizgurinyakta, representative of Tajikistan, Beknazar wa Ruzafzun. With white Yaftak Muradi Abdul Aziz from Afghanistan. With green Yaftak Jeong Min-woo from Korea. اکنون دوستان عزیز پهلوان افغان عبدالعزیز با یک تگ سفید بر مقابل جانگ مینوی کریگی رقابت را در وزن جمعی 86 کیلو آغاز کردند.
این پهلوانان قوی جوسه افغان با مینوو جیانگ کریگی برای هم آمدن حالا امتیازی ندارند. اصلا که پهلوانان سنگین وزن در مقابل همدیگر بسیار با یک جوسه بزرگ خود قوی می ایستند. حالا کمربند داشته است پهلوان افغان و اکنون حرکت‌هایش برای پهلو آوردن رقیب پرزوری کرگیش است. نمیتواند. عبدالعزیز برای اجرای اصول ها دم به دم حرکت می کند. اما حرکت های پای در پای این پهلوان افغان شاید برای افضلیت بیارد. The winner, Lamia Mohamed from Egypt. In white, representative of Taipei, Li Wanti, who is representative of Afghanistan, Sadaat Malalai. در کلمه رقمیت دعوت کرده می شود نماینده تایپی لی وانتی با نماینده جمهوری افغانستان سعادت در دقیقه های علاوه نبرد نمی رود به خاطر که در اینجا پهلوان افغان فعالی خود را در مقابل عرب نشان میداد و همین طریق دست بالا شد.
with white yakta. Representative of Taipei, Li Wanti, with green yakta. Representative of Afghanistan, Sadat Malali. درگیری رقمی دو دوری سیدونی وزنی تا 65 کیلوگرم آغاز می‌گردد. نماینده جمهوری تاجیکستان نورزاده خیراندش با نماینده جمهوری اسلامی ایران حسن گروهی. The winner, Li Wanti from Taipei. اکنون دوستان عزیز از وزنهای سنگین میرویم به وزن زیر 65 کیلو. پهلوان ما مرادزاده خیراندش بر مقابل حسن غرومی ایرانی برای دوره های چهار یگنی های میانی هم به میدان میبرند. جمهوری ازبکستان شفاعت و خوجر با نماینده جمهوری تاجیکستان حسین و شمسیه. با یکتکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان مرادزاده خیراندش با یکتکی سبز نماینده جمهوری اسلامی ایران حسن گروهی. اینجا اکنون حسن گروهی بر مقابل خیراندش مرادزاده در رقابت های چهار یگنی های گشتن را دوام میدهند. یک تگ سفید مرادزاده به بر کرده است و ایرانی پهلوان باشد با یک تگ سبز گشتن میگیرد. با چست و چالاکی این دو پهلوان حالا جریان رقابت شدیدتر میگردد. درگیری رقمی دو بعدی مخوری تولیدات نماینده جمهوری ازبکستان ارتیان شتوبابی و نماینده جمهوری تاجیکستان سهراب باکی. اولین بدن بسود مرادزاده خیراندش است. با یک تکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان شفاعت و خوجر با یک تکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان حسین و شمسیه. اثر نوداور برای گشتن گرفتن این جفت امر میکند. حسن پهلوان ایرانی که یک تگ سبز به بر کرده است برای جبران این بدن کوشش میکند. اما نوبت دیگر بسود مرادزاده خیراندش غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان جنبه شفاعت و خوجر ادامه می‌یابد. خب میتواند که اکنون خیراندش مرادزاده از امکانیت های خوب به کار برد. پی در پی افضلیت ها برای خیراندش مرادزاده امکان خوب میدهد. آگاهی اول برای representative of Yeji Nada Ashraf with representative of Tajikistan Ruziguli Hassan. قسمت
زیادی گشتین باقی مانده است. داور اشاره دارد که حالت تکرار رو ببینند. کمیسیون داوران در اینجا نشستند. کمیسیونی که در مسابقه های بانفوذ گشتین کورش هستند. هیئت پررأی داوران گشتین کورش در گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری حالا نبردها را نظارت میبرند. این توقف از کدام سبب باشد؟ رفری مرکز میخواهد که تابلوی باز شود. اینجا هنوز هم داور منتظر است. این حالت را شاید برای دیدنش و امتیازی که اولین بار خیراندیش مرادزاده به دست آورده بود. پرتاب‌ها از جانب پهلوان ما اجرا گردیدند. برای وضع تابلو شاید داور مرکز نظر میکند هر لحظه به تابلو، ولی اینجا چی مشکلی است که وضع نمی شود، توقف میکنند. اثر نو گیرد آغاز می شود از جانب داور و تابلو چون پیشتر باقی است و در حال با هم آمدن رو برای این جفت برای گشتین گرفتن حرکت میگوید. اوه، بدن را کار کرد این پهلوان ایرانی. اما تابلو هنوز این بدن رو نشان داده است. خب مرادزاده خیراندیش اکنون باید از سجمای رقیب خود را نگاه دارد و گشتین را خوب کند. در اینجا در ما است امتیاز، ولی در تابلوی مرکزی
وانمود نشد. آگاهی برای مرادزاده خیراندیش باید حرکت کند. یگانه را برای خیراندیش پی در پی اجرای اصول ها است. دیگر در دقیقه کمتر باقی مانده است. وای تابلو کار نمیکند. حالا همین فقط تابلویی که در ما است همین رو میبینیم. برای 40 ثانیه کمتر مبارزه ادامه می‌یابد. حالا حسن هم به غضب آمده است و مرادزاده خیراندیش در دیدار این اوه برای خیراندیش افتادن رقیب مهم است. 20 ثانیه دیگر باقی مانده است. یک اشتباه حرکت خیراندیش بعداً آورد برای او. اکنون او را برای پیروز شدن امید بخش کرد. حالا داور نبرد رو لحظه توقف گذاشت. باز پس بعداً گرفته شد و برای 13 ثانیه ادامه می‌یابد. حسن نشان می‌دهد که مرادزاده خیراندیش اصولهای خب اکنون هجوم‌های چند ثانیه دیگر برای با هم آمدن است. برای چند ثانیه دیگر حرکت میکنند. حسن اعتراض میکند که این نبرد و مرادزاده خیراندیش میگوید که بساط من است. داور او را غالب نشان میده. اما براستی با این گشتین گرفتن در مقابل رقیبان پر قدرت و قوی مشکل است برای خیراندیش. حالا دوستان عزیز اکنون لحظه های جالب را بار دیگر تماشا میکنیم، هرچند که اونقدر جالب هم نبودند. بعداً میرویم به دیدار نوبتی. انا اکنون دیدار خیلی شایسته شتوربابین بر مقابل سهراب باقیف اندر میدان میشوند. این دیدار بسیار جالب و جذاب خواهد بود. این سهراب باقیف است، یک تک سبز به بر کرده است. از سلاله باقیف ها
پهلوانی که در کورش نایب قهرمان تاجیکستان بود، فقط شکستش از دشت شهباز بود. شتوربابین ارتیوم است، ازبکستان. پهلوان است که در مسابقه های مختلف هر دو جایزه دار هستند. حالا بسیار یک رقابت جالب و جذاب میشد. شاید همین زیبایی گوشتین، مخصوصا گوشتین تاجیکی را میان این جفت ببینیم، ولی کشوکشی هایی که به یک امتیاز جزترین من قهرمان شوم، این چمپیونی نیست. یا برد است مرد بر این، یا باخت است. باید مردانوار مبارزه برد تا مهم مخلصان راحت برن از دیدار. انامین دیدار را ما انتظار هستیم میان سهراب باقی و شتوربابین. نو است از برد و باخت، ولی ما سهراب را دستگیری میکنیم. بله، گوشتین خوب را مهم نشان دادن است. حالا این نفس گرم سهراب باقی دستان او را، دل او را مهم گرم میکند به نبرد. شتوربابین باشد یک تک سفید منتظر است کدام لحظه گیرت عباره زیبای تاجیکی صدا میدهد. شتوربابین روی نوار است، پهلوانی که در گوشتین جدا هم دستاور دارد و در همین مسابقه هایی که گوشتینگیری میشود در ما از دست خلیفایف در قسمت فینالی شکست خورده است و او نایب قهرمان همین مسابقات محسوب میشود. او تابلو کو با فکرم دیگر کار نکرد. حالا هیئت داوران از سر نو پس دعوت میگردند. داوران بی‌طرف باید این نبرد را حکمی کنند. تا اون لحظه ها کارگردان ما بهترین پرتاب ها را پیشکش شما میگرداند. فقط از این پرتاب ها دیدن نماید و حلاوت برید. پرتاب زیبای سهراب شاید اکنون او را به نبرد جدید قوی‌تر و خوبتر نشان دهد. به خاطر سهراب بالا مردم کف میکوبد. اکنون دیدار خوب مهم است. همه زیبایی گوشتین تاجیکی گوشتینگیری در این دیدار پیشکش ما میگردد. ببینید از حرکت های آنها معلوم هستند که هر دو میل به گوشتین دارند، نه میل برای جزترین امتیاز. سهراب خوب داشته است. شتوربابین هم رقیب خطرناک است. پای در پای هجوم های سهراب واقف برای رقیب است. شتوربابین اطراف چرخ میزند. سهراب اکنون رقیب را میدارد. برای سرکت آوردن سهراب حرکت میکند. شتوربابین باشد از حرکت های سهراب حذر دارد و خود را کنار میبرد. آنها با همدیگر در فاصله دورتر ایستادند. بسیار هم خوب حرکت میکند. سهراب باشد برای اجرا کردن اصول میخواهد که شتوربابین را زمین افشاند. گوشتین نمیگیرد پهلوان ازبک. در لحظه های اولین آگاهی برای شتوربابین برای گوشتین خوب نگرفتنش. سهراب میرود. 4 دقیقه در اختیار دارم. ببینید در اینجا حرکت های بای در پای سهراب دوست هم به مثل رسول باقیف گوشتین میگیرد. چپ و راست. اکنون اثر نو شتوربابین ازبک
قدش بلندتر از سهراب عاکف است. سهراب عاکف حالا اکنون شتربابین هم داشته است. در اینجا خطر هم برای هر دو وجود دارد. در فاصله دورتر هستند هر دو. حالا سهراب هم فاصله را دور میگیرد. شتربابین با رقیب نزدیک شدن است. ارتیوم هم خطر است برای سهراب عاکف گشتین گرفتنش. اوه یک بار دیگر باز هم سهراب عاکف برای اجرای اصول حرکت کرد. ارتیوم باشد زمین فرود آمد و باز از سر نو برخاست. گرت از جانب داور مرکز این دو پهلوان را باز هم رو برای یکدیگر می آورد. ببینید چگونه چالاکانه می چسبند با هم. شتربابین، سهراب حالا برای کندن دست می روند. در اینجا اطراف یکدیگر چرخ می زنند. اوه سهراب هم آگاهی احتمال است که از جانب داور مرکز گرفته شود. بله قبول دارد و اکنون برای زیادتر از 2 دقیقه دیگر نبرد می کنند. توقف نکنند. حالا در فاصله دور هستند. دست راست نمیدهد سهراب، دست چپ را داشته است شتربابین و ارتیوم برای اجرای اصول ها می رود. سهراب عاکف حالا فاصله دور گرفته است. این فاصله دورگیری به سود او نخواهد بود. آنها اکنون ببینید شتربابین لحظه سهراب برای اجرای اصول می رود. شتربابین خود را کنار می برد. این حرکت های سهراب عاکف است که نتیجه نداد. مخلصان هم سر و صدا بلند می کنند. دقیقه زیادتر در اختیار دارند. حالا مخلصان از کنار هم بسیار صدای بلند دارند. این حالت برای سهراب خطر بود. باید سهراب هم خطر احساس کند. شتربابین قدش بلندتر از سهراب. این حالت بسیار عالی بود که برای سهراب امکان پذیر بود. شتین گرفتن بار دیگر امر می شود از جانب رفری. برای انجام دادن اصول اکنون حرکت سهراب می رود. سهراب حرکت می کند ولی امتیاز نیست. وقت کم باقی می ماند. کمتر از 1 دقیقه است. برای سهراب چنگال و دامن داشتن مهم است. دیگر راه نیست. باید توقف نکند. ببینید این زانو افتیدن های شتربابین است پیش سهراب. گرد اشاره میکند داور. برای 30 ثانیه دیگر گشتین میگیرند. سر کتفای سهراب عاکف به نتیجه است. برای کمتر از 20 ثانیه دیگر مبارزه بردن. شتربابین می رود و سهراب سر کتف را پیشه می کند چون لحظه های قبلی. حالا مخلصان
برای نبرد تماشا دارند. اوه، این حرکت سهراب باقیوف بود که نتیجه نمیدهد. داور مرکز اکنون اشاره برای ادامه نبرد میکند. چند ثانیه دیگر و حرکتی باقیوف بله میارد بدن میدهد برای سهراب باقیوف در ثانیه های آخران. بدنی که او را به مرحله های من بعد میبرد. آفرین سهراب باقیوف توانست که در لحظه های کمترین امتیاز به دست بیارد. انا این کفکوبی به خاطر او است، هنر شایان او است. حالت تکرار هم دیدن ممکن است، شاید از بدن بالا بود هرچند، ولی بدن کافی است تا سهراب دست بالا گردد. شتربابین میگوید نه قبول ندارد، ولی اولو حالت تکرار رو اینجا میبینیم. این است حالت تکرار. ببینید این حتی پهلو است، این حتی پهلو است. بدن تصدیق می شود و سهراب باقیوف به مرحله های من بعد می رود. آفرین سهراب باقیوف اکنون راه خود را گشوده گردانید به دوره های من بعد. دوستان عزیز اکنون چون بالا گفتیم با زوران مبارزه بردن پرزور میشود پهلوان. سهراب باقیوف در لحظه های آخران امتیاز به دست آورد و راهش را گشوده گردانید. Who is going down, representative of Islamic Republic of Iran, Wahid Barimallahu. And with green after, representative of Uzbekistan, Ruslan Buriyo. حالا همدیاران عزیز جفت نو به میدان برآمدند، جفت نو را تشکیل میدهد پهلوانی یک تک سفید پوشیده ایرانی بر مقابل رقیب ازبکش. این جفت دیدار خود را آغاز کردند. انیقترش واحد بریمانلو با یک تگ سفید است. رسلان بوریوف پهلوان ازبک با یک تگ سبز گوشتین میگیرد. دیدار حال حاضر شروع شد. حرکت های پهلوانان از هر دو جانب.
اینجا اکنون نبرد پهلوانان با برابری قواها است. نه واحد نه بوریوف کسی امتیاز به دست نآوردن با گذشت قسمتی از نبرد. بعد از این دیدار باز یک رقابت خیلی دیدنی و شکوفایی است. شعباس سعید ابرانوف بر مقابل رمزان اشخانف کشتین خواهد گرفت. اوه این دیدار هم خیلی خوب و جالب است. این دیدار هم شایسته دیدنی است. باوری داریم که است. پخش او دیدار هم ما حلاوت میبریم. دوستان عزیز، مخلصان کشتین ملی کشتیگیری، از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامی در برجام مسابقات با نفوذ امروزه بازی بزرگی لطریه که ارزش خیلی شایسته و عالی دارد برگزار می‌گردد. غالبان را در برجام بعد از مراسمی با تنتنه گشوده شدن و همچنین سپردن جایزه‌های افتخاری در ایوان پرومکس انتظار است. همه شما را با یک جهان صمیمیت و صداقت پیوسته تا به خاتمه این سبقت‌ها انتظار می‌شویم که در معرکه بازی بزرگی لاتریه فعالانه شرکت نمایید. با توجه از بار دیگر می‌رسانیم که این عنوان از جانب شهرداری شهر دوشنبه راه اندازی گردیده است که تدبیر برای هوسمندگردانی مخلصان همیشگیری کشتی ملی است. بوریف با یک تگ سبز زمین است و نیاز به طبیب دارد. در حالت تکرار میبینیم که کدام شکل آمده این پهلوان ازبک. غالب گردن نماینده جمهوری تاجیکستان شاهیده قلندر همدیاران عزیز، ادامه گزارش ما با پیروزی پهلوان ایرانی از جانب همکسبمان ساربان میسایف. مرحمت. جراحت برداشتنی نماینده جمهوری ازبکستان در این بخوری غالب نصیبی نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمالله.
نماینده فدراسیون روسیه رمضان اسخانov و نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سعیدابرov. همکنون دوستان عزیز بار دیگر درود میگویم به همه شما، خاصتا اون نفرانی که امروز رقابت‌های پهلوانان رو در مسابقه بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گوشینگیری پیگیری داشتند. با ایستگی لحظه‌های بسیار هم حساس هم فرا می‌رسد. پهلوانان بعد از گذشتن مرحله‌های مقدماتی به دورهای نهایی نزدیک می‌شوند. اما کنون شعباز سعیدابرورов پهلوانی تاجیکستانی با یکتک یا همون لباس‌های سبز تاجیکستان رو نمایندگی میکند و نماینده فدراسیون روسیه باشد رمضان اسخانov. و اکنون برای راه یافتن به مرحله نهایی هر دو این پهلوان روی گلیم بر اومدن و رقابت رو شروع میکنن. شعباز سعیدابرورov اکنون در گوشتینگیری به یک چهره بسیار موفق تبدیل یافته است. رقابت های او را امروز خیلی خوب مشاهده کردیم که چگونه حریفان را از صد روی خود به آسانی تسلیم میکرد، ولی حریف نوبتی او کمی از جهت تجربه معلوم است که بهتر و خوبتر هم هست. و اینجا حرکت شعباز سعیدابرورov و امتیاز پهلو را همکنون پهلوانی ما صاحب می شود. در مبارزه عموما در وزن 65 کیلوگرم امروز پهلوانان نسبتاً که وزن سبک دارند هنرشان واقعا هم شایسته بود. شعباز سعیدابرورov یکی از آنهاست و قدم های استوار به سوی مرحله نهایی میگذارد که خیلی نزدیک است و با اصول کمری همین حالا توجه کرد پهلوانی ما، ولی این نوبت پهلوانی روس پای برد که شعباز با کدام روش همین حالا میخواهد اجرای اصول نماید. اکنون از سر آستین هر دو هم مستحکم داشتند، با قامت خم گوشتین میگیرند. شعباز سعیدابرورov اکنون دست خود را میکند از حریف و برای از پس گریبان یا از همان بالا داشتن توجه دارد شعباز، ولی حریف همچون یک امتیاز خفا میماند برای شعباز. این نوبت پهلوانی سفید پوش هم اکنون تا با این مرحله آمدنش معلوم است که تجربهش خوب بود که تا با مرحله نیمه نهایی راه یافت، چهار یک نهایی راه یافت. قدم های استوار اکنون برای مرحله های نیمه نهایی. وقت حالا خیلی زیاد است برای هر دو امکانیت فراهم آورده می شود که نتیجه رو تغییر دهند. و یک کوشش دیگر از جانب شعباز سعیدابرورov پهلوانی تاجیکستانی، ولی این نوبت اکنون پرتافتش چندان با موفقانه انجام نشد. فعال است، هر دو هم فعال هستند. به همین خاطر ببینید آگاهی یا تنبیه از جانب داور به یگانه از پهلوانان نشان داده نمی شود، چون که حرکت ها تلاش ها برای امتیاز سر زانو می نشیند. این نوبت شعباز سعیدابرورov اکنون کمفعالی پهلوانی روس اینجا دیده می شود. داور به او آگاهی می دهد. این هم بر سود شعباز است، اما
کوشش‌ها برای گرفتن امتیاز جریان دارد. با ایستگی نشست جای‌های تالار هم با پررگی مالامال مخلصان می شود. کم جای‌های خالی ماندن انگشت شمار است. این هم از محبت مردم با گوشتین ملی تاجیکیا است. چگونه حالت خطرناک را اینجا رمزن اجرا میکند. برای شعباز خیلی خطرناک بود همین حالت. با سر کتف پرتاب کرد، اما همان یک چرخیچه که شعباز داشت خود را از این حالت خفناک برآورده توانست. وگرنه وضعیتش چندان خوب نبود پهلوانی ما را. کشال دادن وقت هم البته بر سودی شعباز سعید ابرارов است. خب گیرد با همان عباره بسیار هم زیبای تاجیکانه داوران خارجی امر میکنند به پهلوانان که به رقابت آغاز نمایند. شعباز سعید ابرارов به حیث چمپیون تاجیکستان در سال 2024 در این مسابقه هنرنمایی دارد، چون او در قهرمانی تاجیکستان امسال در رشته گوشتنگیری خیلی درخشش خوب داشت و البته که مربیان هم امروز و دیگر مسابقه های سطح بین المللی از شعباز امید کلان هم دارند. البته اشتراکی 39 کشور جهان در مسابقه مذکور گواه از آن است که الکی جهانیان به این میراث اجدادی ما توجه خیلی خاصه دارند و بایستگی در تمام جهان دامن پند میکند. گوشتنگیری حرکت ها از جانب رمزن بود. خب اکنون ثانیه های بشمار تا انجام این رقابت همانا یک پهلویی که در دقیقه های اول شعباز سعید ابرارov داشت او را پیش صف میکند. سریزانو اینجا توجه کرد رمزن، ولی شعباز اکنون از کمربند داشتن بسیار خوب است برای پهلوانی ما. پرتافت در ثانیه های آخر نزدیک بود که شعباز ضد حمله قرار بگیرد، ولی از این حالت بسیار هم دشوار خود را رها کرده توانست. و همینطور وقت به انجام رسد دوستان عزیز. با یک پهلویی که شعباز داشت اینجا او را پیش صف میکند و راه پیش میگیرد توی مرحله نیمه نهایی که اکنون با ایستگی در مرحله های بعدی رقابت ها دشوارتر خواهند شد و دستی شعباز سعید ابرارov اکنون اینجا بالا می شود. پهلوانی فدراسیون روسیه امکان دارد که اکنون با آن تلاش هایی که داشت یک کمی قیافش البته آنقدر خوب هم نیست، ولی مهم برای پهلوان ما این موفقیت بود که مخلصان هم البته اینجا خوشحال گردیدند. در گیرنی رقمی رو دعوت کرده می شود. با خوری های وزنی تا 86 کیلوگرم نماینده
خب دوستان عزیز اکنون بعد از چند لحظه وزن 86 کیلوگرم میانی مردان هم آغاز می شود که پهلوانان یکی از افغانستان دیگری از ازبکستان به میدان می آیند. امروز خرد بزرگ با محبت بسیار هم صمیمی برای دستگیری پهلوانان آمدند. خب داور اشاره میکند که رقابت آغاز می شود. دوستان عزیز در وزن 86 کیلوگرم اکنون رقابت آغاز می شود. با لباس های سفید نماینده جمهوری ازبکستان عمر بازاروف است و نماینده افغانستان که سبز پوشش سیاد صدد عبدالمنان است که میانی هم برای راه یافتن به مرحله نیمه نهایی اکنون نیروسنجی میکنند. پهلوانان ازبکستان تجربه خیلی خوب دارند در عمان گوشتنی ملی گوشتنگیری که شباهت دارد به گوشتنی کورش ازبکی. از همین خاطر در اکثر وقت ما پهلوانان ازبکستان، تاجیکستان و ایران را میبینیم که در گوشتنگیری موفقیت بیشتر خود را نشان میدهند. همین حالا پهلوان ازبکستانی افغانستانی توجه برای اجرای اصول است. حالا که درون نکرد ولی پرتاب کردن نتوانست. پهلوان ازبکستانی هم اینجا فشار آورده ایستاده است. از گریبان داشت و همان یک خپیدنی داشتن اول بود، خیلی طولانی شد برای هر دو و اشاره میکند داور که گریختن بود از حمله رقیب و اینجا اکنون با پهلوان افغانستانی اشاره کرد داور که کم فعال بود. البته آگاهی هم داده می شود به او. اثر آستین پهلوان ازبکستانی خیلی مستحکم داشته است و موقعیت برای پهلوان افغانستان ولی زیدی حمله را اینجا خیلی خوب استفاده میکند عمر بازاروف و امتیاز بدن. این به پهلو مانند بود اما داور بدن بهاگذاری کرد. اکنون یک قدم پیش میگذارد پهلوان ازبکستانی دلشاد بازاروف، معذرت عمر بازاروف پیشرفتی خود را اکنون با همون یک بدنی که داشت میگیرد. یادآور میشویم دوستان عزیز که هر یک کوشش هایی که خوبتر به نظر میرسند از جانب پهلوانان با بدن بهاگذاری می شود و 5 بدن برابر به یک پهلو است. اکنون بدن دویم به پهلوان ازبکستانی هم داده می شود. در صورت آنه که پهلوان 5 بدن میگیرد برابر به یک پهلو است اما یک پهلو برتری دارد، یک پهلوی مستقیم گرفتن برتری دارد از 5 پهلو. اینجا موقعیت خیلی خوب است برای پهلوان ازبکستانی، پرتاف از هلوک درونه و حلال. از آغاز معلوم بود که پهلوان ازبکستانی بسیار هم خوب اینجا رقابت را شروع کرد، بعداً 2 بدن گرفت و با هلوک درونه پرتافتش حلال بهاگذاری گردید. اکنون اون نیز به مرحله نیمه نهایی رای خود را هموار می سازد. در وزن 86 کیلوگرم عمر بازاروف در همین حالت این حرکت اولی بود که بعداً بهاگذاری شد و بعداً از هلوک درونه پرتاب کرد که با امتیاز حلال حریفش را تسلیم نمود. درگیری رقمی گل
tashkilotdan namoyander Jumhuriy Tojikiston Haqnazar Nazarov همکنون دوستان عزیز در رقابت مرحله دیگر چهار یک نهایی پهلوان تاجیکستانی حقنظر نظروف با نماینده فدراسیون روسیه الکسی کورناچنکوف باید در میدان شوند. داوران الکی جایهای خود را اشغال کردند. داوران جای خود را اشغال کردند و اکنون پهلوانان هم به نزدی گیلم میآیند. در مبارزه حقنظر نظروف در داوی اول بر نماینده مصر خیلی تلاشی زیاد کرد ولی با دشواری موفق شد. همین طور حقنظر نظروف نماینده تاجیکستان سفید پوش است و سبزپوش نماینده فدراسیون روسیه الکسی کورناچنکوف است که در مرحله چهار یک نهایی مبارزه را ادامه میدهند. اکنون همه مخلصان هنر و استعداد حقنظر نظروف را خیلی خوب میدانند ولی پهلوان روس هم اذیت قد و بس معلوم است که یک سیمای پهلوانانه دارد. تجربه شاید در گشتین جودو هم بیشتر داشته باشد، انیق‌تر نمیدانیم ولی این را جریان رقابت نشان میدهد. وابستگی دارد از هنرنمایی حقنظر نظروف. حقنظر نظروف بیشتر در گشتین های کورش قزاقی، کورش ازبکی در مسابقات مختلف نتیجه بیشتر دارد. اما اکنون از زمانی که گشتین ملی گشتینگیری جهانی شد اون نیز قدم‌های استوار در این رشته هم الکی گذاشته ایستاده است. و اینجا حقنظر میخواست حلوکی درونه رو به کار برد ولی ضد حمله پهلوان روس بسیار هم سری وقتی بود. یک لحظه اکنون یک تک میگویم در گشتینگیری با ترتیب می‌دارد حقنظر و اکنون بار دیگر داور گیرد امر میکند رقابت شروع می شود. و پهلوان روس همینجا توجه داشت اما فشار حقنظر او را از روی گلیم بیرون میکند. معلوم است چون در آغاز هم گفتیم پهلوان روس چندان پهلوان کم تجربه یا سهل و ساده نیست برای حقنظر نظروف. هر دو هم از گریبان داشتند و با دست راست موقع دیگر رو پیدا کردنی هستند. ببینیم نوبت به نوبت به همون داشتن ها توجه میکنند. فاصله هم البته بین هر دو این پهلوان دیده می شود، نزدیک نمی شوند. معلوم است که از دور ایستاده گشتینگیری میکنند ولی اگر خواهند که امتیاز گیرند حتما که باید حریف را با خود نزدیک کرده بعداً برای اجرای اصول تلاش نمایند. و سر زانو می نشیند همین حالا پهلوان روس الکسی ولی روشی او را حقنظر خیلی خوب می داند. پیش از این مسابقه البته قهرمانی تاجیکستان برگزار گردید. نفران ارزنده آن نفرانی که زینه های افتخاری را صاحب شدند بعدا انتخاب گردیدند برای اشتراک در مسابقه بین المللی آید به گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه که البته در برابر آنه که پیروزی به دست میارند پهلوانان مکافات های ارزشمند را هم از جانب شهرداری دوشنبه صاحب می شوند. دوستان عزیز همین حالا ما فرصت داریم که از آن
талошу кӯшишу барномарезиҳои федератсияи гӯшингирии тоҷикистон гуфта бошем, чунки хеле талош карданд барои оммавияти ин ришта, барои ҷаҳоннишавии ин ришта дар якҷоягӣ бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе. хуб, камфаъолии паҳлавони рус инҷо мушоҳида гардид. Инро ҳам довари кунҷӣ тасдиқ кард ва довари марказ акунун огоҳии аввалро ба Алексей медиҳад. акнун мавқеият барои паҳлавони мо наздик мекунад ҳарифро. бештар аз ҳамон ҳалуки даруна ҳақназар Назаров ҳарифонро шикаст медиҳад, вале инҷо нахуст шуда Алексей мехост با اصول کمری پرتاب کند. طولانی تر می شود نسبت به رقابت های دیگر برای حق نظر، چون رقیب پرقوت است. کوشش های پهلوان ما زیادتر است. شاید اکنون اینجا باز داور به قرار آید یا از مرکز رقابت را بار دیگر شروع کنند. بله، همین گونه است. گیرید میگوید داور. آن هنرنمایی شایسته ای که در گوشتین های میدانی نشان میدهد. حق نظر ما در گوشتین های رقابت های رسمی براستی کمتر مشاهده میکنیم. اینجا البته بیشتر به همان ربط دارد که قاعده ها یا همون نظامنامه در سطح درکاری در سطح درست باید اجرا شود. به همون خاطر کمی حق نظر هم از همون توکل کردن خود را باز می دارد. به همین خاطر شاید باشد، اما وقت هم ثانیه های خیلی کوتاه تا انجام رقابت باقی ماندن. تنها یک آگاهی دارد پهلوانی روس که این تقدیر رقابت را حل نمی کند، اما این تنبیه حل می کند. اگر با همین نتیجه رقابت جنبست گردد، حق نظر الکی غالب این جفت دانسته می شود و روی خود را به مرحله نیمه نهایی هموار می کند که در ثانیه های باقی مانده گمانم که دیگر فرصت نیست برای پهلوانی روس و همین طور هم شد. دوستان عزیز، تلاش های بسیار هم خوبه که هر دو داشتن، نتیجه نآورد، اما با همان تنبیه‌ای که پهلوان روس گرفت، حق نظر نظرف روی خود را به مرحله نیمه نهایی هموار میکند. قدم به قدم نزدیک می شود. اکنون حق نظر برای به دست آوردن مقام های افتخاری برگیرمی رقمی کو دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان عمر رسولوف، نماینده فدراسیون روسیه فدی کوجاف. برگیرمی رقمی دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر باقیوف، نماینده فدراسیون روسیه علی توسونوف. همکنون رقابت های دیگر در مرحله 4 یک نهایی در وزن 86 کیلوگرم جریان میگیرد. خب، سفید پوش عمر رسولوف نماینده تاجیکستان است و با لباس های سبز علی کوژف از فدراسیون روسیه
мубориза мебаранд акунун барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳои. Умар Расулов бисёрам таҷрибаи хуби майдонҳои гӯштингириро дорад. дар риштаи ҷудо ҳам албатта ҳунарнамоӣ мекард, он қадар муваффақ набуд ва дар гӯштини миллӣ Умар Расулов таҷрибааш баростӣ мавриди васфу тавсиф ҳаст. аввалин кӯшиши паҳлавони мо вале бенатиҷа. хуб аз гиребон медорад ин навбат. Умар Расулов сари зону ҳам нишаст, вале он қадар мавқеияти дуруст набуд барои партов кардан. ин навбат ҳам ҳаракати Умар Расулов. бори сеюм аст ки Умар сари зону менишинад, аммо ба ин шакле ки ӯ мехоҳад албатта партов кардан хеле мушкил аст. дар қувваозмоии паҳлавони рус ҳамакунун доварон камфаолиро мебинанд. огоҳии аввалро маҳз довар ба паҳлавони рус дод. Али Куржев. паҳлавони рус, чун агар таваҷҷӯҳ кунед бинандаи азиз, қомати рост гӯштин мегирад. аз гиребон доштан акнун барои ҳарду ҳам мавқеият ҳаст. вай бисёр ҳам хатарнок буд барои Умар Расулов, вале инҷо ҳалол аст. ҳаракатро албатта паҳлавони рус анҷом дод, аммо вақте ки худ ба тахтапӯш афтод, инҷо ҳалол бар ҷониби паҳлавони тоҷикистонӣ аст. аммо довар мехоҳад ба хотири оне ки қарораш мутмаин бошад ё ки қарораш дуруст бошад, ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунад ки ҳаракати Умар Расулов дар ҳамин ҳолат буд. гумонам дар фурсати охир зидди ҳамларо ба кор буд. ана ҳамин ҳолат бо дасташ каме фишор овард, аммо на паҳлӯ инҷо баҳогузорӣ мекунад. довар рақобат акунун идома меёбад. бо як паҳлӯ Умар Расулов акунун аз ҳариф пеш мегузарад. зидди ҳамла буд инҷо аз ҷониби паҳлавони мо, вале билохира ба имтиёзи паҳлӯ расид. паҳлавонони мо акнун дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ ба оҳистагӣ роҳи худро ба даври ниманиҳоӣ ҳамвор мекунанд, яке пайи ҳам. агар таваҷҷӯҳ кунем, бештар паҳлавони ӯзбекистонӣ инҷо каме муваффақанд. ҳаракати охире ки Умар Расулов дошт бисёр ҳам иҷроиши хуб буд, аммо бидуни имтиёз буд. хуб, дар маҷмӯъ дар ин рақобат фаъолӣ паҳлавони мо хубтар дида мешавад. бояд ҳамин гуна бошад, чун мо ин риштаи аҷдодии мо аст. мо аз хурдӣ дар ҳамин ришта калон шудем. пас бояд таҷрибаи хуб дошта бошем ва бояд кӯшиш кунем ки дар ҳама мусобиқаҳои сатҳи байналмилалие ки дар риштаи гӯштингирӣ доир мешаванд, мо муваффақ бошем. хуб, ишора мекунад довар ки паҳлавони рус яктаки худро ба тартиб дарорад. баъдан рақобат оғоз мешавад.
وقت هست برای تغییر دادن نتیجه. فشار علی کورژف بود. بدن هم میگیرد پهلوان روس. اگر همین تاپ دادن برای عمر رسولوف کمک نمیکرد شاید امتیازی پهلو هم میشد برای پهلوان روس. انا همین گونه موقعیت را اشغال کردن بسیار خطر دارد. از این حالت هر دو هم دست میکشند، چون از با هر دو دست از کمر داشتن و مانند گشتینی کمربندی پرتاب کردن خیلی قلای است. و اکنون وای نوبت هم تلاشی عمر رسولوف باز هم بدون امتیاز. از چی باشد که عمر رسولوف بیشتر برای اجرای اصول حرکت میکند اما نقطه نهایی رو به خوبی رسانده نمیتواند. تنبیه اکنون به پهلوان روس. علی کورژف با یک پهلو همان پهلوان تاجیکستانی پیش صف است. هیجان و هیاهوی مخلصان اکنون به خاطر پرتاب در گیلم دیگر است که ابوبکر باقیوف آنجا پرتاب میکند. ما متوجه میشویم به رقابت عمر رسولوف با حریف روسش. اکنون این نوبت علی کورژف هم موقعیت را خیلی خوب اشغال میکند، ولی اشاره میکند داور مرکز که کم فعالی عمر رسولوف در همین حالت مشاهده شد. بله اکنون عمر هم آگاهی میگیرد چون کم فعال بود. با سر زانو نشستن های عمر تا کنون نتیجه نمیدهد. ثانیه های خیلی کم موندن از وقت اساسی، ولی یک پهلو پیشرفت میکند. پهلوانی ما رو هم بدن دارد هم تنبیه دارد. نماینده فدراسیون روسیه، اما در حرکت آخر که پایزنی داشت عمر رسولوف در حال یک امتیازی بدن رو هم صاحب می شود. کمتر از 30 ثانیه اکنون باقی میماند. گمانم در ثانیه های آخر اکنون پهلوان روس فقط در حالت هجوم یا بیشتر کوشش میکند که امتیاز ستاند.
در آخر علی هم یک کم فعال شد، اما ثانیه های باقی مانده برای او تا کجا کمک میکنند، چون که خیلی ثانیه های کم باقی مانده است. کمتر از 3 ثانیه. همینطور عمر رسولوف در مبارزه با حریفش از فدراسیون روسیه علی کورژف دست بالا گردید و راه خود را به مرحله نیمه نهایی هموار میکند. پهلوان تاجیکستانی این همان لحظه های جالبه که هر دو هم حرکت داشتن. این فشاری پهلوان فدراسیون روسیه بود که برایش بدن آورد و این حرکت آخره که برای عمر رسولوف امتیاز بدن را آورد. این هم همان مخلصان، دوستداران و هواداران گشتین ملی، گشتینگیری هستند که واقعا در گشتین ملی، گشتینگیری سن و سال عموما نقش نمی‌بازد برای مخلصی کردن. انا همین رقص‌های جالب این خردسال بسیار هم شوخ به خاطر هیجان، به خاطر خوشحالی مخلصان است. خوب، اکنون در وزن 86 کیلوگرم رقابت دیگر رو ما متوجه میشویم که باز هم یک نماینده تاجیکستان اینجا به میدان میبراید. تویچیبک در اکران های ما و شماست. تویچیبک شریپوف با یک تکی سفید نماینده تاجیکستان و حریفی او یکی از رقیبان بسیار هم پرقوت غنیبازو مسعود از جمهوری اسلامی ایران است که در همه مسابقه‌های بین المللی که در تاجیکستان برگزار می شود این پهلوانی صاحب تجربه شرکت می کند و بارها البته مقام‌های افتخاری را هم صاحب گردیده است. پهلوانی جمهوری اسلامی ایران اکنون کوشش اول از جانب تویچیبک شریپوف، ولی تجربه غنیبازو بسیار خوب است. او گشتین ملی گشتینگیری را خیلی خوب آموخته است، از همه روش ها و اصول های گشتینگیری به خوبی آگاه است. به همین خاطر برای تویچیبک شریپوف مشکل است غلبه بر مقابل پهلوان ایرانی. اکنون از بالا می دارد پهلوان ایرانی، اما زیر حمله تویچیبک شریپوف اینجا نتیجه نآورد. امر میکند داور که گیرد از مرکز. تا کنون دقیقه های اول برای هر دو پهلوان یک مرحله سنجشی هم دیگر هم به حساب می رود، چون یک دیگر رو می آموزند. اما اینجا کمفعالی تویچیبک شریپوف مشاهده شد. آگاهی اول رو داور محض به پهلوان ما می دهد. از پس گریبان داشتن برای پهلوان ایرانی خیلی موافق است، اما برای پهلوان ما نه. خوشبختانه این حالت برطرف شد. دست حریف را می کند. اینجا تویچیبک شریپوف سری زانو می نشیند، ولی غنیبازو بسیار قوی است. غنیبازو بسیار قوی است و با خوبی هم میداند که باید چگونه بر مقابل پهلوان تاجیکستانی هنر نمایی کند. حرکتی تویچیبک شریپوف اینجا با امتیاز پهلو
баҳогузорӣ мешавад ва акнун паҳлавони мо чун мо васфи паҳлавони эронӣ мекардем, аммо паҳлавони мо инҷо фаъол гардид. бори дуюм мехоҳад партов кунад Туйчибек Шарипов. бо як бадан ҳамин ҳоло пешсафии Туйчибек Шарипов дида мешавад, аммо танбеҳ мегирад. Туйчибек танбеҳ мегирад. ин албатта барои ӯ он қадар хуб нест, чун камфаъолиҳои баъдӣ метавонад ӯро аз рӯи гилем ҳам хориҷ кунанд. дигар боқимондаи вақти асосӣ маълум аст ки бо фишорҳои ғанибозу Масъуд шурӯъ мешавад, аммо Туйчибек ҳам навбат ба навбат барои партов талош карда истодааст. аз ҳалуки даруна ин навбат таваҷҷӯҳ кард ғанибозу аз камарбанд медорад ки барои паҳлавони мо бисёр хатар дорад. партов ва ҳалол аст. паҳлӯ инҷо довар баҳогузорӣ мекунад, чун гуфтем аз камарбанд доштан бисёр хатар дорад барои паҳлавони мо. аз ҳамин хотир ғанибозу хеле хуб пай бурд ин ҳолатро партов кард ва имтиёз паҳлӯ мешавад. аммо ғанибозу каме нигарон аст, чун ӯ гумон кард ки имтиёзи ҳалол аст, аммо довар ишора мекунад ки рақобат бояд идома кунад. акнун паҳлӯи ба дастовардаи ғанибозу аз бадани гирифтаи Туйчибек болотар меистад. не, инҷо чизе нест. бояд рақобат идома кунад. худи довар ҳам каме шубҳа дорад, ба экран нигоҳ мекунад, аммо аллакай қарори худро баровард довар. рақобат бояд идома кунад. барости агар мо дар ҳамин ҷо одилона баҳогузорӣ кунем, паҳлавони эронӣ албатта фаъолтар ҳам ҳаст. دعوت کرده می شود در گیلمی رقم 1 نماینده فدراسیون روسیه کورژف اویالی با نماینده جمهوری تاجیکستان سعیدجانی حیدر. хуб, машварати доварон акнун Туйчибек Шарипов акнун аз майдон хориҷ мешавад ва ғанибозу Масъуд роҳи худро ба марҳилаи ниманиҳои ҳанвор мекунад. барости хуб буд, ҳунараш аз паҳлавони мо дида бештар буд. ғанибозуро ва ҳамин тавр ба марҳилаи баъдӣ роҳи худро ҳанвор кард. мо акнун баъд аз чанд лаҳза шоҳиди як рақобати бисёр ҳам ҳаяҷоновар, рақобати пуршиддат хоҳем шуд дар вазни ҷамъи 86 килограмм баъд аз дидани ана ҳамин наворҳое ки барои мову шумо пешниҳод карданд.
و البته محبت مردم ما به همه پهلوانان یک خیل است. ببینیم دستفشاری میکنند با پهلوان ایرانی و او رو البته دلبرداری هم روح بلند هم میکنند به خاطر این غلبه که داشت. همین است. مردم تاجیک مهمان نواز است. مردم تاجیک واقعا هم همه رو یک خیل دوست می‌دارد. همه پهلوانان رو یک خیل حرمت و عزت میکنند. این را البته مسابقه های ما بارها نشان دادند. خوب دوستان عزیز، در وزن جمع 86 کیلوگرم خورشید مجیدوف، یکی از امیدهای ما در این وزن، با لباس های سفید اندر میدان می شود. اما با نفر روبرو می شود که هم در گوشین کورش، هم در گوشین جودو و هم در گوشین ملی گوشتینگیری تجربه بسیار هم کافی هم دارد. خوب دوستان عزیز، خورشید مجیدوف سفید پوش است و با لباس های سبز نماینده جمهوری ازبکستان شیر محمد جندریف. اکنون رقابت در وزن جمع 86 کیلوگرم در مرحله 4 یک نهایی آغاز می شود. تجربه هر دو هم واقعا بسیار هم کلان است. سری زانو می نشیند خورشید مجیدوف، ولی خواهش بسندگی نکرد. شیر محمد جندریف پهلوان جوان است از ازبکستان که چند روز پیش در گرند سلم هم هنرش را نشان داده بود. در وزن تا 100 کیلوگرم. اما امروز میبینیم در گوشتینگیری در این مسابقه با نفوذ بر مقابل خورشید مجیدوف در مرحله 4 یک نهایی نیروسنجی میکند. هر دو هم اکنون از گریبان نوبت می‌دارد. اگر از جهت تجربه گیریم دوستان عزیز، خورشید مجیدوف تجربه بیشتر دارد، اما نیروی جوانی پهلوان ازبکستانی شاید برایش کمک کند. اما ما با هنر خورشید مجیدوف باور داریم. خورشید مجیدوف بیشتر با سر زانو نشسته پرتاب کردنهایش معمول است میان مردم و اکنون آگاهی به خورشید یا نه از چشمش کمی آسیب میبیند. بله، آگاهی به خورشید مجیدوف که این البته آنقدر خوب نیست برای پهلوانی ما، چون تنبه هم میتواند در غالبیت یکی از این پهلوانان تاثیرگذار باشد یا مغلوبیت تاثیرگذار باشد. به همین خاطر خورشید باید فعالی خود را بیشتر نشان دهد. البته خورشید مجیدوف امروز در برابر اونه که تاجیکستان را در مسابقه های سطح با نفوذ معرفی کرده ایستاده است، البته در ثبات جامعه، در ثبات کشور هم سهم بزرگ دارد، چون در مقامات پروکراتور فعالیت میکند. البته این برای یک ورزشگر افتخار بزرگ هم هست که در دو سمت در معرفی کشور، در پیشبرد جامعه نقشی خیلی مهم دارد. از گریبان اکنون پهلوان ازبکستانی می دارد، چون موقعیت خوب نبود رها می کند و بار دیگر نزدیک می شوند هر دو. خورشید مجیدوف البته سالهای قبلی در رشته جودو واقعا هنر شایسته داشت.
خود را به طوری در کاری نشان میداد، اما بعداً با گشتنی ملی گذشت که همکنون هم در گشتنی کورش و در گشتنی ملی گشتنگیری نیروسنجی میکند. تلاش‌های هر دو نتیجه نداد، اما کمفعالی خورشید را اینجا داور مشاهده کرد. تنبیه با پهلوانی ما. این تنبیه البته با همین نتیجه انجام یافتن وقت تاثیرش را میرساند. پهلوانی ازبکستانی از سر آستین داشت، میخواست این حالت را برطرف کند، ولی داور اشاره میکند که فاولتر باشد، باید گوشتین گیرد. این بیشتر به خورشید مجیدوف البته کم فاولی خطر دارد. هرچند رقابتی پرشدت یا رقابتی جالب هر دو نشان ندادند، اما تلاش ها هست. ثانیه های با شمار موندند تا انجام رقابت، ولی تنبیه دارد خورشید مجیدوف و شیر محمد جندریوف باشد. اینجا بدن بود یا نه؟ نه. کمی اگر صورتی بلند می داشت پرتافت خورشید، در ثانیه های آخر شاید امتیازی بدن را هم صاحب می شد پهلوانی ما. خب وقت به انجام می رسد دوستان عزیز. در این مرحله پهلوان ازبکستانی دست بالا می شود، چون پهلوانی ما تنبیه داشت و همکنون جندریوف با مرحله نیمه نهایی برای خود را هموار می کند. اکنون برای پهلوان ما امکانیت هم باقی نماند و در این مبارزه شکست می خورد. With white attack, representative of Uzbekistan, Ziadullayev Agor. With green attack, representative of Kazakhstan, Shoemar Donbekli. Bagireni Rakami ko davat karda meshavad. ورزشکارانی وزنی با اضافه 86 کیلوگرم نماینده جمهوری ترکمنستان پکین گوالیف و نماینده جمهوری تاجیکستان اولوغبek رحیمov. اکنون دوستان عزیز شما را دعوت میکنیم باز به تماشای یک رقابت دیگر در وزن جمع 86 کیلوگرم در مرحله 4
یک نهایی. خوب، پهلوانی ترکمنستانی سفید پوش است. قوانچ بگالیف از ترکمنستان سفید پوش است و اولوغبک رحیموف سبز پوش برادر تیمور رحیموف اکنون برای راه یافتن به مرحله نیمه‌نهایی با حریفش از ترکمنستان نیرو می‌سنجد. اینجا داور باید ایواز گردد. تیمور رحیموف پهلوان موفق تاجیک اکنون برادرش را همین حال دستگیری میکند. در چمپیونات تاجیکستان گوشتینگیری او خیلی هیجان داشت برای رقابت‌های برادرش. اکنون این نوبت متوجه میشویم. خوب، رقابت دوستان عزیز آغاز گردید. اولوغبک رحیموف خودش کمی بلندتر است از حریفش. پهلوان ترکمنستانی از گریبان این لذت داشت، اما اولوغبک به او امکان نداد. موقع داشتن از بالا برای اولوغبک رحیموف خیلی مساعد است، چون میتواند که از هلوکی درونه یا از هلوکی بیرونه هم استفاده کند در همین حالت، ولی نه، دست میکشد. پهلوان ترکمنستانی در دقیقه های اول بیشتر ببینیم تلاش میکند به حالت گریبان داشتن، چون رقابت های قبلی او را مشاهده کردیم بیشتر سری زانو نشسته پرتاب میکند. اما این لحظه برای اولوغبک موقعیتی خوب است، نزدیک میکند حریف را، اما تا کنون برای موفق نمیشود. پایزنی از پس گریبان داشتن و بعدا جفس حریف را با خود گرفتن بسیار خوب است برای پهلوان تا پرتاب کند. اینجا داور رقابت را باز می‌دارد و تیمور الکی از جای برمیخیزد. آگاهی با پهلوانی ترکمنستانی کم فعال بود. اکنون این نوبت نه باید کمربند را نگذارد که حریف مستحکم دارد اولوغبک، چون از کمربند داشتن دیگر موقعیت یا بسیار هم حالت موافق برای رقیب پیدا می شود تا پرتاب کند. پایزنی از جانب اولوغبک. اکنون حریف را تکان میدهد پهلوانی ما. پایزنی ها نوبت به نوبت از جانب اولوغبک رحیموف هست، ولی شاید این نوبت باز کمفعالی پهلوان ترکمنستانی، اما تکیه گذاشتن اکنون تنبیه می‌آورد برای پهلوان ترکمنستان گوانچ بگالیف. این البته بر سود اولوغبک رحیموف است. براستی چندان رقابت جالب نشان ندادن هر دو، ولی
танбеҳ ба паҳлавони туркманистонӣ аст ки ин бар суди улуғбек раҳимов аст. Representative of Russian Federation Anton Brajo, with representative of Uzbekistan Bekmurod Multiboyev. خب اما تلاش‌های بدون نتیجه از جانب هر دو پهلوان ادامه دارد، ولی اکنون سر زانو نشستن برای پهلوان ترکمنستانی ثمر نیاورد. در رقابت تیمور رحیموف البته سهراب عبدالرحمانوف هم مربی او و مربی اولوغبک هم نشسته است که صدا بلند میکند برای اولوغبک رحیموف. اکنون این شاید برای اولوغبک فعالیتش را اثبات کند یک بار دیگر، چون این تلاشش میتواند که حریف را بیشتر فشار بیارد و مجبور کند که از میدان خارج شود، ولی حالا درون از جانب گوانچ سهراب عبدالرحمانوف هم توصیه میدهد، صدا میکند و چیزی را اشاره میکند که نباید این خیل شود. خسته هم است پهلوان ترکمنستانی برای اولوغبک رحیموف که همچون چمپیون تاجیکستان در سال 2024 است در رشته گوشتینگیری البته خیلی مهم است که در این مسابقه هم به حیث رقم یک باشد. 15 تا ثانیه دیگر باقی مانده است. یک قدم دیگر برای اولوغبک رحیموف که به مرحله نیمه نهایی رای خود را هموار کند. در گیلمی رقم یک دعوت کرده می شود نماینده یونان زنکاس علیس با نماینده وقت را باید اکنون کشال دید و همینطور هم شد. دوستان عزیز، اولوغبک رحیموف اینجا پیروزی به دست میارد، روی خود را به مرحله نیمه نهایی هموار میکند که همه مخلصان کف میکوبند و تیمور رحیموف هم البته از موفقیت برادرش خوشحال است. اما در این وزن انتون بریچوف بکمرود اولتیبویف است که بسیار رقیبان پرقوت هستند که بعد از این رقابت به میدان میبرایند. برای اولوغبک اکنون مرحله نیمه نهایی بسیار پرشدت جریان خواهد گرفت. گیلمی رقمی 2 دعوت کرده می شود. ورزشکارانی به اضافه 86 کیلوگرم نماینده جمهوری نماینده فدراسیون روسیه انتون براچوف و نماینده جمهوری ازبکستان بکمرود اولتیبویف. مخلصان هم آماده هستند که رقابت بعدی رو در وزن جمعی 86 کیلوگرم دستگیری کنند، مخلصی کنند. داوران هم عوض گردیدند، داوران روی گیلم
خوب پهلوانی فدراسیای روسیه آنتون براچف سفید پوش است و سبز پوش بکمرود آلتیبایوف یکی از مدعی اساسی در این وزن از ازبکستان رقابت را همکنون آغاز میکنند. آنتون براچف در مسابقه های جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به جودو و در مسابقه های گوشتنگیری پیوسته شرکت میکند. آلتیبایوف هم بیگانه نیست برای مخلصان و هواداران گوشتنی ملی گوشتنگیری. بکمراد آلتیبایوف در قهرمانی جهان جایزه دار بود در گوشتنی جودو و اشتراکچی بازی های المپی هم هست. حرکتی پهلوان ازبکستانی اینجا بیشتر است. او اکنون حریفش را خسته میکند با ایستگی و میخواهد پرتاب کند. بکمراد آلتیبایوف در رشته کورش ازبکی هم البته نتایجی بیشتر دارد، اما آنتون براچف باشد در گوشتنی جودو بیشتر در مسابقه های سطح مختلف هنرنمایی میکند. اینجا با سر زانو نشست پهلوان ازبکستانی، ولی با این وزنی که دارد حریفش با سر زانو نشسته پرتاب کردن خیلی مشکل هم هست. در گیلمی رقمی یک تیاری بینند ورزشکار دختران وزن تا 57 کیلوگرم گندبال کنسنتریک نماینده مغولستان با نماینده فدراسیون روسیه مزیدووا آیلینا. جریان میگیرد رقابتی هر دو برای بکمراد آلتیبایوف. این رقیب اکنون دشواری به میان آورده ایستاده است. ولی یک راه خوبی دیگر دارد پهلوان ازبکستانی. حریف را خسته میکند و بعدا برای اجرای اصول تلاش خواهد کرد. ولی آنتون براچف هم تا کنون خوب ایستادگی کرده است. برای برآمدن از روی گلیم به آلتیبایوف آگاهی میدهد داور. با یک دست داشت و میخواست از هلوکی درون استفاده برد آلتیبایوف و بالاخره امتیازی بدن را به دست میارد. کمی دستش رها خورد، اگر وگرنه شاید ما اینجا حلال را میدیدیم. چند روز پیش در بولیانی بالا ناحیه دنغره مسابقه گوشتنگیری دایر شده بود که خورشید مجیدوف در کوتاه‌ترین ثانیه ها برای به دست آوردن جایزه پهلوان ازبکستانی را شکست داده بود. اما این پرتافتی آلتیبایوف بعد از امر داور بود که این البته حساب کرده
نمی شود. و حرکت انتون برچف اکنون برایش امتیازی بدن رو میارد. نتیجه از حساب امتیازها اکنون برابر می شود. اما پهلوان ازبکستانی یک آگاهی هم دارد. پرتوف ببینیم نوبت به نوبت روش رو دیگر میکند. پهلوان ازبکستانی از دیگر سمت میخواهد تلاش کند، باز سمت رو دیگر میکند برای غلبه رو به دست آوردن. و سر زانو می نشیند آلتیبایوف، اما آگاهی اکنون با پهلوانی فدراسیون روسیه. آیا فشاری که اینجا داشت انتون برچف اکنون بدن دوم برای این حرکت آخری که از جانب پهلوان روس بود. آلتیبایوف دیگر باید منتظر نشود. حرکت و هلو، نه پهلو البته دوستان عزیز. اینجا اکنون انتون برچف زیدی حمله رو خیلی خوب با کار برد. آن دو بدنی که داشت امتیاز پهلو رو هم اکنون صاحب می شود، اما نزدیک به حلال بود این حرکت پهلوان فدراسیون روسیه. این رو هم شاید اکنون زیر آن تحلیل قرار بدهند هیئت مشاوره تا حرکت انتون برچف. انتون برچف پهلو بود یا حلال؟ انا همین حالت چی اشاره میشود؟ بله پهلو است. رقابت ادامه میکند در ثانیه های باقی مانده. دیگر اکنون ثانیه های باقی مانده را با فشار میخواهد پشت سر کند بگمراد آلتیبایوف، ولی در 27 تا ثانیه گمانم کاری کردن نمیتواند دیگر پهلوان ازبکستانی. با این طرح وقت به انجام رسید دوستان عزیز. با یک پهلو دو بدن انتون برچف دست بالا می شود و روی خود را به مرحله نیمه نهایی هموار می سازد. دعوت کرده می شود ورزشکار دختران وزن تا 57 کیلوگرم. نماینده مغولستان با نماینده فدراسیون روسیه مزیدوف ایلینا با گیلمی رقمی دو دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان شریف جان نظریف با نماینده جمهوری افغانستان مرادی عبدالعزیز
with white yaktak. Representative of Mongolia, Ganbol Kansetse. With green yaktak. Representative of Russia, Mazitova Ailina. خب دوستان عزیز اکنون رقابت ادامه میکند. شریف جان نظریوف نماینده تاجیکستان سفید پوش است. نماینده جمهوری اسلامی افغانستان مرادی عبدالعزیز اکنون در وزن جمعی 86 کیلوگرم در مرحله 4 یک نهایی با هم میآیند. شریف جان نظریوف آمادگیش امسال واقعا هم خوب بود و اکنون فرصتی هم دارد که قدم‌های استوار به مرحله نهایی گذارد. اکنون این فشار شریف جان نظریوف پهلوان تاجیکستانی حریفش را مجبور میکند که آگاهی بگیرد. و موقعیت برای هر دو هم خیلی خوب است. با سمت قفا اینجا میتواند شریف جان نظریوف پرتاب کند. پهلوان افغانستانی هم البته بسیار چالاک است در همین حالت و بعد از امر داور بود این پرتاب. الکی داور ایستید امر کرده بود بعدا پرتاب اجرا شد. البته که این حساب کرده نمی شود. و موقعیت برای شریف نظریوف. وزن حریف گرانتر از زمین خاطر پرتاب کرده نتوانست، اما برای پهلوان ما البته فرصت هست، چون امسال مخصوصا آمادگی و تمرین های نظریوف برای همین مسابقه بود. در چمپیونات تاجیکستان مقام اول را گرفت و حرکت شریف اکنون امتیاز بدن بهاگذاری شد. و فشار دیگر از جانب شریف جان نظریوف. از جهت قد و بس البته شریف جان نظریوف بلندتر از حریف، ولی ناباب است پهلوان افغانستانی برای شریف جان نظریوف. انتون بریچوف در مرحله بعدی اولوغبک رحیموف شیر محمد جندریف، اینها از نفرانی هستند که در مرحله های بعدی با بسیار هم رقابت پرشدت خواهد بود. خوب اکنون تنبیه میگیرد پهلوان افغانستانی که این خواه به جریان این رقابت تاثیر میرساند، اما شریف جان نظریوف باید موقعیت رو نگذارد، وگرنه ببینیم بیشتر توجه میکند پهلوان افغانستانی از هلوکی بیرونه. از کمربند مستحکم داشته از پهلوانی ما، ولی نه الکی پای برد که
نزدیک نمیشوند. از فاصله که میانی همدیگر است پرتاب کردن دشوارتر است. به همین خاطر باید هرچی حریف رو نزدیک کنه شریف جان نظریف. اینجا چی اعتراضی دارد؟ پهلوان افغانستانی و اینجا حلال بر جانب پهلوان ما است، اما بین داور و پهلوان افغانستانی چی نافهمی هست و اینجا دستی شریف جان نظریف رو بالا میکند داور، اما اینجا اشاره میشود از جانب هیئت مشاوره از جانب سرداور مسابقه. این حالت تحلیل میشود. آقای کوروش چی اشاره میکند؟ و اشاره میکند که باید رقابت ادامه کند. بله، بله، چیزی نیست، ادامه میکند رقابت. تا کنون بر سود شریف جان نظریف است دیدار هر دو آنها. و برای پهلوانی ما پرتاب کردن البته آنقدر مساعد نبود از حلوکی بیرون نه و نتوانست این نوبت. فشاری اینجا پهلوان افغانستانی خیلی خسته گردیده است و داوران رو، داور کنجی رو نزد خود دعوت میکند. داور مرکز چی مشورت خواهد شد در اینجا؟ شاید کمفعالی پهلوان افغانستانی و او رو از میدان خارج کنند. ولی از اشاره دست داور مرکز شاید همین است که کمفعال هستند پهلوان افغانستانی. بله، و همینطور از میدان خارج می شود. حلال بر جانب شریف جان نظریف و او با مرحله نیمه نهایی رای خود را هموار می کند. In white, representative Islamic Republic of Iran, a Divandi Pardis, who is the representative of Yejib, Lamia Mohammed. خوب دوستان عزیز، بعد از چند لحظه ما توجه میکنیم به رقابت بانوان. با یک تک سخت نماینده جمهوری عربی مصر
این حال همین لحظه‌های جالبه که پهلوانان در جریان این رقابت نشان دادن. پرتوف‌های بسیار هم زیبای مرحله 4 یک نهایی برای ما و شما نشان داده می شود تا به میدان آمدن بانوان. پهلوان ازبکستانی Олтибоев هم تلاش کرد اما انتون برچف موفق تر بود. خوب همین طور دوستان عزیز بانوان هم آماده هستند. در وزن تا 70 کیلوگرم جانانه نظر و سفید پوش است. سبا کرامالی از جمهوری اسلامی ایران با لباس‌های سبز در میدان می شوند. اکنون رقابت را در مرحله نیمه نهایی در مرحله 4 یک نهایی بانوان مشاهده میکنیم. جانانه نظر و البته در گوشتینگیری هنرش خیلی شایسته هم هست، اما پهلوان بانوان جمهوری اسلامی ایران، تایپی چین، ازبکستان بسیار وقتهای اخیر هنر شایسته نشان میدهند. در مسابقه های بین المللی که در تاجیکستان می شود، حالا بیرونه از جانب جانانه نظر و نزدیک بود برای گرفتن امتیاز، اما موفق شدن نتوانست. این نوبت به هر حال فشار هست از جانب پهلوان بانوی ما. این نوبت از پس گیربان و پرتوف باید اینجا آگاهی باشد به حریف. اینجا صد گذاشت، بله کم فعال بود و آگاهی ماست به بانوی ایرانی داده می شود. و اینجا پهلو جانانه نظر و فشارهایش ثمر آورده ایستادند. حرکت آخرش اکنون پهلو به گذاری شد. یک پهلوی دیگر میتواند که اینجا او را دست بالا کند و حلال است. دیگر یگان شانس برای پهلوان بانوی جمهوری اسلامی ایران باقی نماند. با دو پهلو جانانه نظر و اینجا دست بالا می شود و اکنون به مرحله نیمه نهایی رای خود را هموار کرد. جانانه نظر و گلدختر جسور تاجیک دو فشاری که داشت امتیاز آور شد و بالاخره حریف را تسلیم کرد. Indirim number 2 and 1. Athletes in the 70 kilogram female. Nazar Shohista from Uzbekistan. Salyukova Azhar from Kazakhstan. در همین فضای زیبا در یک شکوه شهامتی که امروز ایدی مادران است، ایدی زنان و بانوان است، البته گلدختران تاجیک هم اکنون با یک عزم قوی در مسابقه بین المللی کشور ما را نمایندگی میکنند در عرفه ایدی مادران. البته به همه آن بانوان، مادران، زنان، خواهران و آن آلیه هایی که هستی ما هستند
ایدی مادران رو مبارکباد میگوییم و بعد از چند لحظه ما هنرنمایی باز یک گلدختر تاجیک رو میبینیم. خوب اکنون پیش از آنه که پهلوان بانوی ما با میدان بیاید بعدا شاید قلندر و اکنون ما متوجه میشیم بر رقابت دیگر. خوب ازهر سالیکووا از قزاقستان است، کبودپوش و بانوی ازبکستانی شایسته نظرова. شایسته نظرова سفیدپوش نماینده جمهوری ازبکستان بر مقابل حریفش از قزاقستان در این میدان شدند. کوشش‌های بانوان در پنجمین مسابقه بین المللی گوشینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه هم در قطار مردان ادامه دارد. بانوان هم در وزن 57 و 70 کیلوگرم امروز برای مقام‌های شایسته مبارزه میبرند و اینجا اکنون کمفعالی بانوی قزاقستانی ازهر سالیکووا دیده می شود. آگاهی اول را داور مسبو داد. یک لحظه توجه کرد اینجا شایسته تا بر زمین با زانو نشیند پرتاب کند ولی موقعش خوب نبود. والیبال نصیبی نماینده جمهوری اسلامی ایران ایدیوند پرویز. با مانند آن رقابتی که پهلوان بانوی ما جانان نظرova داشت، این رقابت چندان سرعتی بلند ندارد. خوب در میان بانوان بعد از این رقابت باز دو جفت دیگر با میدان میبرایند که البته در این میان شایده قلندر و هم از تاجیکستان هنرنمایی میکند. اصلا پهلوان بانوان ازبکستان در بیشتری حالتها به حریفان فرصت نمیدهند. در کوتاه‌ترین از فرصتها آنها را شکست میدهند، اما همین حالت همین رقابت برای بانوی ازبکستانی چندان با برار نرفته است. گرچند حریف یک آگاهی دارد ولی فشار هم هست از جانب او است. بدن اول را بانوی قزاقستانی میگیرد. اکنون بعد از آنه که پهلوان ازبکستانی امتیاز از دست داد، معمولا در همین حالت ها فشار بیشتر می شود.
وقت است برای تغییر دادن نتیجه برای پهلوان بانوی ازبکستانی. مسعود در حال اجرای اصول است، دست را خیلی مستحکم داشته است. اگر پرتاف اینجا، اما لحظه اخیر از هر پهلوان بانوی قزاقستانی اینجا کوشش کرد که با اصول کمری پرتاف کند. Representative of Taipei, Li Wanting. Guizgrinyaka, representative of Uzbekistan, Shapatova Hajar. ثانیه‌های با شمار ماندن، ولی پهلوان بانوی ازبکستانی هرچند تلاش میکند موفق نمیگردد. با همین نتیجه با خاتمه رسیدن این رقابت البته به نفع بانوی قزاقستانی است. از هر سالیکووا و اکنون آگاهی میگیرد بانوی ازبکستانی. فرصتی خیلی کم ماند اکنون تا انجام این رقابت. ثانیه های با شمار یک بدن پیشرفت میکند بانوی سبز پوش رو و در آخرین حرکتش گمانم بدن بود یا نه؟ نه. از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم مستمر نماینده این کار رو همراهی کرده است و در روند کار همیشگی شما با مخلصی همیشگیتون اطمینان است که باز هم صمیمیت خب گفتن ممکن است که دیگر برای پهلوان ازبکستانی فرصت نیست. از هر سالیکو و پهلوان بانوی قزاقستانی یک بدنی که داشت اینجا موفق می شود راه خود را اکنون به مرحله نیمه نهایی هموار می کند که او با احتمال زیاد با جانانه نظر و هنرنمایی خواهد کرد در مرحله بعدی. دنیا آگاهی نماینده جمهوری اسلامی ایران و نماینده جمهوری تاجیکستان شاهیده قلندر. خوب همینطور دوستان عزیز آغاز رقابت باز هم برای راه یافتن به مرحله
نیمه نهایی شروع می شود. شویده قلندرova پهلوانبانی تاجیکستانی سبز پوش است و دنیا آقایی از جمهوری اسلامی ایران با لباسهای سفید یا یکتکی سفید رقابت را آغاز نمودند. اکنون برای شویده قلندرova خیلی فرصت خوب است که یک قدم دیگر به مرحله نیمه نهایی باقی مانده است. اما به عنوان ایرانی چون تجربه نشان میدهد سالهای اخیر در رشته گوشتینگیری واقعا هم هنرشان شایسته است، چون قبلا هم گفتیم از تایپه چین هم یک گروه گل دختران پیوسته در مسابقه های گوشتینگیری شرکت میکردند که عین حال در گلیم دیگر هم هنرنمایی دارند، بسیار کسبیتی والا دارند. حرکتی شویده قلندرova سر آستین داشته است. یک لحظه پایزنی بود برای پهلوان بانوی ما. شویده قلندرova را بیشتر همون میدان های مردمی با سطح والا برآورد، چون در گوشین های میدانی که در شهر و ناحیه ها در دهاتی مملکت دایر میشد، شویده قلندرova بیشتر با مردان هنرنمایی میکرد. خب اکنون آگاهی به خاطر کمفعالی با شویده قلندرova. حریف را خم میکند شویده. پایزنی داشت، بار یک بار دیگر پایزنی، اما حرکتهایش به نتیجه سری زانو می نشیند پهلوان بانوی ما، اما بعد از امر داور بود. دنیا آقایی چون قبلا هم گفتیم به طور کافی دارد همون تجربه را که بر مقابل شویده هنرنمایی کند. اما گپ سر آن است که چون اشاره هم کردیم ما صاحبان این رشته ورزش هستیم. ما در مکتب گوشتینگیری از خوردی بزرگ شدیم، به همین خاطر هنرنمایی پهلوانان ما نیز باید در سطح درکاری باشد. و پرتافتی شویده امتیاز پهلو می شود. ببینید در یک فاصله بسیار هم کوتاه موقعیت را پهلوان بانوی ما اشغال کرد، پرتاف نمود و امتیاز پهلو را هم صاحب می شود که این الکی نصف غالبیت است برای شویده قلندرova. اما از بالا داشتن برای پهلوان ایرانی خیلی موافق است. نباید موقعیت را به حریف گذارد. شویده همانش از جایهای طلار الکی مالامال مخلصان است. در تاجیکستان در رشته‌های گوشتین کسی را مجبوراً به تالارهای ورزشی نمیارند. اختیاراً از تمام قلمرو مملکت امروز مردم خرد و بزرگ به تماشای این مسابقه آمدند و هر لحظه های جالب و هر لحظه های حساس صدا بلند میکنند و پهلوانان را دستگیری میکنند. ثانیه های به شمار ماندند تا انجام این رقابت، اما اینجا شاید داور با آن خاطر رقابت را باز داشت که شویده کم فعال بود یا نه اشاره میشد که از مرکز رقابت شروع گردد.
شویده باید اکنون ثانیه‌های باقی مانده را کوشش کند که به نفع خود انجام دهد. داور کنجی اشاره میکند که پهلوان بانوی ما کم فعال است. هر دو داوران کنجی. اینجا اکنون شویده تنبه خواهد گرفت. بله، کم فعالیش بالاخره او را به تنبه آورد، اما یک پهلو او را پیشتر میکند. کوتاه‌ترین ثانیه ها شویده پالنده و نزدیک است که به مرحله نیمه نهایی رود. در صورتی که شویده به دور دیگر رویابد همین هنری که دارد میتواند که از هر سلیک و را شکست دهد و همینطور هم شد. دوستان عزیز، خیلی خوشحال است شویده و مخلصان هم دستگیری میکنند. اکنون شویده قلندر و در وزن 70 کیلوگرم غالبیت به دست آورد. نماینده جمهوری تاجیکستان و در مرحله نیمه نهایی ما او را با از هر سلیک خواهیم دید. اکنون یک رقابت دیگر در مرحله چهار یک نهایی میانی بانوان باقی ماند. شهنازه بازارова و الینا پروکوپینا. پروپیکن که انیخترش دوستان عزیز بعد از چند لحظه به میدان خواهند برآمد. خوب، همینطور داوران هم عوض میگردن، هم داوران کنجی و هم داور مرکز. خوب، همینطور دوستان عزیز شهنازه بازارova سفید پوش است از ازبکستان. الینا پروکوپنکو از فدراسیون روسیه با لباس‌های سبز اندر میدان شده است و اکنون برای راه یافتن به مرحله دیگر که یکی از این جفت با شویده هنرنمایی میکند، چون ما قبلا با پهلوان بانوی قزاقستانی گفتیم پهلوان بانوی قزاقستانی با جانانه هنرنمایی خواهد کرد. The winner, Sama Kenan Adham from Syria. آمین. غالبیت نصیب نماینده سوریه سما کنان ادهم. خوب، کاملا برداشت اینجا و بانوی ازبکستانی و بعد طبیبان هم البته نیاز دارد. همین فرصت ما میتوانیم دوستان عزیز که در مورد اون تشبس‌های بزرگی که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و مخصوصاً تلاش و کوشش‌های بیشتری شهرداری دوشنبه بود برای جهانشوی گوشتین ملی هم میگوییم. البته چون آرزوی 1000 ساله مردم تاجیک بالاخره جامعه عمل پوشید و گوشتین ملی، گوشتینگیری مقام جهانی را البته که کسب کرد. دیگر ما از چمپیونات های آسیا تا چمپیونات های جهان و چمپیونات های آسیا، جام جهان و دیگر مسابقه های بانفوذ را اکنون برگزار میکنیم. از
تمام کشورهای انقریب از تمام کشورهای سیاره پهلوانان به تاجیکستان می آیند. البته که میراث اجدادی ما گوشتینگیری رواج یافتنش در داخل تاجیکستان اکنون سالهای آخر خیلی خوب به نظر می رسد. مهمتر از همه همون لباس یگانه ای که گوشتینگیری ما عموما گوشتینگیران ما دارند، این هم یک معرفگر فرهنگ ما در سطح جهانی خواهد بود. ببینیم در میان مخلصان از کوچکترین نورس تا پیران کار و موی سفیدان البته همه با محبت زیاد با این مجموعه با شکوه آمدند تا پهلوانان را دستگیری کنند. خوب برمیگردد بانوی ازبکستانی، از بینیش کمی خون میشورید و بعد از مراجعت به نزد طبیبان اکنون حالتش خوب است. ادامه میدهد رقابت رو، اما پایزنی پهلوان بانوی روس امتیازی بدن را برای او میارد. موقعیت رو خیلی نزدیک میکند بانوی روس که این البته خطر دارد برای شهنازه. اکی رقابت رو باز داشت داوری مرکز، اشاره میکند که از مرکز باید رقابت آغاز شود. فشاری الینا اینجا خیلی بیشتر است و اکنون تلاش برای داشتن در حال از گریبان می‌دارد الیانا و ما از فشار او با امتیاز دومی بدن آورده رسانید. نزدیک به پهلو بود البته که داور کنجی این را هم اشاره کرد، اما داور مرکز در حال بدن بها گذاری کرد. موقعیت خیلی خوب است برای بانوی روس به سمت قفا اگر پرتاب کند. کاری عریف نه نتوانست. در همین حالت یک توجه دیگر، یک کوشش دیگر از جانب شهنازه بازار بود، ولی تا کنون برایش میسر نشده است که امتیاز کسب کند. فشار الیانا وقت است تا کنون برای بانوی ازبکستانی و اکنون این نوبت بدن سیوم. یادآور میشیم دوستان عزیز که 5 بدنی که پهلوانان میگیرن با امتیاز پهلو برابر است. قبلا هم گفتیم علاقه 3 بدن دارد اینجا نماینده فدراسیون روسیه. ثانیه های آخر هم با آهستگی سپری می شوند.
حالوکی درونه را خیلی سری وقتی استفاده کرد بانو ازبکستانی و اینجا بدن میگیرد. میتواند پهلوان ازبکستانی ثانیه های آخر را با فشارهای پیوسته خود سپری کند. هر دو هم موقعیت را خوب داشتند. پایزنی از جانب شاهنازه ولی استید میگوید داور. 19 ثانیه دیگر تا انجام این رقابت از روی گلیم برآمد. الیانا و آگاهی هم میگیرد. فشاری بانوی ازبکستانی بالاخره نتیجه نداد با سه بدنی که داشت. الیانا و همینطور به مرحله نیمه نهایی می رود که با شایده قلندر و از تاجیکستان هنر نمایی می کند. در این مخوری والده تصمیم نماینده فدراسیون روسیه الینا پراکاپنکا the winner representative of Russian Federation Prakapenka Elena. دوستداران و هواداران رشته کشتیگیری بعد از 5 دقیقه واخوری‌های نیمه نهایی پنجمین مسابقه بین المللی آیین کشتیگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه آغاز می‌گردد. دوستان ارجمند حاضرین گرامی، شکر و حوصله کشتی اجدادی سال تا سال بالا می‌رود. امروز هم در تاجیکستان هواداران و علاقه‌مندان کشتی اجدادی بیشتر و زیادتر می‌گردد که در این زمینه خدمت‌های ارزنده‌ای اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و رئیس
دوستان عزیز با هم امروز پایتخت وطن محبوبی با قبایلی دارم و بردارم. امروز هم پیرو برای تاجیکستان برای استقبال صمیمی پهلوانان ابرمرد تاجیکستان و این مجمع با شکوه آمدنی در این جامعه خدمت‌های ارزنده‌ای رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی باید بزرگ است. ابرمردان تاجیک و مرحله میمنی‌های نفر امیدواری با شما و صمیمیت گوشتگیری را یک بار دیگر با فرهنگی مخلصی خود اثبات میکنیم و چهره‌هایی که امروز در مرحله میمنی‌های قرار دارند و حرمت و مخلصی خالصانه و عادلانه شما امیدوارم و این لحظه ها را انتظار هستند. ما از این شهامت از این نفوذ بزرگی عیدی محتشم که در روزی تجلیل مادران در پایتخت وطن محبوب ما برگزار گشته ایستاده است، یک بار دیگر بزرگی مادر را، آن شخصیت‌های ابرمرد و آن چهره‌های اصیل دنیایی را هم مادران و دنیا آمدند و افتخار این محتشمی مادران و خواهران محبوب یک تفکمی صمیمانه می‌کنیم. مادران ما همیشه شادمان و نیکنام و سعادتمند و عمری دراز ببینند. مادر از امروز ما و شما در لبان تبسم داریم و قلب ما همیشه سرشار از نشاط و خرسندی است. یک بار دیگر تا لحظه که ما را فرا می‌رسد و همه شما برای حضور فعالان امران عرض سپاس و تشکر می‌کنم که امروز در برابر ابرمردان در برابر پهلوانان نامی کشور امروز هم مخلصی و هواداری گوشین اجدادی را بار دیگر ثابت کردیم. بعد از مراسمی پوشیده شوی یعنی سپردن جایزه‌های افتخاری و غالب وزن مطلق از همه جایزه عالی وزینه اول $10,000 از جانب رئیس شهر دوشنبه و مقام دوم $6,000 و دو نفر زمین سوم $3,000 تقدیم می‌گردد و در مجموع رئیس محترم شهر دوشنبه رستمی امامعلی $100,000 آمریکایی برای غالبان و جایزه‌داران پنجمین مسابقه بین‌المللی جام رئیس شهر دوشنبه تأسیس دادند که این هم یک نوع غمخواری و صداقت شایسته ایشان را و ورزش اجدادی ما اثبات می‌نماید. علی چند لحظه مراسم گشاده شوی و از خاتمه رقابت‌های میمنی‌های صورت خواهد گرفت. با آمدن چهره‌های ارزنده و منور استقبال صمیمانه لحظه‌های جالب را یکجا با تفکمی و فرهنگ تاجیکان امام استقبال خواهیم بود.
در گیلمی رقمی یک دعوت کرده می شود ورزشکاران وزنی تا 65 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان خیراندش مرادزاده با نماینده جمهوری تاجیکستان سهراب باقیه. در گیلمی رقمی 2 بخوری نیمانی های وزنی تا 65 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمانلوغو و نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سعید ابرارا. бинандагони арҷманд, мухлисони гӯштин ва онҳое ки ҳамеша пайгирӣ мекунанд рақобатҳои хуб мусобиқаҳои дохиливу байналмилалиро аз тариқи телевизиони мо ҳоло гузориши мустақими мо идома меёбад ва рақобатҳо дар даври нимниҳоӣ байни мардон шурӯъ хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки идомаи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба куштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе бахшида ба наврӯзи байналмилалии соли 2024 аст ва айни ҳол рақобат дар вазни то 65 килограмм байни намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон Саид Аброров, Шаҳбоз ва Ваҳид Бариманлов оғоз хоҳад гашт ва мо шумо ин рақобатро пайгирӣ хоҳем кард. ҳоло доварон муаррифӣ мешаванд. доварони ин рақобат аз кишвари Узбекистон ва аз кишвари Қирғизистон ҳамчунин ва довари сеюм аз кишвари Туркменистон ҳастанд. хуб, умедвор мешавем ки ин набард барои паҳлавони тоҷик ки бо либосҳои сабз ва рақобат мебарояд рақобати бо бароре хоҳад буд ва метавонад ки дар ин набард ба пирӯзӣ ноил гардад. Шаҳбоз Саид Аброров, албатта рақиби ӯ аз кишвари Эрон Ваҳид Бариманлов низ яке аз паҳлавонони бо таҷриба аст ки имрӯз дар даври нимниҳоӣ рақобат хоҳад кард. намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Ваҳид Бариманлов бо либосҳои сафед дар рӯи татами аст ё ин ки дар рӯи ҳамон гилеми гӯштингирӣ ва варзишгари мо ки ба хотири ӯ кафкӯбӣ мешавад бо либоси сабз Шаҳбоз Саид Аброров ҳоло дар экранҳои мо шумо қарор дорад ва пас аз чанд лаҳзаи дигар дар даври нимниҳоӣ ин паҳлавон рақобати худро доир хоҳад кард. дасти якдигарро мефишуранд инҷо паҳлавонон ва омода мешаванд барои набарди хеле муҳим ки роҳи яке аз ин ду паҳлавонро ба даври финалӣ ҳамвор хоҳад кард. паҳлавони мо кӯшиш мекунад ки аз оғоз контрол намояд рақиби худро ва
як талоши бисёр ҳам тезу хавфнок аз ҷониби Ваҳид Бариманлу буд ва хушбахтона паҳлавони мо аз ин ҳолат берун баромада тавонист, яъне ки иҷоза надод ки рақиб ҳатто муваффақ шавад барои гирифтани имтиёзи камтарин, имтиёзи бадан. кӯшишҳои навбати Ваҳид Бариманлу. оғози ин набард барои паҳлавони мо Шаҳбоз каме мушкил шуд, вале ба ҳар ҳол ҳоло талоши навбатӣ аз ҷониби варзишгари мо, аммо ин ҳаракат низ бенатиҷа боқӣ мемонад. вале ҳаракатҳои оғоз аз ҳар ду ҷониб хеле хуб ба чашм мерасад. ба дастгирии мухлисонро бубинед ки чӣ гуна аст ба суроғи Шаҳбоз ва ҳама интизоранд ки ин ҷавон паҳлавони тоҷик метавонад дар ин набарди даври нимниҳоӣ ба натиҷаи хуб ноил гардад. боз як кӯшиши дигар ва боз усули сари китф мехоҳад истифода барад инҷо Шаҳбоз Саидабуроров, аммо дар ин ҳолат низ мо намебинем ки ӯ муваффақ гардад. варзишгари эронӣ хеле эҳтиёткор аст. довар аз кишвари ҳамсоя аз Ӯзбекистон дигар бора варзишгаронро ба марказ даъват мекунад ва огоҳӣ ба варзишгари эронӣ ҳоло дода мешавад дар ин лаҳза. Шаҳбоз Саидабуроров бисёр ҳолати мушкил барои ӯ, вале камтарин кореро ки ӯ метавонист анҷом дода аз зери фишори рақиб гурехтан ва ин корро ҳам кард дар ҳамин лаҳза. ҳоло танҳо оғози набард аст ва вақт хеле зиёдам ҳаст. барои варзишгари мо ҳатман фурсат мешавад ки дар идома низ талошҳои худро барои ба даст овардани имтиёз анҷом бидиҳад. рақобат идома меёбад. дар татами дигар бозам варзишгари мо муваффақ буд дар он ҳолат ва як кӯшиши хуби дигар аз ҷониби Шаҳбоз. аммо ҳанӯз ягон варзишгар муваффақ намешаванд дар ба даст овардани имтиёзҳо. фаромӯш намекунем ки ин рақобатҳои даври нимниҳоӣ дар вазни то 65 килограмм аст байни варзишгарон, байни паҳлавонон ва ҳанӯз бидуни имтиёз рақобатро идома медиҳанд онҳо. Ваҳид Бариманлу аллакай хаста ба чашм мерасад ва ҳалуки даруниро варзишгари мо паҳлавони тоҷик Шаҳбоз мехост инҷо истифода карда имтиёзе ба даст биёрад, аммо муваффақ нашуд. рақобатро идома медиҳанд паҳлавонон ва Шаҳбоз Саидабуроров барои рохати финалӣ дар мусобиқаи панҷумини байналмилалӣ оид ба куштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ 2024 пайваста кӯшиш карда истодааст дар ин рақобат, вале аз як тарафи дигар мо эҳтиёткории паҳлавононро низ эҳсос мекунем. рақобат боз ҳам манъ карда мешавад ва довари ӯзбекистонӣ аз нав аз марказ ба варзишгарон ишораи идома додани набардро анҷом медиҳад.
بیشتر از 1 دقیقه دیگر وقت باقی میماند تو پایان و آگاهی دوم و نماینده جمهوری اسلامی ایران. ورزشگری ما حالا خیلی فعال است و کوشش او بسیار یک پرتابی جانانه. شهباز سیدابرارов توانست که رقیب را مغلوب نماید در این نبرد بسیار مشکل، حتی در حالتی که بیشتر از 1 دقیقه دیگر وقت باقی مانده بود. شهباز سیدابرارов به دور فینالی رو خط میگیرد و رقیب خود را از جمهوری اسلامی ایران وحید باریمانلو رو خیلی زیبا و شایسته مغلوب نمود. او ارزنده این پیروزی و این کفکوبی ها هست. کلی مخلصانی که در مجموعه قرار دارند حالا کف میکوبند به خاطر شهباز سیدابرارov و ما اینجا پرتابی او رو دیگر باره میبینیم در نوارهای تکراری که دیگر اصلا برای رقیب فرصت باقی نمانده بود. همیشه داشتن از کمربند رقیب حالت خوفناک رو میتواند به میان بیارد، حالت مشکل رو برای آن نفری که کمربند او باز داشته شده است. آفرین و تبریک به کل مخلصان گشتینگیری که شهباز سیدابرارov این پیروزی رو البته به دست آورد و خوشحالی رو برای آنها بخشید. یکی از نماینده های خوب عالم گشتین در تاجیکستان حالا در اکران های ما شما قرار دارد، تیمور رحیمов و او در میدان های داخلی و جهانی کارنمایی ها و شاهکاری های زیاد کرده است و بارها پرچم جمهوری تاجیکستان رو، وطن عزیز ما رو در عرصه بین المللی بلند برداشته است. دوستان و هواداران رشته کشتیگیری با از بس 5 دقیقه مراسم شده‌شوی 5مین مسابقه بین المللی رویداد کشتیگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه پایین می‌گردد.
مراسم کشاده‌شوی پنجمین مسابقه بین‌المللی آیب کشتیگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه دایر می‌گردد.
Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. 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 Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you put the ganja and you put your hands up. Everybody them a jump up and put them hands up. Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you put the ganja and you put your hands up. Everybody them a jump up and put them hands up. Hands up, everybody hands up. Everybody hands up. دوستان ارجمند، حاضرین گرامی، از مهمانان عالی قدر خواهش میکنیم که جایهای خود را اشغال کنند. بعد 1 دقیقه رسم افتتاحی این چهاربینی با شکوه دایر خواهد گردید. حضور همه شما سرفرازی ماست. عید متنتن گشتین اجدادی ما در پایتخت وطن محبوبمان با حضور نمایندگان 39 کشور دنیا باز هم شهامت و نفوذ و نصرت بزرگ خواهد گرفت. دوستان عالی قدر، مهمانان گرامی، مخلصان ارجمند، تاجیکستان محبوب ما طی سالهای آخر در جهان مکان برگزاری مسابقه های با شکوه بین المللی معرفی می گردد. امروز هم این عید متنتن گشتین ملی در مجمع محتشم پایتخت وطن محبوبمان شهر دوشنبه این گفته ها را بار دیگر ثابت می نماید. Greetings, ladies and gentlemen, dear guests, dear friends, and all the participants. As we know, our beloved Tajikistan has been hosting grand international competitions for the last few years. And today, in this magnificent sport complex, will be celebrated the holiday of national wrestling. حاضرین ارجمند، پیش از استقبال منتخب‌های اشتراک داشته مسابقه پنجم بین المللی عاید به گشتینگیری، با کمال احترام ما یک چهره نامور و نام آشنای ورزش تاجیک را همچون نمونه و ادامه دهنده کار نیک نیاگان با همراهی نورسان خوش سلیقه و آینده سازان میهن در میدان مقدس گشتینگیری خواهیم دید. Dear guests, before welcoming the participants to the stage, first we're a famous figure of Tajik sports with the younger athletes who are the future of our country to the sacred field of the wrestling. حالا با موسیقی متنتن ورزشگری ناماشنای تاجیک که در رده‌بندی بهترین های سیاره در رشته جودو مقام اول را کسب بکند، با همراهی نورسان و جوانان به میدان دعوت میکنیم. To your applause, Timur Rahimov. تشریف مهمانان 39 کشور قاره آسیا و اروپا و افریقا را به تاجیکستان
خیر مقدم میگوییم. دسته افغانستان را استقبال میگیریم. Welcome participants from 39 countries. جمعی رقابت هایی که مشاهده کردیم همه پهلوانان 39 کشوری قاره آسیا و اروپا و افریقا عازم تاجیکستان شدند و با شکوه و نصرت بزرگ میدانداری این عید با شکوه ما را زینت دیگر بخشیدند. حضور نمایندگان کشورهای شرکت داشته را و تاجیکستان آفتابی خیر مقدم میگوییم. Dear friends and participants, once again, welcome to our sunny Tajikistan. سال تا سال مسابقه های گشتنگیری در جهان شهرتی والا کسب نموده، شماره اعضایان فدراسیون بین المللی گشتنگیری هم رو به افزایش نهادند که در اینجا در خدمت ارزنده اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بغایت بزرگ است. Every year, wrestling competitions around the world are becoming more and more famous, and the number of members of the International Wrestling Federation is increasing. And all their achievements are realized thanks to the worthy merits of the founder of peace and national unity, the leader of the nation, the President of the Republic of Tajikistan, Honorable Emomali Rahman, and the Chairman of the Majlis Milli of Majlis Oli of the Republic of Tajikistan, the Chairman of Dushanbe City, Honorable Rustami Emomali. حاضرین ارجمند، دوستان گرامی، در این تنتنه عید گشتنگیری معاون یکم رئیس شهر دوشنبه تبرزاده جمشید افضل، رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمد زاده ذوالفقار احمد و رئیس فدراسیون گشتنگیری تاجیکستان بگی جان زاده لایق بگی جان حضور دارند که کدام آنها را خیر مقدم میگوییم. Dear friends, at the wrestling championship are present First Deputy Mayor of Dushanbe, Tabarzoda Jamshed Afzal, Chairman of the Committee of Youth and Sports Affairs under the Government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmad Zoda Zulfiqor Ahmad, and Chairman of the Wrestling Federation of Tajikistan, Begijon Zoda Loiq Begijon. سال پنجم است که مسابقات با نفوذ با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه خاصتاً با دستور و هدایت‌های رئیس شهر محترم رستم امامعلی با نفوذ و شکوه و جلال خاص برگزار می‌گردد که در این جاده باز هم افتخار و شرفمندی ما مردم تاجیک در میان کشورهای ابرقدرت افزایش می‌یابد. حالا سخن اولین افتتاحی و تبریکاتی با معاون رئیس شهر دوشنبه محترم تبرزاده جمشید افضل داده می شود.
Now the first opening and congratulatory award is given to the Deputy Chairman of the Dushanbe City, Tabarzoda Jamshed Afzal. مهمانان ارجمند ورزشگران عزیز، قبل از همه شما رو با فرارسی فصل زیبای بهار و با عید فرخنده مادران صمیمانه تبریک و شادباش گفته حضورتان را در چهارمین مذکور بخشیده به مسابقه بین المللی پنجم گشتینگیری خیر و مقدم گفته بخشیده به این چهارمین سطح بلند در سطح بین المللی همه شما را از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه خصوصا رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رستم امامعلی صمیمانه تبریک و شادباش میگوییم. Translation. Dear guests and participants, first of all, I want to sincerely congratulate you on the advent of the wonderful time of the year, the spring, and the great Mother's Day, and welcome you to the opening ceremony of the 5th International Wrestling Competition to the Cup of the Mayor of Dushanbe, which is held on the occasion of the international holiday Navruz. On the behalf of the executive authorities of the Dushanbe, in particular, the chairman of the Dushanbe City, Rustami Emomali. باعث افتخار است که با تشبث و تلاش‌های پیرامونه ما تاجیکان همزبان و همفرهنگیان با راهنمایی و اقدامات اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن نوروز همچون میراث فرهنگی بین المللی اعتراف گردید که ثمره این اقدام امروز و باز هم با شکوه‌تر می‌گردد. We are proud that initiative and consistent efforts of our ancestors and the leader of the nation, the President of the Republic of Tajikistan, the Navruz holiday is recognized as an international cultural heritage. در این راستا شهر دوشنبه همچون گهواره احیای یگانه آرمان‌های تمام تاجیکان و همه تاجیکستان اعتراف گردیده آن در دوره برنامه‌های سازنده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برای استراحت و فراغت و تشکل طرز حیات سالم. In this regard, Dushanbe is recognized as the cradle of the revival of the nation, the unity of the Tajiks, within the framework of constructive programs of the executive body of Dushanbe. Today have been created all conditions for recreation and the formation of a healthy lifestyle for its guests and residents. شرایط ارزنده فراهم آورده با تشبث و اقدامات بی‌سابقه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهتی رشد و انکشاف تربیت جسمانی و ورزش امروزها در پایتخت برقرارسازی و تجدید و بنیاد انشاءات‌های نو و معاصر ورزشی جریان گرفته ایستاده است. At the initiative of the respected mayor of Dushanbe, Rustami Emomali, today's sports facilities are being restored and built new modern sports grounds in the capital. از جمله دوام سالهای آخر در شهرک و محله‌های شهر دوشنبه زیاده از 300 عدد میدانچه‌های معاصر ورزشی ساخته و استفاده داده شدند که آنها نورسان و جوانان به طور وسیع استفاده نموده ایستادند که این امکانیت‌ها برای برگزاری مسابقه و چهاربینی‌های سطح بین‌المللی و جهانی نیز زمینه‌گذار گردیده ایستاده است. In particular, in recent years, more than 300 modern sports grounds widely used by teenagers and youth have been built and put into operation in the cities and districts of Dushanbe. در این حاشیه در پرتو سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و با دستگیری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی
باری پنجم است که در پایتخت مملکت مسابقه بین المللی اوید و گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. In this context, in the light of the sports policy of the President of the Republic of Tajikistan and with the support of the Mayor of Dushanbe, for the fifth time, international competitions in wrestling are being held in the capital of the country for the Cup of the Mayor of Dushanbe city. باید ذکر کرد که مسابقه مذکور پیش از همه با مقصد معرفی ارزنده و با مقام بین المللی مشرف گرداندن گشتین ملی در عرصه جهانی تشکیل و برگزار کرده شده. آن این چنین با دریافت چهره‌های نوی ورزشی آماده نمودن آنها برای اشتراک در مسابقه های سطح بلند، ترتیب و تشویق طرز حیات سالم، رشد و انکشاف تربیت جسمانی و ورزش و عمومی گرداندن آن روانه کرده شده است. This tournament was organized and held with the purpose of a worthy presentation and honoring national wrestling on the international stage, and it's also aimed to find new sports figures, prepare them for participation in high-level competitions, promote and encourage healthy lifestyle, develop physical education and sports, and popularizing them. در این برابر می‌سازد یادآور شد که با تشبث و ابتکارات رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سال جاری پایتخت مملکت این چنین نخستین بار میزبان مسابقه بین المللی گراند سلام نیز اوید و گشتین جودو خواهد گردید که افتخار هر یکی ماست. At the same time, it should be mentioned that with the initiative of the Mayor of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali, this year the capital of the country will host the Grand Slam International Judo competition for the first time, which is the pride of each of us. در فرجام بار دیگر همه شما را بخصوص ورزشگران کشورهای خارجی دوست را از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، خاصتا از نام رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با پنجمین مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه بخشیده به تجلیل جشن بین المللی نوروز 2024 صمیمانه خیر مقدم گفته برایتان پیروزی و دستاوردهای نو را تمنا میکنم. همیشه موفق و کامیاب باشید. Dear friends, once again, all of you, especially athletes from friendly foreign countries, I sincerely congratulate you on the Cup of the Mayor of Dushanbe dedicated to the celebration of the international holiday of Nowruz and wish you victory and new achievements. Always be successful. سپاس و تشکر زیاد. حالا سخن نوبتی تبریکاتی برای رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده ذوالفقار احمد داده می شود. And now the first opening and congratulatory words is given to the chairman of the Committee of Youth and Sports under the government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmadzada Zulfiqar Ahmad. محترم مهمانان عالی قدر، ورزشگران و حاضرین گرامی، سرول همه شما خاصه ورزشگران و مهمانان عالی قدر را که از کشورهای جهان به پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه جهت اشتراک در پنجمین مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه تشریف آوردید، خیر مقدم میگویم. Translation. Dear guests and athletes, first of all, I would like to congratulate all of you, especially the athletes and guests who have visited the capital city of Tajikistan, Dushanbe, to participate in a 5th international wrestling tournament for the Cup of the Mayor of Dushanbe. برای ما مسئولین ساحه و ورزشگران مایه افتخار و شرف بزرگ است که با توجه حکومت جمهوری تاجیکستان و غمخوری‌های همیشگی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت کمیته ملی المپی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان
و دستگیری‌های بی‌واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری رشد می‌نماید و اکنون مقامی بین المللی گرفته به عرصه جهانی برآمده ایستاده است. It's a matter of great pride and honor for us, the officials of the field and the athletes, that with the attention of the government of the Republic of Tajikistan and the constant care of the President of the Republic of Tajikistan, the President of the National Olympic Committee of Tajikistan, Honorable Emomali Rahmon, and the direct support of the Mayor of Dushanbe, Honorable Rustam Emomali, Tajik National Wrestling Gustingiri is developing, and now it has gained international status and is entering the world arena. اینک در کشور ما پنجمین مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار گرده ایستاده است که نزدیک به 200 نفر مهمانان و ورزشگران داخلی و خارجی را که از 39 کشور عالم به هم آورده است. The 5th International Wrestling Competition has brought together near 200 domestic and foreign guests and athletes from 39 countries of the world. با استفاده از فرصت میخواهم به پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای توجه دائمی اشان به ساحه تربیت جسمانی و ورزش و به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای دستگیریشان در مساعدت به تطبیق ثمرناک ساحه تربیت جسمانی و ورزش از نام مقام وکالتدار دولتی در ساحه تربیت جسمانی و ورزش یعنی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار منتداری نمایم. I would like to take this opportunity to thank the President of the country for his constant attention to the field of physical education and sports, and the Mayor of Dushanbe for his support in promoting the effective implementation of the field of physical education and sports. اطمینان می‌دهیم که البته زحمت و تلاش هایشان از جانب مسئولین ساحه و ورزشگران بانند مملکت قدر می‌گردند و من بعد نیز کوشش می‌نماییم که نتیجه ورزش را هرچی بیشتر نموده پرچم دولت را در عرصه بین المللی بلند بردارند. I assure you that these hard work and efforts will be appreciated by the officials of the field and the best athletes of the country, and we will continue to try to increase the sports results as much as possible and raise the national flag in the international arena. دوستان گرامی، واقعا در زمان معاصر به ورزش به طرز حیات سالم جلب نمودن قشرهای گوناگون جامعه اهمیت مهم داشته برای معرفی هر دولت و ملت در عرصه بین المللی مقام مهم دارد. ورزش عامل صلح و ثبات، دوستی و رفاقت و اتحادی و همبستگی به حساب رفته برای متحد ساختن ملت‌ها زمینه مساعد می‌گذارد. Dear friends, today is important to attract different segments of society to sports and a healthy lifestyle, and it's important for the representation of every state and nation in the international arena. این نمود ورزش یعنی گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری با تاریخی از 5000 ساله خود افادهگر فرهنگ ازلی و تمدن قدیم داشتن ملت تاجیک است. مطمئنم چاره‌بینی امروزه که خاصه در روزهای تجلیل روز مادران و جشن بین المللی نوروز صورت گرفته ایستاده است با رسالت اصلی این جشن ملی ما توأم گردیده برای اتحاد و همبستگی، سلامتی و سعادتمندی و شجاعتمندی و جوانمردی بخشیدن به هر فرد این میهن خدمت می‌نماید. Tajik National Wrestling, with its 5,000-year history, is an expression of the ancient culture and civilization of the Tajik nation. I'm sure that today's event, which is taking place especially on the Mother's Day and the International Nowruz holiday, complements the original mission of our national holidays and serves to give unity and solidarity, health and happiness, courage and youth to every individual of this country. حاضرین گرامی، در فرجام به همه شما خاصه مهمانان عالی قدر و ورزشگران برای موفقیت تمنا می‌نمایم. سربلند و سعادتمند و پیروز باشید ورزشگران ارجمند. Wish you all, especially the distinguished guests, good luck and successful.
دوستان ارجمند بسا رمزی است که در آغاز مسابقات شکوه داشته سرود ملی کشور میزبان طنین انداز می‌گردد. وقتی این لحظه پر از نشاط و خاطرات نیک هم فرا رسید و خواهشمندیم که از جایهای خود برخیزید. Dear participants, we respectfully ask دوستان گرامی، حالا از محترم تبرزاده جمشید افضل معاون رئیس شهر دوشنبه خواهش میکنیم که برای رسما افتتاح نمودن این چهاربینی حاضر شوند. Now for the official opening of the 5th International Tournament, we invite First Deputy Mayor of Dushanbe, Tabarzoda Jamshed Afzal. حاضرین ارجمند، ورزشگران محترم، پنجمین مسابقه بین المللی اوید به گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه گشاده اعلان می‌نماییم. عرض سپاس و تشکر باری دیگر دوستان عزیز، مهمانان گرامی. رسم و عنعنات سنتی مردمی کهن بنیاد تاجیک در میدانداری و پهلوانی با عرف و عادت و حرکت‌های جالب و شوق‌انگیزی پر از فلسفه گوشتینگیری و دیگر نوع‌های زیبا از دیگر نوع‌های گوشتینگیری کاملا فرق دارد. حالا این گفته‌ها را در اجرای استادان برجسته گوشتینی ملی قربانشایف و سهراب شاقلوف در میدان خواهیم دید. Traditional wrestling customs of the ancient Tajik people is different from the wrestling of other countries. By interesting movements full of wrestling philosophy, right? We will see them perform.
نورسان و جوانان آینده ما اند. بزرگی و شهامت گشتین جودا را هم چهره رقمی یک سیاره تیمور رحیموف الفبای گشتین اجدادی را هم با موفقانه آموخت که امروز در عرصه جهانی از این چهره مردم تاجیک افتخار میکنند. حالا با موسیقی متنتن هیئت را تحت راهبری تیمور رحیموف از میدان بیرون میکنیم. صداقت شما، کفکوبی و استقبال این لحظه متنتن ایدانه سرفرازی و نعمت بزرگ زمان صاحب استقلالی کشور است. عزیز، در فرجام حالا در اجرای هنرمندان ریاست فرهنگ شهر دوشنبه یک لحظه جالب موسیقی منظور می‌گردد. Dear friends, the artists of the Department of Culture will show you the cultural national dance.
سپاس بار دیگر به هنرمندان، بر رقاصه های طاووسگیرام و با استعدادی ریاست فرهنگی شهر دوشنبه برای لحظه جالب و متنتن ایدانه. رقابت های نیمنی های وزن های باقی مانده برگزار می‌گردند. با شما مخلصان همیشگی گشتینگیری برای فرهنگ شایسته و مخلصیتان بار دیگر عرض سپاس و تشکر میگوییم. یادآور میشویم که در فرجام عید متنتن گشتینگیری از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی با 10 نفر مخلصی طالع بلند بعد از انجام بازی برنوکی لاتره تلفن موبیلی آیفون پرو 15 تقدیم کرده می شود. این اقدام به خاطر هوسمندی جوانان و به خاطر قوی گردانیدن روحیه آن سابقه‌داران و استادان برجسته که از تمام مناطق تاجیکستان امروز به حیث مخلص در این مجمع با شکوه حضور دارند. حضورتان را بار دیگر خیر مقدم میگوییم. Ladies and gentlemen, our competition is continuing. We wish good luck and success to all the participants in our championship. Thank you. دوستان ارجمند، حاضرین گرامی قدر، در تنتنه عیدی با شکوه گشتینگیری در 5مین مسابقه بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی حضور دارند که کدومشان را خیر مقدم میگوییم. Ladies and gentlemen, in our stage is participating the chairman of Majlisi Milli of Majlisi Oli of the Republic of Tajikistan, the chairman of Dushanbe City, Honorable Rustami Emomali. با ابتکار این شخصی وطن دوست، گشتین اجدادی ما در عرصه جهانی نفوذ بین المللی گرفت. طرح لباس های ملی، تبلیغ مقصدناک ورزش باستانی ما هم به عرصه جهانی رفت که امروز 39 کشور سیاره مهمان مردم تمدن آفر و مهمان نوازی تاجیکستان شدند. It should be strongly mentioned that with the support of this person, the Gustingiri, the national wrestling, is increasing all over the world. And today we have the championship with the participating of 39 countries. باوری داریم که با حضور مهمان عالی قدر، شهامت و نفوذ گشتینگیری پهلوانی ما و هنرنمایی ورزشگران ناماشنای تاجیکستان باز هم جالبتر و منور خواهد شد. We hope that today, with the participation of our mayor, of Dushanbe, our championship will be best, will be, how to say, we will have more and more finalists, especially from Tajikistan. Especially, we will raise our national flag. سپاس و تشکر به ورزشکاران برای موفقیت تمنا داریم. به شما مخلصان اشادی گشتین ملی استراحت با فراغت و مخلصی با فرهنگ و شایسته را خواهانیم. سلام باشید. Once again, all the participants, thank you for your attention. در گلیم رقم 2 دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر باقیف.
با نماینده جمهوری ازبکستان دلشادبک یولداشев. داوری بالایی گیریم، داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری ترکمنستان مراد قربانov. داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری افغانستان منصور بیگزاده و داوری کرجی نماینده جمهوری ایران حیدر حسین جواد. در گیلمی رقم 2 دعوت کرده می شود ورزشکاران وزن تا 71 کیلوگرم. نماینده جمهوری تاجیکستان میرزا جمیل رمضانov با نماینده جمهوری تاجیکستان علیجان باقیov. داوری بالای گیریم، داوری درجه بین المللی امیر عباس رنجکر ایران. داوری کنجی، داوری درجه بین المللی سیراج‌الدین چاریев ازبکستان. داوری کنجی، داوری درجه بین المللی خلدون علیев آذربایجان. بخوری میمانی های وزنی تا 71 کیلوگرم با یکتکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر باقیov. با یکتکی سبز نماینده جمهوری ازبکستان دلشادبک یولداشев. با یکتکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان میرزا جمیل رمضانov. با یکتکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان باقیov علیجان. همدیاران عزیز، دلباختگان گشتین ملی گشتینگیری، اکنون قسمت های نیمانی های بعض از مراسم افتتاح مسابقه پیشکش ما و شما میگردد. یک تک سفید حالا از سلاله باقیف ها یک و یک باره در دو میدان هستند. حالا که ما روی نوار میبینیم این ابوبکر باقیف است. یک تک سفید بر مقابل دلشادبک یولداشев نماینده جمهوری ازبکستان است که با یک تگ سبز مقابل پهلوان ما میگیرد. ابوبکر برای کمربند رقیب را دریافت کردن حرکت میکند، مجبور میکند رقیب را که در مقابل او زانو افتد. حالا برای زانو افتیدن و حرکت میکند، دوباره با هم میآیند و حرکت ابوبکر رقیب خویش را از میدان بردن میشود. وزن 71 کیلو است. قسمت های نیم نهایی یا دیداره که راهکشا با قسمت فینال است. اوه پهلوان ازبک دلشادبک هم برای شاد کردن دل مخلصان خود حرکت میکند. کی در اینجا پر قوت و قوی است؟ حالا این را وقت نشان خواهد داد. در مقابل همدیگر اکنون مبارزه با شجاعت و با حرکت های ابوبکر می رود. مخلصان جمع آمدند، به خاطر پهلوانان کف می کوبند. این مسابقات پنجمین مسابقه بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گشتینگیری است که مراتبه پنجم برگزار می‌گردد. دلشادبک برای آمدن حرکت دارد. ابوبکر خون جاری می‌شود از بالای بین. طبیبان را دعوت میکنند و برای باز ماندن خون روی ابوبکر
حالا او را کمک رسان میشوند. این رقیبی است دلشادبک. روی نوار میبینیم پهلوانی که یلداشفه که در مسابقه های کورش جایزه‌دار است. جایزه‌دار است و چندین مرتبه در مسابقات بین المللی گشتین کورش سزاوار مقام های افتخاری گردیده است. اما ابوبکر هم به قول دیگر این پهلوان ما از همان سلاله باقیف است که در مقابل حریف شایسته باید مبارزه برد. آستین برمیکنند و برای نبرد میروند. اکنون این دو اوقا پرواز رفره یا داور مرکز اشاره دارد که ایستید. اینجا عباره های ناب تاجیکی صدا میدهد. برای داشتن آستین یکدیگر همان آنها تلاش کننده هستند. دو آستین گرفتن دلشادبک برای افتادن باقیف است، اما ابوبکر باشد مستحکم برای کندن دستان رقیب می رود. حالا از روی نبرد قوه ها برابر هستند. همه صفر است. نه کمفالی این جفت را داور دیده است، نه فعالی اشان را برابر گشتین میگیرند. ابوبکر گریبان دلشادبک را مستحکم داشته است، اما رها میکند. دوباره داور مرکز ابوبکر را نزد طبیب روان میکند. مخلصان سیر شماره که در این مسابقات پهلوی یکدیگر نشسته نبردها را تماشا میکنند. من جمله آنها یکی از مخلصان دائمی رحیم پهلوان است. در مرکز میدان رو برام میبینیم. او را این دلباختگان گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری هستند. هر کجایی که گشتین است آنها حضور دارند. این نمایشی عمومی باشد از قصر تنیس و مجمع آبی ورزشی شهر دوشنبه از پنجمین مسابقات بین المللی پیشکش شما میگردد با شرکت پهلوانان. حتی مخلصانی که در اینجا حضور دارند اکثرا سابق پهلوانان هستند. یعنی مردم تاجیک که ما بارها گفته ایم دلباخته گشتین بود هست و باقی میماند، چون سلاله باقیفا. ابوبکر باید برای این داشتنهای ابوبکر برای رقیب انگیزه میآورد. این داشتنهای ابوبکر برای رقیب بسیار هم ببینید اکنون اجرای اصول از جانب ابوبکر بود که دلشادبک خود را کنار می برد. چسبیدن ها برای چند لحظه دیگر. پهلوانانی در وزن زیر 71 کیلو در این نبردها با هم رو برو و قوی استودند. حالا کمتر از 1 دقیقه دیگر باقی مانده است و برابری قوه ها میان دلشادبک و ابوبکر به چشم میرسد.
نه پهلوانی ازبک سر کتف رو پیشه کرد و در این راه ابوبکر او رو مانع گذاشت. ثانیه ها کمی دیگر باقی میمانند و نبرد این جفت همان رنگی نگردیده است. اولین آگاهی برای پهلوانی ازبک از جانب داور مرکز داده شد. جست و چالاکی پهلوانان زیادتر میگردد. وقت هم به انجام میرسد. اکنون یگانه آگاهی برای پهلوانی ازبک است. ادامه نبرد بشود. 3 دقیقه دیگر اضافه است برای به دست آوردن امتیاز طلایی که در گشتن جدا گالدنسکو است. همان شکل یا شیوه علاوه می شود. برای ابوبکر در این وقت‌های طلایی تاکتیکای طلایی را طلبگار است. باید پهلوان ما به هر شکل و شیوه نباشد بر مقابل رقیب برای به دست آوردن امتیاز نبرد کند. گیرت اشاره دارد داور مرکز و ابوبکر با رقیب ازبکش برای امتیاز طلایی تلاش میکنند. یک رنگی است نبرد این جفته که حال حاضر پیشکشی ما میگردد. برای ابوبکر و دلشودبک برابر بودن قواها یک رنگی است. کسی از دیگر امتیازی بالاتر ندارد. نه اجرا نمیشود. بعد از امر داور است. باید داور مرکز روی گلیم گوشتنگیری را تازه کند و بعداً گیرت گفته صدا کند. مخلصان با یک هیجان این رقابت را تماشا میکنند. هیجان هم هیجان بسیار پرحساس است. پهلوان ازبک کمربند پیدا کرده است و ابوبکر باشد حالا خستگی را در چهره این دو پهلوان دیده میتوانیم. مردم خسته شدند.
حالان که آنها در نبردهای نیم نهایی قرار دارند. باید همان پرواز عقابین را ابوبکر در پیروی به عمک و پدر مهم که بسیار چالاک بود ولی نشان داد. باید نشان دهد. اوه، انا این امتیاز طلایی برای ابوبکر شاید پیروزی آورده باشد. مخلصان هم از جای برمیخیزند و این پرتاب را نظر میکنند. عجب پرتاب، اشتباه دلشادبک ابوبکر را با این روی خونین دست بالا میکند. آفرین، در اینجا اشتباه کردن این ابوبکر است. بله، ابوبکر است که اعلان میکنه سهراب. سهراب در دیدار دیگر نبرد کرده بود که در آنجا رقابتش رنگین نشد. ابوبکر باقیف دوستانی عزیز اکنون راهش به قسمت فینال هموار و زیبا بود. بیرویم دوباره برای دیدار لحظه های جالب و جذاب و اشتباه دلشادبک که در مقابل این پهلوان ما بود. ببینید عجب زیبا. اکنون چوبان و عقابان بازو کشادن. برای پهلوان ما باید چنین باشد. Representative of Chinese Taipei Li Wanting with representative of Syria Sanna Kenan Adhan. On gate number 1, and while representative of Mongolia, اکنون Golgan Sultan, who is representative Islamic Republic of Iran. نوبت به بانوان میرسد. راغبان و مخلصان گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری اکنون نوبت با بانوان رسید. نمایندگی مغولستان گنبال گنسلزه باید تکیسف نمایندگی جمهوری اسلامی ایران ایدیوندی پرویز. این جفته که حالا معرفی شد با یک تگ سفید پهلوان تایپی است مقابل بانوی سوریه سومه کنن گشتین میگیرد. حرکت اول از جانب لیوانتینگ است. این بانوی کره تایپیچین که یک تگ سفید دارد و برای پرتاب رقیب پهلو می آورد. اولین پهلو برای این بانو هدیه می شود. تایپیچین چی در گشتین؟ در نظر دارم گشتین جدا، در گشتین کراش هم خوب بودن پهلوانانش. حالا اکنون در گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری هم با یک تاکتیک خوب این بانوی سفید پوشیده
تایپه چینی نبرد میکند برای داشتن دوباره پهلو آوردن و همین طریق با دو پهلو حلال است کار لی وانگ تینگ. در این واقعی والیبال دستی نماینده تایپه چین لی وانگ تینگ is the smartest weighted representative of China's Taipei, Li Wanting. پیروزی که به مشکلی برای این بانوی تایپه چینی میسر شد. حدود زیاد مخلصان در اینجا برای دیدن نبردهای منبعده آماده هستند دوستان عزیز و قصر تنیس و مجمع آبی ورزشی شهر دوشنبه استقبال از نبرد پهلوانان جهان گشتینگیری میکند. گشتینگیری که مقامش بین المللی گردیده است و امروز در عرفه جشن نوروزی بین المللی مخصوصا در روز جشن مادر برگزار می‌گردد. حدود 200 پهلوان از 40 کشور جهان به این مسابقات تشریف آوردند. حدود زیاد مخلصان منتظر هستند تا رقابت‌های شایان و شایسته پیشکش گردد و اینجا همچنین مسئولین فدراسیون گشتین کورش جهانی هم اما در گشتین ملی تاجیکی حضور دارند. در نظر دارم از هیئت داوران تا نفرانی که اونجا هستند. خب دوستان عزیز اینجا هیئت داوران جدید به میدان وارد میشوند. بگیرمی رقمی یک دعوت کرده می شود نماینده فدراسیون روسیه کورژف اویلی با نماینده جمهوری تاجیکستان فرهاد رحمت‌الله. بگیرمی رقمی دوانی گلویدینی دوانی درجه بین‌المللی نماینده جمهوری تاجیکستان رحمان علی شریفا. دوانی کنجی نماینده جمهوری تاجیکستان ناصرالله عبدالرحمانوف. دوانی کنجی دوانی درجه بین‌المللی نماینده جمهوری ایران حیدر حسین جواد. On game number 1, center referee. Referee international category Sherkhan Ali Siroj, Saudi Arabia. And co-referee. Referee international category Sirojuddin Choriev, Uzbekistan. And co-referee, referee international category Amin Abbas Rajkas, Iran. بخوری نیمنی‌های وزنی تا 78 کیلوگرم رویکتکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان احرار زیادولایف. رویکتکی سبز نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین
سفید نماینده فدراسیون روسیه کورژف اویالی با ارتکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان فرهاد رحمت‌الله بک. حالا برای ادامه نبرد پهلوان ایرانی مقابل رقیب ازبکش با بدنی آورده‌اش حرکت میکند. پهلوانان ازبک هم در گوشتنی ملی تاجیکی گوشتنگیری هنرشان خیلی خوب است. تکیه به کورش گوشتنشان آنها نیز خیلی خوب گوشتن میگیرند. این کمفعالی پهلوان ازبک است که حالا اکنون برای با هم آمدن احرار بر مقابل سبزعلی رامین پهلوان ازبک سر کتف رو به کار بردن شد و امتیاز نیاورد. این پرچم جمهوری تاجیکستان است که میان مخلصان خوب می درخشد. یک نوار زیبا بود که از این نوار باور داریم که محبت نورسان نسبت به این دیار و این سرزمین از خوردی آغاز می‌گردد. اون محبتی که لانه می‌کند در قلب هر یک جوان، در قلب هر یک نفرست برای پاس داشتن این مقدسات ملی که سه رنگی که افتخار این ملت است. سه رنگی که روز رسد و گوشتن ما را در جهان ورزش ها، در برنامه بازی های آسیایی، در برنامه بازی های حتی المپی برد. این آرزوهای رنگین که سالها باز در قلب ورزشکاران ما فروزان است. میرسد روزی. برای دقیقه بالاتر میان
احرار زیاداللهیف و پهلوان ایرانی نبرد همان را ادامه دارد. پهلوان ازبک در مرکز میدان خوب است کارش، هرچند که بدن دارد. رامین سبزعلی کشاکش جفت نوبتی برای به دست آوردن امتیاز. با وجود یک بدن به دست آورده پهلوان ایرانی، اما او دائما زیر هجوم رقیب قرار میگیرد. او را احرار زیاداللهیف بیشتر و بهتر برای زانو افتادن مجبور میکند. این شماره زیاد مخلصانه که در اینجا برای پهلوان دوست داشته اشان کف میکوبند و این باشد جلای پرچم جمهوری تاجیکستان در قلب مخلصان است و این میدانه که پهلوانان نامدار را موفق میکند. پهلوان ازبک دائما برای پهلو آوردن حریف حرکت دارد. داور مرکز حالا حرکتی آخرانی احرار را به نتیجه می شمارد، اما او پیوسته هجوم دارد. از فاصله دور برای اجرای اصول احرار حرکت دارد. چند ثانیه دیگر و پهلوان ایرانی با این نغمه های خوش میخواهد که به دور منبع درآید. اینجا پهلوان ایرانی با یک بدن خود دست بالا شد و به قسمت منبع رفت. اکنون دوستان عزیز بازگشت به این میدان دوشنبه 2024.
عمر رسولوف قدم زنان به میدان نزدیک می شود. بزرگ عمر نماینده جمهوری ازبکستان با نماینده جمهوری تاجیکستان حق نظر referee international category, representative of Turkmenistan, Murat Kurbanov. In game number 1, center referee international category, Haldun Aliyev, Azerbaijan. And referee international category, Amin Abbas Rajkash, Iran. And referee international category, Rayhan Yejib. اکنون برای وزن دیگر عمر رسولوف مقابل براتالی مسعود قوی بازو میگیرند. با یک تکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان عمر بزرگ، با یک تکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان حق نظر. دوستان عزیز، برای وزن تا 86 کیلو عمر رسولوف با یک تگ سفید مقابل مسعود براتالی قوی بازو پهلوان ایرانی است که اکنون میان این جفت شروع گردید نبرد. حالا میبینیم که قوی بازو به قول دیگر بازوی قوی دارد یا عمر رسولوف پهلوانی که تاجیکستان رو معرف کرد است. این پهلوان ایسور شهر از سلاله رسولوفا در وادی ایسور بیشتر آنها رو با سلاله رسولوفا میشناسند. یک تک سفید به بر کرده است پهلوان ما. قوی بازو مسعود براتالی باشد با یک تگ سبز. سر کتفی عمر نتیجه نداد. اکنون قوی بازو با قد بلند به سوی عمر رسولوف چنگال گرفت و کمربند عمر را داشته است. این حالت بسیار خطرناک و پرجلو است برای قوی بازو. جلودار و برای ما خطرناک بود. سر نو داور مرکز گیرید گفته است صدا میکند. نه برای عمر رسولوف کمی مشکل افتیده است. ارو برای رقیب سخت چنگالش.
این گشتین ما است که باید در این گشتین چنان درخشیم که رقیبان از دیدار ما حلاوت برند، کیفیت کنند. قد بلند قوی بازو گشته و برگشته گریبان بالای عمر را میدهد برای اون. اوه، همین سر کتف آمدن عمر شاید نتیجه میداد. مخلصان را لحظه بیدار کرد ولی باز انجامش نه آنقدر درخشان. یک بار دیگر اکنون ببینید همان عمر رسولوف برای رقیب امکان میدهد که از گریبان بالا دارد، اما سر کتف عمر برای آوردن سرازیر کردن قوی بازو نقش کشو خواهد شد. گیرت داور مرکز میگوید طریق پای گریبان یکدیگر مستحکم داشتند. حالاتی که برای ما بدن میدهد. آفرین، حالاتی که برای ما بدن میدهد. پهلو نشون میدهد داور مرکز، اما این بدن بود فکر میکنم. در حالت تکرار دوباره از دیدار این پرتاب داور مرکز تقاضا دارد. حالا در حالت تکرار خواهیم دید که این بدن است، ولی بدن شایسته. بله، بسیار داور خوب کرد. باید این حالت رو خوب پیخست برند، ولی بدن است، بدن ما رو با پیش میبرد. حالا دوباره اکنون همون حالت خطرناک رو با کار میبرند و ببینید قوی بازو هم میدارد عمر رسولوف. چون پیشتره همون شکل و شیوه رو میبرند. عکس العمل رو باید به کار برد عمر رسولوف. آمدن هایی که بسیار خطر دارد. اینجا هم یک حالت بسیار خوب بود. اکنون پهلو برای عمر رسولوف. یک بار دیگر عمر رسولوف برای پهلو آوردن حریف حرکتی شایسته کرد. ببینید اکنون این نوبت هم بدن است. بدن ها برای عمر رسولوف زیاد می شود. اینجا هم غالبیت به سود عمر رسولوف جان بس می شود.
از دیدن حالتهای تکراری مشاهده کردن ممکن است که پهلوان ما رسول عمرов امتیازش بیشتر و بهتر بود. ورزشکاران وزن تا 70 کیلوگرم میان بانوان جانانه نظرова نماینده جمهوری تاجیکستان با نماینده جمهوری قزاقستان سلیخova ازهر. England number 2, Central Referee International Category, representative of Uzbekistan, Ibrahim Karimov. Side Referee International Category, representative of Afghanistan, Mansur Mirza. And Side Referee International Category, representative of Iraq, Haydar Hussein Jawad. England number 1, Central Referee International Category, Amir Abbas Rajkaz, Iran. And Co-Referee International Category, Sirojuddin Choriev, Uzbekistan. And Co-Referee International Category, Ali Siroj Sheikhan, Saudi Arabia. اکنون نوبت به بانوان است دوستان عزیز. در وزن 70 کیلو با یک تگ سفید شویده قلندر و بر مقابل الینا پروکاپینکا مبارزه را آغاز میکنند. برای برآمدن به قسمت فینالی شویده قلندر و مقابل الینا پروکاپینکا گشتن را آغاز میکنند. پروکاپینکا الینا نمایندگی میکند روسیه را با یک تگ سبز و بر مقابل باشد شویده قلندر و این پهلوان شناخته مردمی از جمهوری تاجیکستان است. قد و قامت حریف خیلی بالا است برای شویده قلندر و با این قد و قامت رسیدن مشکل تر است. حالا داور مر میکند و اولین آگاهی برای هیچ کس پشتین گرفتن را برای ادامه آن امر میکند که بگذار گشتین ادامه یابد.
قد بلند رقیب برای شایده قلندر و کمی مشکلی آورده است. بانوانی که در میدان گشتین دارند هنوز هم افضلیتی رو میان این جفت به چشم نمیبینیم. آنها برابر قوازمایی میکنن. قد بلندی الینا برای پهلو آوردن شایده است و شایده باشد کوششش سر کتف کردن رو دارد. پهلو برای الینا پراکاپینکا. برای دقیقه گشته گرفتن باید در اینجا شایده قلندر و فاول شود وگرنه رو به باخت است. شایده قلندر و در مقابل رقیب سرسخت خود افتیده است. از او رنج میبرد که قد بلند و دستان دراز رقیب را همیشه خسته میکند. برای چند ثانیه دیگر مبارزه میان بانوان ادامه می‌یابد و بعداً وزن جمعی 86 کیلو شروع می شود. این آگاهی اولی که برای شایده قلندر را نشان دادن. چند ثانیه دیگر باقی مانده است ولی افسوس که شایده در این دیدار ندرخشید و الینا پراکاپینکا روسیه به قسمت فینال رفت. این همان پرتاب است که از جانب الینا مقابل شایده اجرا گردید. پهلو بود. اکنون برگشت به همین میدان است. حالا منتظر میشیم
برنده میدان نقره قهرمانی جهان در کورش گلدختری تاجیکستان جانونا نازارова. این مسابقه پنجم جانونا در عرصه بین‌المللی است که با قهرمانی جهان هم در رشته کشتی کورش راه یافته بود. مبارک باشد. اکنون یک فضای آرامتر برای دوره های منبعد آغاز کردید. یعنی اکنون نبردهای خیلی دیدنی در پیش است. رقیبی رقم یک دعوت کرده شود. نماینده جمهوری ازبکستان شیخ محمد جنگلیف با نماینده جمهوری تاجیکستان رحیمov ulug'bek. England number 12, Central referee Mansur Bigzada from Afghanistan. Side referee Mirlan Iraniyev from Kyrgyzstan. And side referee Haydar Hussein Jawan from Iran. England number 1, Central referee international category Sheikh Ali Siraj, Saudi Arabia. Crown referee international category Amir Abbas Ramshkash from Iran. And co-referee international category Aliyev Haldun, Azerbaijan. اکنون دوستانی عزیز میرویم به معرفی جفت. حالا که در اینجا لحظه خاموشی است، من میخواستم برای شما از دستاوردهای براتشوف برای شما ابراز نمایم. نماینده جمهوری ازبکستان شیخ محمد جنگلیف. با یک تکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان ulug'bek رحیمov. همدیاران عزیز، براتشوف از سمبو دو نشان برنجی، یکی در قهرمانی جهان، دیگری در قهرمانی اروپا دارد. در گشتن جدا در بازی های حربی میگویند، حربی عمومی جهانی نشان برنجی دارد و از اونورسیاد نشان دارد. پهلویی که اینجا حلال است. شریف نظریف که حالا برای معرفی رقیبش حتی فرصت نشد. آفرین شریفی که درخشش با مثل پرواز عقاب آمد. آفرین
انا این پرتاب زیبای شریف نظریفه که دوباره از هنر شایسته ما درباره نظریف ابراز کردیم. شریف جان نظریف آداب و اخلاق، انسانیت و هنرش هم شایسته. آفرین، تماما فرق میکند. آفرین شریف، قد بلند شایسته بود، چوبان و قاباند و بازو کشادنش هم شایسته بود. یک بار دیگر میرویم برای پرتاب زیبای شریف جان نظریف. آفرین، ببینید عجب پرتابی بود که جایزه‌دار قهرمان جهان سه بار دو شانه زمین آورد. عجب زیبا، مبارک شود پیروزی. اکنون دوستان عزیز فینال بعد از شده شریف جان نظریف برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه آغاز می‌گردد. وزنی تا 65 کیلوگرم تیاری بیند. شهباز سیدابرار تاجیکستان، مرادزاده خیراندیش تاجیکستان.
در این بخوری غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان شیخ محمد جندری. دوستان عزیز، مخلصان گشتین اجداد گشتنگری، اینک فرصتی غیر انتظاری ما و شما فرا رسید. سبقت‌های انفرادی پهلوانان سیمون کشوری سه کره سیاره آسیا، اروپا و آفریقا در پنجمین مسابقه جام رئیس شهر دوشنبه آغاز می‌گردند. این تنطقه، این شهامت یک بار دیگر از نفوذ و مرتبه کشتین اجدادی ما کشتینگیری درک داد که در این سمت برای جهانی شدن آن پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی تدبیرهای سریع وقتی را در عمل پیاده کردند که امروز این ورزش اجدادی ما جهانی شد و هیئت و اعضایان فدراسیون بین المللی کشتینگیری سال تا سال زیاد می‌گردد. و توجه پور مخلصان که بعد از خاتمه و تنطقه عید باشکوه در همین مجمع باشکوه بازی بردوکی لطره با حضور مخلصان ارجمند و عزیز برگزار می‌گردد. از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی و 10 نفر طالع برند مخلصی که از تمام گوشه و پهنای کشور آمدند و همچنین ورزشکاران 39 کشور که در این مسابقه شرکت دارند وقتی کسی خندید 10 دانه تلفنی آیفونی پرا 15 تقدیم می‌گردد. تنطقه عید اجدادی ما کشتینگیری با آغاز سبقت‌های فینالی ادامه خواهد یافت. ما و شما امروز شکر از فضای آباد و آزاد وطن محبوب تاجیکستان صاحب استقلال می‌کنیم که در عرصه جهانی ما را همچون دولتی صاحب استقلال می‌شناسند و باز ورزش کشتینگیری ما هم در میان کشورهای ابرقدرتی قاره‌های سیاره خیلی هم شهرتی بالا کسب کرده است. اینک به میدان پهلوانان وزنشان تا 65 کیلو دعوت می‌گردند. هر دو دست‌بردار مکتب ورزشی جمهوری تاجیکستان استقبال بگیریم. وکیل میز رقمی رو دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان مرادزاده خیراندیش و نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سیدابرو.
گیلم داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری ازبکستان سیراج‌الدین جواریا داوری کنجی داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری آذربایجان خالدون علیف داوری کنجی نماینده جمهوری ایران حیدر حسین جاوید رقمی می‌نماید. هرچند که دوستان عزیز برای ما فهرست یا همون روی خط فینالیستان رسیده است، ولی ما نفرانی که گوشتین میگیرن علاقه میشناسیم اونها رو. این پهلوانانی هستند که یکی در گشتن جدا و دیگری در گشتن کورش همیشه سبزیدند. اگر ما از نشان برنجی شعباز در گرانسلام گشتن جدا گوییم، از نشان برنجی خیراندش مرادزاده از گشتن کورش میگوییم و نبرد میان پهلوانان آغاز شد و مرادزاده خیراندش جداگی سفید یا یکتگی سفید غنیخترش که این گشتنگیری است ببر کرده است و شعباز سعید ابرارов باشد با یک تگ سبز نبرد میکند مقابل این حریف خویش. اولین وزنی که مردم 65 کیلو را تشکیل میدهد. دو پهلوان ما به قسمت فینالی رسیدند. حالا اینجا مرادزاده خیراندش برای پرتافت رقیب کرد و عکس العمل از جانب شهباز بود. شهباز پروازش به مثل عقابان است، در گشتین خوب گشتین میگیرد. براستی خیراندش هم خوب گشتینگیر شده است. این دو پهلوانی که انقریب در یک مکتب بزرگ شدند. این سر کتفای مرادزاده خیراندش است برای امتیاز اول پیدا کردن، ولی هیچ رنگی نمی شوند. نشستهای شهباز برای امتیاز آوردن. خیراندش مرادزاده بر مقابل او چنگال میتکد. شهباز همون اصول شاهانه خود را به کار بردن می شود. قلف انداختن پای یا حلقه انداختن پای که بسیار خطرناک است و سرعت بلند اجرا می شود. حالا اکنون خیراندش هم کمربند شهباز را داشته است، شاید این امتیازی نمیدهد. چالاک و چقان گشتین میگیرند. اولین آگاهی برای شهباز. سعید ابرارov گشتینش در گرانسلام گشتین جدا خیلی درخشید، از همونجا درخشید، چهره شد و در میدان گشتین بعدا نامدار شد. اما ما باوری داریم که چون از گشتین جدا است دستاوردهای شهباز گفتیم، این مکان دلارا امسال جای گرانسلام دوشنبه است و همچنین مکان قهرمانی جهان جوانان گشتین جدا میگردد. دو مسابقات سطح جهانی که از قاره جهان پهلوانان را یعنی چهره ها را به میدان میآورد. مرادزاده خیراندش برای به دست آوردن امتیاز حرکت میکند و همچنانه که شهباز مقابل او قوی می ایستد.
حالا داشتنها در مرکز میدان و رها کردن دست از جانب شهباز. و خیراندش باشد در مرکز میدان، میخواهد که قوی ایستد. نوبت دیگر با هم آمدن رو برای یکدیگر شدن است. دو پهلوان سبک وزن. اکنون خیراندش برای کمربند شهباز رو دریافت کردن رفت، اما اصولی نیست. اصولی که از زیبایی گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری باشد هنوز میان این جفت نمایش داده نشده است. یکی میگوید از بالا دار و دیگر میگوید کمربند دریافت، اما پهلوانان کار خود را میکنند، مخصوصا شهباز برای گریبان رقیب را مستحکم داشتن و اجرایش اصول میرود. ولی خیراندش فاصله میگیرد. این آگاهی است، دست کشیدن از چنگال رقیب. آگاهی. آفرین. اکنون برای دقیقه کمتر نبرد در قسمت فینالی میان پهلوانان وزن 65 کیلو با شور و شوق به امتیازی جریان میگیرد. نیست همان اصولی که ما از جانب پهلوانان ببینیم. گوشتین با پرتاب زیبا است. اگر خواهید که گوشتین ملی تاجیک گوشتینگیری را زیبایی شکوه و شهامتش را بینید، باید یکی از آسمان بیاید. همین است. به قول دیگر چوبان و قابان دو کشادن است که رقیبان از زمین زدن است. وقت کمی دیگر باقی. در اینجا تابلو کار نمیکند، باید تابلو را ببینند. تابلو را نگاه کنند که در آنجا 36 ثانیه به قول دیگر چسبید، اما در اینجا نشان میدهند مخلصون در اینجا ببینند که 10 ثانیه دیگر باقی مانده است و باز وقت علاوگی میشود. اما تابلویی که از دوره های اول اینجا جنبست میگردد و تابلو اصلاح شود که تابلویی که برای مخلصان است رو برای ما است. خب دوستان عزیز، اکنون دوره اساسی و قول دیگر جنبست کردید و امتیازی 3 دقیقه دیگر علاوگی است برای ادامه نبرد پهلوانان وزن 65 کیلو. پای در پای برای افتادن یکدیگر می روند این پهلوانان. حالا که لب رفتن برای بسیار قلای و جالب بود برای شهباز. اکنون همین نوبت میتوان. این حلال است. آفرین. شهباز بالاخره عارف رو با دو شانه از زمین افتاد و آغوش میگیرد برادرمانه. چوبان عقابان دو بازو کشا بیزن رقیبان از زمین بر هوا. بباش با دل و جسم و روح و قوی که میدان دوشنبه گوشتینگیری نماند تهی. با شهباز سعید ابرارov گل برآمد. اکنون جفتی اول تاجیکان فینالیست هایی که هر دو تاجیک بودند. یک بار دیگر نشان داد که
شعباس تجربه خوبتر و بهتری خود را برای مخلصان نشان میدهد. حالا وزن بالاتر می رویم. وزن 71 کیلو. ابوبکر باقیف. ابوبکر باقیف بر مقابل میرزا جمیل رمضانوف که او را بیشتر مردم با نام عزیز میدانند، یک تگ سفید به بر کرده است. عزیز و ابوبکر باشد با یک تگ سبز در وزن بالاتر 71 کیلو میان همدیگر بهر به دست آوردن مدال طلایی این وزن مبارزه میبرند. حالا شروع می شود. میرزا جمیل رمضانوف در حال برای نزدیک آوردن رقیب می رود، اما ابوبکر میل برای افتیدن ندارد. این جفت با هم نزدیک میشن. ببینید میرزا جمیل رمضانوف برای کمر گرفتن ابوبکر می رود و ابوبکر باشد اصول های خود را به کار بردن می شود. یک کمر داشتن را شاهانه می داند، الانترش یک تگ سفید پوشیده و دیگر اصول کار بردن را به خود زیب می بیند. ابوبکر یک تگ سبز باقیف. میرزا جمیل رمضانوف پهلوانی که در گشتن کرش جهانی رفته بود، در چمپیونات جهان ما همراهی بودیم اما در آنجا ندرخشید. ابوبکر ها را برای سر کتف آوردن میرزا جمیل رمضانوف حرکت میکند. اما داور مرکز از جمهوری ازبکستان برای گوشتین گرفتن این دو پهلوان امر میکند.
میان هم میروند. رمضانوف فقط با امید کمر داشتن و برداشتن از آسمان آوردن ها است. اما برای ابوبکر چی می شده باشد؟ همانا که عمل خود را هیچگاه ترک نمی کند. عزیز آگاهی ابوبکر قبول دارد و ادامه نبرد می شود. داشتن ها پای یکدیگر اجرا کردن اصول ها است. حالا با همدیگر خوب و چسبان هستند. عزیز حالا فاصله را دورتر میگیرد و میداند که عملهای ابوبکر برای اجرایش اصول ها خطرناک است، اما و همان امید دارد که کمر میدارد ابوبکر را. این صدای ناگهنگامی که حالا اکنون ابوبکر رو برای عزیز می آورد. اوه برای میرزا جمیل رمضانوف هم داشتن قلایتر می شود. فقط او را لازم است که کمربند دارد. همین کمربند داشتن. بله نهایت برای ابوبکر خطرناک است. ابوبکر این را خوب میداند و اکنون برای اجرای اصول عزیز را با اصول خود میخواهد که افتاند. ابوبکر باقی برمیخیزد. گیرت امر است برای نبرد ابوبکر و میرزا جمیل رمضانوف. خوب داشته است رمضانوف، خوب داشت ولی اجرا نشد. اوه دوباره میل عزیز برای داشتن کمربند است، اما ابوبکر هم علاقه از داشتن کمربند عزیز هراس ندارد. او میداند که حتی یک عملی زیدی حریف را با کار برد. یکی عزیز و دیگر ابوبکر میگوید. یک آگاهی است، فقط آگاهی که قدر در نبرد آنها نقش ندارد. ثانیه های آخر. اوه ولی این حرکت امید بخش ابوبکر. در وقت لواگی و 3 دقیقه دیگر بحر ادامه نبرد جدا میگردد. در وقت لواگی اکنون باید کار رنگین تر شود. ابوبکر را برای میرزا جمیل رمضانوف ایستاده است. پرقدرتی یا پرقوتی ابوبکر برای میرزا جمیل رمضانوف امکانیت نداد که از کمربند دارد.
گوشتین گرفت. امر است از جانب داور مرکز و اشاره هم میکند. یک بار دیگر با هم نزدیک آمدن. و داشتن رو برای همدیگر. انا اکنون ببینید میرزالجمیل رمضان فالو کمربند ابوبکر را مستحکم داشت. شاید این امکانیت باشد برای او. اینجا قدرت و توانایی عزیز برای افتادن ابوبکر نمیرسد. معلوم است که آنها زانو افتیدن عزیز است. خسته میشوند ولی ادامه میدهند نبرد را. بای در پای ابوبکر بخواهد که فعال باشد. هر شکلی و هر شیوهی که گوشتین میشه. ببینید اکنون برای زانو آوردن میرزالجمیل رمضان و ابوبکر خوب کار میکند. برمیگردن با هم. هر دو برای پیدا کردن جزترین فارغبالی رقیبان می روند. برای میرزا آفرین حلال است. پهلو هم باشد. این پیروزی است برای میرزالجمیل رمضان. فکرون این پهلو آوردن امتیاز داد. ابوبکر امکانیت را از دست داد و میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلای وزنی 71 کیلو شد. حلال حتی نشون میدم. میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلا شد و ابوبکر در مقام دوم قرار گرفت. در اصل رمضانوف آفرین خوب بود کارش. Finals on the 57-kilogram female. In white, Tugile. Representative of Mongolia, Gambo Gdansetsek, with representative of China's Taipei, Li Yuanxing. Ohri Nihoi Vaznita 57 kilogram میونی بانوان و گیلان دعوت کرده می شود.
نخوری نیهای وزنی تا 57 کیلوگرم میونی بانوان نماینده جمهوری مغولستان گامبول گانسیسک و نماینده جمهوری تایپی لی وان تینگ اکنون نوبت با بانوان رسیده است دوستان عزیز. در اینجا دو بانوی وزنی زیر 57 کیلو با هم مبارزه را آغاز کردند. بانوی مغول گانبولت گانسیسک است که ما مجبور هستیم با دریافت نکردن رویخط قسمت های فینالی از اکران ببینیم که در اینجا گانسیسک گانبول مغول بر مقابل لی وان تینگ از تایپی چین مبارزه میبرد. نبرد برای به دست آوردن مدال طلای وزنی 57 کیلو است. اکنون برای بانوی مغول افضلیت ها بیشتر می شود. تایپی چینی لی وان تینگ برای کم نرفتن هایشان نه اونقدر فعال است، اما چالاک هستند. حتی از بعضی از مردان دیدن بانوان چقونتر گوشتین میگیرند. چالاکی میان آنها با خوبی احساس می شود. در گوشتین یکی از کریتریایی هایی که در گوشتین هستین سرعتناکی است. هر پهلوانی که سرعتناک گوشتین میگیرد الکی افضلیت دارد. سر کتف آوردن گانبولت به نتیجه است. او آگاهی دارد. یک تک سفید به بر کرده است این بانوی مغول. سر دو می آیند با هم رو برو می شوند. بانوی تایپی چینی هم برای جهدی او امتیاز آوردن حرکت‌هایش است. در اینجا قوه به کار می رود از جانب گانبولت. گانبولت یک تک سفید پوشیده مغول بعضا حالتها قوه خود را به کار ببرد در زمین تا اینکه عارف را زیر چنگال اما این پرتابش خوب است. گیرت امر میشود برای این جفت از جانب بهادر علی مفهم داور هستم سرمربی منتخب کرشی جمهوری تاجیکستان. خوب است که امروز از ما هم داور هستند، هم مربی هستند، هم سرمربی هستند، ولی فکر میکنم که برای مهم که برای کار یکدیگر
خلال نرسونن. باید یا داور یا مربی یا سرمربی حالتهایی که باید کسبی باشد که پیش گیرند. خب در زمین حرکت ها نتیجه نداده است. اکنون اثر نوان ها را با هم میارند. حالا با قول مربیش گو، اما کجا گو است؟ رفتنه که نتیجه ندهد. هرچند گود صدا میدهد ولی در اصل کار گود نیست. وقتی لاوگی شاید کار رو ویری گود کند، خوب کند. خب اکنون در وقتی لاوگی رقابت ادامه می‌یابد. شاید این وقت معین می سازد. چایا وانتینگ علی برای سرکت فوردن پهلوان مغول دائما کوشش می کند. این آرامی تالار بزرگ به خاطر قسمت فینالی وزن 57 کیلوی بانوان است. و اولین آگاهی به قول مربیش چمپیون لیوانتینگ. همینک باخوری نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم و گیلان دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهاد و نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین سبزعلی. Central referee international category representative of Turkmenistan, Murat Kurbanov. Side referee international category representative of Kyrgyzstan, Mirlan Erliyev. And side referee international category representative of Afghanistan, Mansur Bigzada.
اکنون همدیاران عزیز وزن دیگر است، وزن 78 کیلو است. احمدزاده رحیم سبزعلی پهلوانی که یک تگ سبز دارد بر مقابل پهلوان ما فرهادوف رحمت الله بک مبارزه میبرند. این نبرد برای به دست آوردن نشان طلای وزن 78 کیلو است که همین حال حاضر شروع گردید و اولین حرکت از جانب پهلوان ایرانی است که برای آوردن فرهادوف باشد. حالا امکان برای قوی داشتن گریبان رقیب پیدا نکرده است و اما کوشش دارد. سری که خوب است، یک بدن کار میکند فرهادوف. بدن اول برای پهلوان ما میسر میگردد. اکنون سر نو می آیند. این مسابقات بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه است که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در این قصر با شکوه برگزار می‌گردد. حالا احمدزا رحیم سبزعلی پهلوان ایرانی است. برای جبران بدن فرهادوف را میخواهد که کمربند دریافت کند، اما خود میافتد از پیش پاماندرهای فرهادوف، پهلوانی که قوی پیکر است. فرهادوف را من یاد دارم از آوان کودکیش که در جام آسیا درخشیده بود در گشتن جدا. همچنین میان جوانان هم نتیجه های خوبی گشتن جدا را نشان داد، هم در داخل تاجیکستان و هم بیرون از جمهوری تاجیکستان، و بعدا به گشتن ملی گذشت. حالا در این وزن گشتن میگیرد. اوه، فرهادوف باید از این حرکت های رقیب احتیاط کند، اما ببینید برعکس حال میشود. اینجا با فکر پهلو بود، لااقل بدن را باید برای فرهاد نشان دهد. عملی که بر مقابل هجوم رقیب بود. آفرین فرهادوف. گشتنی خوب میگیرد این پهلوان یک تک سفید پوشیده.
رو برای همدیگر. اوه همان شیوه برای پهلوان ایرانی امتیاز آوردنش. فرهادوف وقت کشی برای فرهادوف خوب است، چونکه او بدن دارد، بدن رو باید از دست ندهد. بعدن 100 خال بود، الا 110 خال در مجموع، ولی تابلوی که گوشتین جدا از گوشتین ملی فرق کننده است. یک بدن، یک آگاهی و تنبیه نشون میدهد و پهلو امتیاز ها موندن در تابلو. از پهلو سر میشود به بدن، بعد از 2 امتیاز باز 2. جزای دیگر برقرار شده است، آگاهی و تنبیه. حالا فرهادوف برای چند ثانیه دیگر اگر همین شکل خود را قوی نگاه دارد پس او غالب است. گرفتن گوشتین رو داور امر می کند و برد است برای فرهادوف. غالب این مسابقات فرهادوف.
Central referee, referee international category representative of Kingdom Saudi Arabia, Sheikh Hani Ali Saroj. Side referee, referee international category representative of Uzbekistan, Sirojiddin Chouria. And side referee, referee international category representative of Iraq, Haydar Hussein Jawad. داوران درجه بین المللی گشتنی کورش در گشتنی ملی هم اکنون حکمی را ادامه میدهند. حالا جفته که با هم بگیم اگر از یک تالار هستن برادر هستن خطا نمیکنیم. این دو پهلوانی که از یک وادی هستند، وادی زرنیسار ایسار تاجیکستان، دو پهلوانی که هر دو قریب که در یک تالار مشق کردند، هم رسول عمر رسولوف و هم حق نظر نظرف. دو پهلوانی که با یک فینال برآمدند، دو برادر که با یک فینال را یافتند، ولی برادروار گشتین میگیرند با همدیگر برای به دست آوردن نشان طلا. حق نظر نظرف یک تگ سفید به بر کرده است و عمر رسولوف با یک تگ سبز مقابلی او میبراید. حالا داشتنهای دو برادر در مرکز میدان و آستین کندن ها است. عمر رسولوف با نظر نظرف برای یک مدال مبارزه میبرند. انگشت دوختن برای یک نظر نظرف آگاهی است. عمر رسولوف سر کتف میکند. برای سر کتف آوردن عمر رسولوف حرکت میکند و حرکت های نتیجه دار نیستند. گریت و استت دیگر عباره هایی که برای ما آشنا هستند. گشتن جدا است که ما میگیم حجمه مته. حالا با لفظ شیرین تاجیکی یا همون زبان ناب تاجیکی گریت و استت از جانب داوران صدا داده می شود. ولی عجیب در این است که ما چگونه برای پیدا کردن سفربر نمودن پهلوانان در کورش و گشتن ملی جدا میکنیم آنها را. حالا که آنها هم در کورش هستند هم در گشتن ملی هستند و در مسابقات بین المللی هم یک جا می روند. هر نمودی را که خواهند می روند. حالا که چند پهلوان ما رو برای شرکت در مسابقه هایی که در سامبو بود از گشتن جدا در مسابقات پیشتره محروم شده بودند از جانب فدراسیون های بین المللی. و فکر میکنم هر یک ورزش باید روش خود را داشته باشد، چهره خود را داشته باشد. این نظر من است که باید با پهلوانان نمونوی مثل یک نظر نظرف مثل این پهلوانان ما افتخار نماییم.
حالا گشتین یک نظر نظرف با رسولوف عمر یک رنگ است. رنگی نمی شوند. یک دیگر رو خوب می دانند. از هنر یک دیگر با خبر هستند و با قول در یک دیگ جوشیدند آنها. اکنون برای دقیقه در اینجا گشتین میان این جفت ادامه خواهد یافت. سر کتف و بالاخره عمر رسولوف را برای پرتاب سر کتفیش امتیاز بلندی حلال را دادند. این برد عمر رسولوف است. یک نظر نظرف در مقام دوم با نشان نقره. حالا پهلو شاید اینو برگردانند ولی این پرتاب خوب بود. حالا داور اشاره دارد که حالت رو بار دیگر روی نوار بیارند و ببینند سر کتف عمر رسول. این پهلو است. این پهلو است. کمتر از دقیقه ادامه می یابد نبرد آنها. پهلو بود است. عمر رسولوف اکنون با حق نظر نظرف برای چند ثانیه دیگر مبارزه میبرند. حق نظر نظرف اکنون گشتین گرفت. اکنون که گشتین گرفت آگاهی را برای عمر رسولوف نشان میدن ولی عمر رسولوف نابسته از این آگاهی. از این آگاهی تابلو چی را نشان میدن؟ اینجا عمر رسولوف همانو برای امتیاز آوردن حرکت میکند. تابلو را باید دیدن. تابلو در اونجا ثانیه ها را نشان ده. ثانیه ها را نشان میدهد تابلو. یک و یک بار از 14 به 0 میآید. خب به هر حال اکنون دوستان عزیز 14 در اینجا نشان میدهد. حالا کم میشود. خب ببینید اینجا میرود حق نظر نظرف برای ثانیه های نوبتی برای افتادن عمر رسولوف. 7 ثانیه کمتر باقی مانده است. این 7 ثانیه فکر میکنم برای حق نظر نقش بازیده نمیتواند. اما با همان 60 میآید به سوی عمر رسولوف. عمر رسولوف اکنون نشان طلا رو همین لحظه ها به گردن آویزان کردنی است. بعد از 2 ثانیه بله این برد عمر است و یک نظر باخت و مقام دوم را کسب کرد. عمر رسولوف در وزن 86 کیلو غالب برآمد.
بخوری نیروی وزنی تا 70 کیلوگرم میونی بونگون و دیدیم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان جانونا نظرova و نماینده فدراسیون روسیه الینا پراکاپنکا. دوباره بالایی بینیم دوباره درجه بین المللی نماینده جمهوری اسلامی ایران امیر عباس رنجکش دوباره کنجی دوباره درجه بین المللی نماینده جمهوری قرقیزستان میرلان ایرانیه دوباره کنجی دوباره درجه بین المللی نماینده جمهوری آذربایجان خلدون علیه. اکنون قسمت فینالی دوستان عزیز وزن 70 کیلو پراکاپنکا الینا از روسیه با یک تگ سبز بر مقابل جانونا برای به دست آوردن مدال طلای وزن 70 کیلو می روند. اوه اولین پرتاب و بعداً به الینا یک بار دیگر همون شیوه رو جانونا نظرova پیشا می کند. برای جانونا مشکل است افتادن رقیب. الینا از روی قوه فیزیکا پرقدرت‌تر است. پراکاپنکا اما خوب می‌دارد جانونا ولی عمل‌هایی که بر ضد هجوم جانونا کار می‌برد. الینا برای جانونا مبارزه بردن بر مقابل الینا کمی مشکل تر افتاد. هر نوبتی که عارف رو میدونه به نتیجه است. الینا حتی برای جانونا امکان میدهد که گریبان دارد و اجرای اصول رو برد و همان لحظه عکس العمل میکند. به قول دیگر اما دو شانه زمین افتیدیم با اصول خود جانونا نظرova. این گشتین است. پراکاپنکا الینا برنده مدال طلایی وزن 70 کیلوی بانوان گردید. جانونا قدمی بود برای نشان طلا
و اما باخت. یک نبرد دیگر باقی مانده است دوستان عزیز. جمعی 86 کیلو. Inside referee international category, representative of Turkmenistan, Murat Kumpanov. بخوری نهایی وزنی به اضافه 86 کیلوگرم ویکتکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان ژاندریوف شیر محمد و نماینده جمهوری تاجیکستان شریفجان نظریوف. اکنون دوستان عزیز ژاندریوف پهلوان ازبک با یک تگ سفید بر مقابل پهلوان ما شریفجان نظریوف در قسمت فینالی وزن جمعی 86 کیلو انجام بخش مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه است که با همدیگر می آیند. قد بلند شریفجان حالا مقابل ژاندریوف چی نتیجه می دهد؟ شریفجان بسیار گشتونی خوب گرفت از آغاز نبردهای مقدماتی تا قسمت فینالی، حتی یک رقیب قوی خود آنتون براتشوف را شکست داد. اوه همین شیوه گشتینگیری شریف بسیار خوب است و ژاندریوف باشد الکی او را آموخت همین شیوه او را. اینجا عمل بعد از امر داور بود.
اوه پهلوان ازبک بسیار گشتینش برای شریف خطر دارد. نشسته های او برای شریف نظری رو موفق گردانیدن باید مبارزه خوب برد و شریف جان چون رقیب پیشترش که انتون بود خوب مبارزه برد. اوه اجرایش اصول از جانب شریف جان این که پذیر است. حالا گشتین گرفتن برای آنها امر میکند داور. شریف جان اگر گشتین پیشتر خود را که مقابل انتون کرده بود اگر نشان دهد خوب است. اوه این حرکت های جاندریف است. حرکت اجرایش اصول از جانب شریف جان. اولین آگاهی را برای جاندریف نشان دادند. کشتی گرفتن برای آنها امر است. حالا جاندریف استری شریف جان را مستحکم داشته است. شریف جان باشد از فاصله دور نظر میکند. اوه اجرایش اصول شریف جان هم خوب است. اما ببینید اوه پهلو با سود جاندریف نشان میدهند. اکنون شریف باید برخیزد و با تمام هستی مبارزه برد. دقیقه بیشتر در اختیار دارند. اوه نشستن‌های جاندریف مقابل عارف است. شریف با این قد بلند امکان دارد و یک پرتاب‌های زیبا را هم نشان داده بود. باید همان شیوه خود را به کار برد. با قول دیگر نزدیک آوردن رقیب برای شریف لازم است. حالا وقت کم باقی میماند و صدا بسیار تر می شود. کمتر از 30 ثانیه دیگر باقی مانده است تا شریف مقابل جاندریف مبارزه را قوی تر گرداند. اوه
شریف حرکت میکند. ثانیه‌های کم اطراف عارف چرخ زدن ها است. اکنون ثانیه ها میدوند از 9 به 8 از 6 به 7 و همین طریق کمی دیگر باقی میماند. آگاهی برای ما نشان دادند برای 7 ثانیه دیگر ما امکان داریم. باید این 7 ثانیه رو ثانیه های طلایی رو تابلو برای 4 ثانیه دیگر 4 ثانیه که اکنون می رود و این بردش اندریف است. نشان طلا را او به گردن آویزان می کند. شریف جان نظریف در مقام دوم می ایستد. شیر محمد مقام اول را کسب کرد و این نفس آزادی است در دایره این مسابقات. اکنون دوستان عزیز همین جا گزارش ما از مرحله های مقدماتی تا قسمت های فینالی عموما از مجموعی مسابقات پنجمی بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گشتینگیری جنبست میگردد. مراسمی جایزه سپاری باقی مانده است که لحظه پس پیشکشتون خواهد گشت. با ما باشید، صحت و سربلند باشید. با توجه مخلصان میرسانیم که بعد چند لحظه بازی پرناک لطنه برگزار میگردد. جریان سبقت‌هایی که ما تماشا کردیم البته با حضور شما ما 10 نفر مخلصی اشدی طالبان را اینجا معرفی میکنیم. حالا این مجمع رو ترک نکنید و بعدی چند لحظه که گفتیم از بازی پرناکی لطنه امروز هم مخلصان و هم استادان برجسته مهمانان عالی قدر امیدواری های زیاد دارند. تقدیری 10 گانه طالبان بعد از چند لحظه حل و فصل می شود. 2,500 چیفته در اینجا محفوظ است و 2,500 چیفته دیگر در دست مخلصان مسابقات امروزه. این بازی شفاف و عادلانه صورت میگیرد. من با کمال احترام از نماینده فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه خواهش میکنم که برای معین نمودن هیئت کمیسیا نفران خود را آماده سازند. سه نفر شخصی مسئول و متصدی، 3 نفر مهمان ارجمندی این تنتنه کشتیگیری در هیئت کمیسیا شامل می‌باشند. اعضای کمیسیای بازی پرناکی لطنه بله سردار ریاستی تربیت جسمانی و انکشاف ورزش کمیته کار جوانان محمد طالب شاکرزاده و هیئت شاکرزاده
مدیر بخش ورزشی ریاست کار جوانان و ورزشی شهر دوشنبه سعیدزاده سعید جلال. بعد از مراسم جایزه سپاری ما غالب هر یک وزن را اینجا دعوت میکنیم و شفاف و عادلانه و عارفانه و به چرخ یا دور گردانیدن این معجزه سحرناک کار در این سمت جذاب‌تر می‌شود. سعیدزاده سعید جلال، محمد شاکر شاکرزاده محمد طالب، یک نفر فدراسیون کشتیگیری، کاتب گنرالی فدراسیون کشتیگیری جمهوری تاجیکستان عبدالله سعید خواجه، 3 نفر به هیئت کمیسیه بازی پرناکی را شامل گردیدند. از نماینده کمیته کار با جوانان و ورزش شاکرزاده طالب خواهش میکنیم حالا برای سپردن تحفه و مکافات‌های ارزنده وزن تا 65 کیلو غالبان را دعوت می‌نماییم. با آهنگی بتنتنی ایدانه حالا غالبان وزنی تا 65 کیلو را و سفره زفر دعوت می‌نماییم. Now we are asking to come to the stage top 3 finalists under the weight under 65 kilos. سپاریدن مدال‌های افتخارنامه و تحفه‌های ارزنده معاون رئیس شهر دوشنبه خان محمدزاده سوربون و مهمان فخری هندوستان روی کپور را به صحنه دعوت می‌نماییم. To present diplomas and medals, we invite the Deputy Chairman of Dushanbe City, Khol Mahmadzada Sorbon, and the representative from the India, Ravi Kapoor. زینه سیون و سهراب باقیوف از تاجیکستان و واحید برمنگلوف از ایران نصیب شد. The third place in this top 3 got Sohrab Bakiev and Wahid Barmanoglu from the Republic of Iran. جای دوم را برنده مدال برنزی بازی‌های آسیایی همچون و خیراندش مرادزاده گرفت. The second place got Khairandesh Murodzoda from the Republic of Tajikistan. هزینه افتخاری اول شهباز سیدابرارov. And the first champion this championship is Seydabrorov Shahbaz, Republic of Tajikistan. Ravi Kumar نماینده کشور افسانه‌ای هندوستان حالا و غالب و جایزه‌داران این وزن
شرافت طلبه ورزشگری جمهوری تاجیکستان سرود ملی جمهوری تاجیکستان همین انداز بگردد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس و تشکر با پهلوانان ناماشنای وزن تا 65 کیلو. عکسی خاطره‌ای برداشته می شود. ما به نقطه اساسی نزدیک می شویم. از دو منبر افتخاری این مجمع با شکوه دلهای همه در تپیشند. از پهلوان شهرتیار میهن غالب وزن تا 65 کیلو شهباز سعید ابرار رو خواهش میکنیم که بعد از عکس برداری تقدیری یکی از چیپته های این لطره را حل و فصل سازد. یکی افتید و جوشون درست کنید. اعضای کمیسیه بازی بردنوک لطره سعید زاده سعید جلال سعید زاده عبدالله سعید خواجایوف شهباز سعید ابراروف. حالا ها اون ورقه را ته بگذار با ورقه بیای. از اعضای کمیسیه بازی بردنوک لطره یک بار دیگر خواهش میکنیم که توجه کنند. یک بار دیگر پربند را دور میگردانیم و این فرصت برای گرفتن یگانه چیپته سعید ابرارov این اشاره هواداران گشتین ملی است. 2039 So dear friends, we got our first lottery and the number is 2039. رقم 2039 اولین مکافات تلفن موبیلی آیفون پرو. حالا معرفی میکنیم 2039. Remind you that the ticket number 2039 now got the new iPhone 15 Pro.
So where are you? آمدن مخلصان از اون منبر خیلی مشکل تر است. با هیجان داده نشود. راههای خیلی کجم و کلب این مجمع باز شما را اینجا هم یک لحظه دیگر توجه میکنیم. شما را انتظار میشویم. 2039 سعید ابراروف خیر مقدم. یک بار دیگر از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که چیپتای نفری طالع بلند را با چیپتای از این برابنی برآورده شده نظارت کنم. آیفون پرو 15 این هم تقدیر و بخت اقبالی نفره که خیلی مخلصی کرد از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی. با این تنتنه گشتینی امروزه به مسابقات بین المللی یک توجه خاص ظاهر کرده شد که هواداران گشتینی ملی ما هم باز بیشتر و زیادتر کردن. کجا شدی؟ این راه گم کرد. راهش دیده. یک قرصک نزنین همین مردی. یک قرصک صمیمانه ما و شما. مرحبا. اعضایان کمیسیه خواهش میکنیم که این شماره را یک بار دیگر سنجیده گیرند. 2039 هست. خود را با لرزه دست بین حالی بیز نمونسب از رشت برای همین کشتین آمده یا برای لطره آمده؟ از کدام جماعت؟ سلامت باشد. سپاس و منت پذیری به پایان از رشت و شهر دوشنبه تنها به خاطر هنرنمایی پهلوانان تاجیکستان آمده است. چند کره چمپیونی تاجیکستان در گشتینی. تشکر زیاد. سلامت باشید. سپاس. خوش آمدید. مکافات را گیرید. یک کفکوبی صمیمانه ما و شما. Congratulations. مراسم جایزه سپاری غالبان وزن تا 71 کیلو برگزار می‌گردد با موسیقی متنتنی اکایی ارتور. حالا غالبان وزن 71 کیلو را به سفره ظفر دعوت میکنیم. Ladies and gentlemen, our awarding ceremony is continuing. So we are asking to come to the stage the finalists of the weight category and under 71 kilos. حالا برای سپاریدن تحفه های غالبان وزن 71 کیلو سعید زاده فردوس معاون رئیس شهری دوشنبه و قدرت الله اشورف معاون یکم رئیس فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان را دعوت می‌سازیم. For the awarding ceremony, we invite Said Zoda Firdaus, Deputy Mayor of the Dushanbe City, and Ashurov Qudratullah, the Deputy Chairman of the Kushtingiri Federation. جای سیوم با علی جان باقیوف و دلشاد بود یولداشوف نصیب گردید. The third place got Ali John Bokiev from the Republic of Tajikistan and Dilshodbek Yuldashev, Uzbekistan. مقام دوم با ابو بکر باقیوف از جمهوری تاجیکستان نصیب شد. The second place got Abu Bakr Bokiev, Republic of Tajikistan. میرزا جمیل رمضان ورزشکاری
ناماشنای تاجیکستان برنده مدال طلا شد. And the new champion is also Mirzo Jalil Ramazanov from the Republic of Tajikistan. معاون یکمی رئیس فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان قدرت‌الله اشورف و غالبان دیپلم و تحفه‌های پولی را تقدیم می‌کنند. To our champions, the cash prizes and diplomas is awarded Ashurov Qudratullah. Remind you that he is the deputy chairman of the Judo Federation, or the Kushtingiri Federation. مقاله $5000 و برنده مدال نقره 3000 و برندگان مدال های برنجی $2000 تحفه پولی از جانب رئیس شهر دوشنبه تقدیم کرده شد. Remind you about the cash prizes. The first place in this tournament got $5,000, the second place got $3,000, and the third place got $2,000. و شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان میرزا جمیل رمضانوف سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس و تشکر. حالا بعد عکس برداری، بعد لحظه خاطرات، غالبی مسابقات را برای گرفتن لاتاری دوم به صحنه دعوت می‌سازیم. تشکر میرزا جمیل رمضانوف. وقتتان آمد کند و یک مخلص اشدی منطقه دوردستی سوخت را صاحبی توفه کنید، باز هم عالی تر، یا از سوخت یا از ختلان یا از بدخشان. Our lottery game is continuing, so we will find another winner of the iPhone 15 Pro. برابند را یک بار دیگر دور می‌گردانیم. با زبان انگلیسی هم معرفی شدن از برای مهمانان خیلی قله است. مرحبا.
با آواز بلند شماره را تکرار کنید. 0860 0860 رقم چیفته 0860. The new winner is the ticket number 0860. هست؟ اگر این رقم نباشد اعضای کمیسیا من 3 بار اعلان میکنم و این شماره طبق قاعده بیکار کرده می شود. هست رقمی 0860. چیپتایی کی؟ یک بار دیگر 0860 برای شفاف صورت گرفتنش بیکار کرده شد. سعید زوجه سعید جلال در رانده پرتوید. یک بار دیگر میرزا جمیل بلندتر. 0185 نه 0185 رنگ گوشتینگیری ها گبزه 0185. So the new ticket is number 0185. 0185. If you have this ticket, please come to the stage and get your iPhone. همین رقم هست. اکی شما اوه نبیزاده حلیم 0185 مبارک باشد. نزد اعضای کمیسیه روید. So we got our winner. He is the representative from the organizing committee. Congratulations. هر دو شبینید. 0185 نبی زاده حلیم مسئول و نفری کارشناس در نمودهای گوشتین گرفتن مکافات دویم را نصیب گردید. مبارک باشد. تحفه را نماینده کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تقدیم نمایم. مبارک باشد. آیفون دویم را نبیزاده حلیم جان نصیب. مبارک باشد. تشکر. زحمت و تلاش های پیوسته. سپاس. حالا غالبان وزن دیگر را برای گرفتن انعام و تحفه ها به صحنه دعوت میکنیم. از عبدالله سعید خواجه خواهش میکنیم با ما کمک کنم این افتیده ها را هم به جایهای اولیه خود گذارید. در وزن تا 78 کیلو استقبال بانوان را در فضای متنتن ایدانه گلدختران امروز جشن دارند. حالا با موسیقی جالبی ارتور آنها را استقبال میگیریم و فقیرزاده رستم معاون رئیس شهر دوشنبه و مهمان اعلی قدر ایلیادیس میرابی از ایران به صحنه دعوت می‌گردند. So our awarding ceremony is now for the top 3 finalists on the weight category under 78 kilos among women. Please come to the stage. با موسیقی جالب گلدختران را حالا فرصت استقبالشون 1 دقیقه دیگر برای فضای جالب و خاطرمان این لحظه توجه میکنیم. غالبان وزن تا 57 کیلو را حالا با موسیقی جالب استقبال میگیریم. ریزا ناصری مهمان ارجمند ایران به صحنه می آیند.
To present our champions their prizes and diplomas, we invite the representative from the Islamic Republic of Iran. جای سیوم با پردیس ایدیواندی از ایران و سما کلان ادهم از سوریه نصیب شد. The third place in this top three finalists got Eidivandi Pardis from the Iran and Sama Kenan Adham from the Syria. مقام دوم را نماینده تایپه چین ای وان تین به دست آوردند. The second place got the representative from Chinese Taipei, Ai Vanting. Congratulations. گنبولد گالتینگیچ از مغولستان برنده مدال طلا گردید. And the first place, the new champion among women here, is the representative from Mongolia, Ganbol Galtengid. سپاس و تشکر. لحظه عکس برداری بانوان را اینجا هم به قید میگیریم و بار دیگر برای سعادتمندی این بانوان عرض تشکر که هنرنماییشان هم جالب بود. دختران عزیزی که امروز در سفره ظفرند خیلی هم جسارت والا نشان دادند. بار دیگر به تاجیکستان خوش آمدند. So this is the first top three finalists among women. We congratulate you sincerely and want to congratulate you with the Women's Day, the International Day today. So you have today two prizes. We invite the champion Gandbol Galtengig from the Mongolia come to the lottery game. نماینده تایپه چین برنده مدال طلای این وزن گردید گنبول از مغولستان در سفره ظفر در مقام دوم است.
از تایپه چین ایوان کینگ حالا برای گرفتن چیپته نوبتی به صحنه می آید. Our gold medalist, please come to the lottery game to find another winner of the new iPhone. Take one and say the number. 1843. One more time, 1843 is the new ticket, yes? 1843. So, شماره چیپته 1843 تلفنی موبیلی آیفون بور کرد. 1843. If you have a ticket with the number 1843, please come to the stage to take your prize. 1843 هست. تز بیو. شماره 1843 چیفته که معرفی کردیم So the ticket number 1843, 1843. کجا شد؟ پسر بیا. 1843 هستم این بچه یکی بود یا نبود؟ بیا، اگر نه نبیاید بیکار می شود. از اون زودتر بیا. ها چیپته 1843 کجا شد راه؟ تز بیا وقت کم. راه گم کرد. 1843 رقم 1843 یک مخلصی این منطقه بود. از کدام ناحیه است؟ از کدام ناحیه؟ 1843 یک و نیم دقیقه دیگر می ایستیم. 1843 آمد. خب اینجا بیا. 1843 خود رو معرفی کنید. من خوجا محمد الله نویه رودکی استقامت میکنم. مخلصی؟ کشتیم. کی را مخلصی میکنید؟ رسول وقیف. سلامت باشید. در میدان کی را مخلصی کردی؟ ابوبکر وقیف. سلامت باشید. تشکر. رودکی پهلوان پرور ناحیه کل آوازدار خیر مقدم میخونید؟ بله. 24 مکتبی تحصیلات میانه عمومی رقم 24. سلامت باشید. بخت و اقبال و برار یارتان ورزشگری آینده‌داری مکتبی میانه تحصیلاتی مکتبی تحصیلات میانه عمومی رقم 24. توجه به سبقت‌های دیگر انجام شد. توجه به جایزه‌های افتخاری. بانوان وزنشان تا 70 کیلو را حالا به سفره ظفر دعوت می‌نماییم.
So the awarding ceremony is continuing for the weight category under 70 kilo for among women. Please come to the stage. راهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه و ایراب ایلیادیس یک مهمان ارجمند کشور خارج حالا برای سپاریدن تحفه ها و سفره ظفر بانوان را استقبال میگیره. مرحبا. Come to the stage, sport. راهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه قربانعلی زاده و ایلیادیس مکافات ها را تقدیم کنند. For presenting the cash prizes and the medals, we inviting the Ilyas from the Republic of Iran and the Qurbanali Zoda Nurullo, the head of the Azhar Salika و از قزاقستان، شاهیده قلندر و از تاجیکستان برندگان مدال های برنجی شدند. The third place in this top three got Salikova Azhar from the Kazakhstan and Shohida Kalandarova from Republic of Tajikistan. جانانا نظرова دستپرور مکتب ورزشی شهر کولاب از جمهوری تاجیکستان برنده مدال نقره شد. The second place got Jonona Nazarova, Republic of Tajikistan. پراتاپنکا از فدراسیون روسیه با دریافت مدال طلا در وزن 70 کیلو شرف یاب گردید. And the first place got Protapenko Alina from the Russian Federation. ایلیادیس مرابی با نفران موفق سرتیفیکات و تحفه های پولی را تقدیم نمایند. زینه سیوم با گرفتن $2000 آمریکایی، جای دوم صاحب $3000 و مقام اول با دریافت $5000 آمریکایی سرفراز گردانیده می شوند. سرود فدراسیون روسیه و شرافت غلبه این بانو حالا Of the Russian champion sounds the anthem of the Russian Federation. سپاس و تشکر. بعد لحظه عکس برداری الیانا پراتاپنکا را برای تقدیم نمودن ایفون نوبتی به یکی از
مخلصان اشدی گوشین ملی دعوت میکنیم. Miss Selena, please come to our lottery game to find another winners of the iPhone. Please come to you. برابند را باز هم تاب داده الیان را به صحنه دعوت می‌سازیم. یک چیپت را گرفته معرفی میکنم. 2207. 2207. 2207. 2207 رقم چیپتای نوبتی 2207. منطقه راست در جایی که مخلصان اشدی را بختیار مجیدوف همراهی میکرد. 2207 هست. تز بیو. کجا شد؟ 2207 آیفون که گرفتی ای بلندی 2 متر میپری. پر بیا زود. زمین گلمی ملایم دارد. 2207 مخلص از منطقه راست خورشید عزیزم. دویمین باری سیوم است با همراهی اگر حلیم نبیزاده را هم به نظر گیریم. انا اکنون اعضای کمیسیا سید جوزه، سید جلال سیدوف 2207 شماره یک بار دیگر مقایسه کنید. هست؟ هست. خود رو معرفی کنید. بهرام جان رحمانم از قبادیان. بچه قبادیان در لرزه شویم. از قبادیان. در قبادیان پهلوان نیست. گوشتینگیری اومده یا چی گپ؟ امجد تماشا اومده. تشکر. خیر مقدم. سپاس. خوش آمدید. وقتتان آمد کرد. حالا آیفون پرو 15 با پهلوان ورزشگری سابقی قبادیان از ناحیه قبادیان ولایت ختلان نامتون بهرام جان رحمانوف بزور تاجیکی میگه. قندتزن هزار رحمت نوری دیده. سلامت باشید. غالبان وزنی تا 78 کیلو را حالا استقبال میگیریم. غالبان وزنی تا 78 کیلو برای گرفتن این تحفه ها آماده هستم و از گل دختران و هیئت مکمل آنها خواهش میکنیم با موسیقی متنتن وارد گردند. The awarding ceremony is continuing for the weight category under 78 kilos. Please, the top 3 finalists come to the stage.
با همراهی علی شیرخانی رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و غالبان وزن تا 78 کیلو انعام و تحفه ها را تقدیم می‌سازند. از مسئولین خواهش میکنیم که هیئت را زودتر آماده سازند و با موسیقی جالب آنها را ما استقبال گیریم. To award our champions their prizes and diplomas, we invite Gul Ahmadzoda Zulfiqor, the chairman of the Committee of Youth and Sports of the Republic of Tajikistan, and Ali Sheikhoni, the representative from the Saudi Arabia. غالبان گل محمدزاده زلفقار احمد و علی شکرخانی از عربستان سعودی تحفه ها را تقدیم می‌سازند. جای سیوم را در این وزن پورژیف والی از روسیه و احرار زیادولایف از ازبکستان به دست آوردند. The third place got Ahror Ziaduloyev from Uzbekistan and Gurjev Wali from the Russian Federation. زینه دوم به رامیش سبزالی از ایران نصیب گردید. The second place got Romish Sabzali from the Islamic Republic of Iran. در این وزن رحمت الله بیگ فرهادوف و دریافت مقام اول شرفیاب شد. جمهوری تاجیکستان. And the third place got Rahmatullah Bek Farhodov, Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدری عربستان سعودی و جایزه داران و غالب این وزن حالا دیپلم و مکافات های پولی را هم تقدیم می سازند. یادآور می شویم که $100,000 امریکایی از جانب رئیس شهر دوشنبه به غالبان و جایزه داران پنجمین مسابقه بین المللی جدا کرده شد. برندگان مدال های برنجی صاحب $2,000، برندگی مدال نقره سزاوار $3,000 و غالب این وزن صاحب $5,000 امریکایی می شود. سپاس و تشکر از این ورقه را به طرز دیگر کنید، اونجا اصلاحش را میبینید. حالا به شرافت غلبه ورزشگر جمهوری تاجیکستان سرود ملی تاجیکستان صدا خواهد داد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. Thank you.
Congratulations. سپاس و تشکر. بعد گرفتن عکس خاطروی رحمت الله فرهادوف را نزد مرکز بازی بردنوک لتریا دعوت میکنیم. سپاس از رحمت الله غالبی وزن 78 کیلو خواهش میکنیم نزد برابند بیاید و تقدیری یکی از تلفن های موبیلی آیفون پرو 15 را حل سازد. رحمت الله بیا. We invite Rahmatullah, our gold medalist, to find a new winner of iPhone 15. رحمت الله فرهادوف غالبی وزنی تا 78 کیلو از داخل این یک ورقه کوتاهک که شمارش 1507 هست بیرون کرد. The new ticket is 1507. 1507. If you have this ticket, please come. رقم چیپتا 1507. چی گپی است که سعدی چی گپی است که همه اون طرف است. بخت و طاله اقبالی بلند 1507 رقم چیپتایی که از داخل بیرون کرده شد با دستی پهلوان ناماشنای تاجیکستان رحمت الله فرهادوف نیست. کجا شد؟ یک دقیقه وقت داریم. در صورت پیدا نشدن ما میتوانیم که چیپته را بیکار کنیم. من خواهش میکنم با صمیمیت آمده است راه دیگر کرده چرخ زده آمدنش این رای پرپیچ تاب دارد اندک انتظار میشویم. بختیار مجیدوف راهبر بلاگران تاجیکستان نزدیکتر بیایید. خدمت شما هم در روند کاری امروزه و مخصوصاً در تشکیل کردن فضای مخلصی بغایت بزرگ بود. تحفه را نه تحفه نمیتیم. تحفه را شما با نفری که رقم چیپتاش 1507 هست تقدیم میکنید. این رنگ روز پرکیدگی چخیل نبرومد. نزی ویا روین اعضای کمیسیا. خب آزاد شدی دویدی خود رو معرفی کنید. بیروز مرادعلی از نویه دنغرا. عبیدالله کی بود داوری ما؟ دست به درجه میلرزه که باور که بختیار تحفه را بختیار می سپارند. تشکر که آمده از دنغره برای مخلصی آمده است و من بیشتر میگوید که هنرنمایی گلدختری کلاب شهر جانانه نظر برای چیز بال گرفتم. تشکر سپاس زنده باشید. خیر مقدم یک باری دیگر به همه دوستان محبوب با شخصیت های طول بلند که امروز هم صاحب آیفون پرو 15 می شوم. حالا در فضای متنتن ایدانه غالبان وزنی تا 86 کیلو را استقبال میگیریم.
It's the time to call our top 3 finalists on the weight under 86 kilos. Please, athletes, come to the stage. ابراهیم کریموف راهبری داوران آسیا و تبرزاده جمشید معاون یکم رئیس شهر دوشنبه تحفه ها را تقدیم نمایند. تبرزاده جمشید افضل. Diplomas and medals for our champions will be presented by the Deputy Mayor of the Dushanbe City, Tabarzoda Jamshed Afzal. بزینه سیوم افتخاری در وزن تا 86 کیلو مسعود قوی بازو از ایران و عمر بازاروف از ازبکستان شرفیاب شدند. The third place in these top 3 finalists come Omar Bozorov, Republic of Uzbekistan, and Masoud Qavibozu from the Islamic Republic of Iran. پهلوان نامی مملکت امروز هم نامش ورد زبان هاست. حق نظر نظرов برنده مدال نقره گردید. The second place got Haqnazar Nazarov from the Republic of Tajikistan. عمر رسولوف ورزشکاری ناماشنای تاجیکستان صاحب مدال طلا گردید. The first place got Omar Rasulov from the Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدر رئیس داوران آسیا حالا دیپلم و مکافات‌های پولی را به غالب و جایزه‌داران وزن تا 86 کیلو تقدیم می‌نماید. Diplomas and cash prizes are presented to our champions by the referee head of the Asia. با شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان در این مجمع با شکوه سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس. حالا با مهمانان ارجمند
پهلوانان غالب این وزن عکس برداری میکنم و من بعدا حق نظر نظرов و عمر رسولov را به نزد بازی برنوک لاتاره دعوت میکنم. تشکر. حق نظر نظرov، عمر رسولov، هر دوی شما نزدیکتر بیایید. رفتی بازی را میتزونیم. از این دو پهلوان ناماشنا یک بار دیگر دعوت به عمل می آوریم که نزدیکتر باشند و یک بار صاحب دو آیفون را معرفی کنند. حق نظر و عمر رسولov. سپاس و تشکر به مهمانان عالی قدر و شخصیت هایی که امروز خیلی زحمت کشیدن در رسم افتتاح و در چاره‌بینی امروزه خدمتشان شایسته است و در مراسم جایزه سپاری هم فعالانه شرکت کردند. سخن درباره حق نظر می رود. حق نظر عمر در کورش در گشتین ملی در مسابقه جام رئیس شهر دوشنبه تا فینال آمدند و اکنون هر دو برادر صمیمیان در شهر حصار تحریر روبری اعظم رسولov مشق میکند. اول حق نظر، اگه شما اونجا یکم بودید اینجا حق نظر یکم میشود. یک تاش رو گیرید. بلند بلند آواز تبرار کی، اما آواز تا لااقل هم بله چیکار فهمن؟ 2496 رقمی چیپتا 2496. Ticket number is 2496. یک گل دختری زیبایی طول بلند برد کرد. قربان کی؟ مهران قربان. مهران قربان قد بلند، قامت بلند، اما کار در این زمینه رنگی دیگر میگیرد. 2496 یک گل دختر در روز عید مادران بختشخند تحفه ارزنده از جانب رئیس شهر دوشنبه به صاحب جشن محبوب تقدیم میگردد. انتظار میشویم که به صحنه آیند. دستت خیلی سبک، همه مردان بودند. از برآورده چیپته شما کار رنگی دیگر گرفت. طالع اگر مدد بکند ندو خاکزر شود. او دختر بیچاره را ندوانینو. او بچه همسایه بختیار مجیدوف دار ولی میلرزه. حالا بیستیم که یک لحظه دیگر دختری عزیز بیاید. اولین بانوی که امروز در میان مردان به غلبه نایل میگردد. اعضای کمیسیه میتواند که آمد. عید مادران مبارک. مرحبا. خب خود رو معرفی کنید. فاطمه از دوشنبه. گیپرازیم با تیمور رحیم و با تیمور نظرов عموما نزدیکی ندارد. انا مخلصی اومد یا قطعی یگان نفر دیگه اومدی؟ بله چیکه؟ سلامت باشید. تشکر. بختتان در زندگانی از همه شیرین شود. عمرتان مانند سعدی انا 100 و چندین شود. عید مادران مبارک شود. قدم در مجموعه با شکوه ورزشی متنتن و عیدانه باشد. خوش آمدید. شایسته و یک بار دیگر برای صداقت گوشتین اجدادی سپاس با شما. سلامت باشید. انا اکنون حق نظر جان گل دختر عزیز از بختی و از دستی سبک شما کارش آمد کرد. سلامت باشید. تحفه را هم حق نظر سپارند. عبدالله بسیار رمزی شد.
اما حق نظر زندار است اکنون برادرها. این خواهر عزیز فیض و سعادت زندگی یارتان. بسیار خوش آمدید. نوری دیده سلامت باشید. گوشتین ملی رو دوست دارید، انا همین مخلصی رو باز دوام تید. سلامت باشید. عمر کاری دستی عمر را میبینیم اکو. حق نظر دستی عمر را میبینیم. در روز 8 مارس صابرزاده من بسیار میخواستم که همین دخترها برد کنم. یک بار دیگر کنی پهلوانا حصار که همش یک طریقه پاچرکشان بلند گبزا 1692 رقمی چیپته از 1692 است. باز همون طرف است، از این طرف نیست. رقمی 1692 برد کرد. The new ticket number is 1692. با دخترای هم چیزی هست گنج در همون حصار. هرچی میدانه شما سیری مخفی دارید. آفرین. اگر این دختری عزیز هم چیپتاش به همین موافقت کند، صد آفرین. 1692 از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که این لحظه برای دیگر باره تصدیق نمودن این حالت موظف باشند. محمد طالب شاکرزاده، سعید زاده سعید جلال، عبدالله سعید خوجایف، اعضایان کمیسیه بازی بردناک لتریه. من از همه شما یک جهان سپاس و صمیمیت به پایان باز هم بیان میکنم که واقعا با شکوه و شهامت بزرگ برگزار گردیدن این مسابقات از شما وابستگی زیاد داشت. از بختیار مجید و با همراهی سعدی اسماعیلوف، از افرادی که بسیار هم وطن را دوست می‌دارند. عزیزی دختری زیبایی ازبکستان هلاله. درست گفتم؟ دیدید شنفتم هلاله را که بینید ایفان را با ازبکستان میبرند. یک کفگو بکنند مردم تاجیکستان. آفرین. هلاله آرتیبایوا اشتراکچی جایزه‌داری 2 مسابقه گرند اسلم، 3 مسابقه گرند پری، چمپیونات آسیا، مدال نقره. نتیجه هایش خیلی زیادن. هلاله خوشگلی بسیز عزیز مهمان لر خوش آمدید. سعادت من باشید. اکنون من قایل به پهلوانای عزیزی حصاری شادمان. هر دو دست هم نمک داشت. آفرین. تشکر. شاید دیگر تکرار نشود. حالا غالبان وزن آخرین را، وزن گران را یک جای استقبال میگیریم. با موسیقی متنتن ارتور تنظیمگری مسئول این بخش آماده هستند. The awarding ceremony is for the champions on the weight category plus 86 kilos. کوروش خسرویار مسئول و متصدی برجسته فدراسیون بین المللی گشتینگیری و معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان صابرزاده پرویز تحفه ها را تقدیم نمایند.
The presents, the diplomas and medals will be presented to our champions by the representative from the Islamic Republic of Iran, Qurush, and the deputy chairman of the Committee of Youth and Sports Affairs, Sobirzoda Parviz. زینه سیوم افتخاری در وزن جمعی 86 کیلوگرم به آنتون براچوف از روسیه نصیب گردید. اولوغبک رحیموف از تاجیکستان مدال برنجی گرفت. The third place in these top three finalists got Anton Brachev from the Russian Federation and Ulughbek Rahimov from the Republic of Tajikistan. شریف جان نظریوف استاد ورزش درجه بین المللی صاحب مدال نقره و $3000 آمریکایی گردید. The second place got Sharif John Nazri from the Republic of Tajikistan. با زینه اول اینجا چندریوف شیر محمد نصیب گردید از جمهوری ازبکستان. And the gold medal got Chandriv Sher Muhammad, Republic of Uzbekistan. سرتیفیکات ها را صابرزاده پرویز با همراهی مکافات های پولی حالا تقدیم می نمایند. مقام اول صاحب $10,000، زینه دوم سزاواری $6,000 آمریکایی و سه نفرانی که در سفره ظفرند صاحب $3,000 میگردند. سرود جمهوری ازبکستان به شرافت غلبه جندریوف صدا میدهد. Sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan. تشکر به مهمانان فخری. حالا هم امکان فراهم شد که با غالب و جایزه داران وزن گران این مسابقات عکس برداری کنند. از شیر محمد جندریوف و شریف نظریوف خواهش میکنیم که بعداً نزد مرکزی بازی لاتاره بیایند. زیر شیر محمد شریف هر دو شما نزدیک بیاید. شیر محمد جندریف شریف نظریف یک تای دیگر در پایان است. اعضایان کمیسیه ببینید، مشخص کنید، جابجا کنید. یک بار دیگر چرخ دور گرداشته.
خب شریف اول شیر محمد بردارد مهمون است. عزیز مهمانlar یکم بیا. بیا. یک دانه گیر. بر دانه هم کی میگه؟ فریز میگه فقط گدایو. بر دانه. 1740 رقم چیپتای شیر محمد برآوردگی 1740 است. The new ticket number is 1740. 1740. سه بار اعلان میکنیم اگر کسی پیدا نشید چیپتا بیکار کرده می شود. 1740 هست. 1740. If you have this ticket, please come to the stage. هست. نیست. هست. نیست. ما دابر گردون میگه ها بیکار کرده شد. هست. تز بیا خیلی خب ولی ندارون بس. خواهش میکنیم سه بار اگر اعلان شد و صدا بلند نشد تصدیق نگردید اعضای کمیسی حق دارن که چیپتا را بیکار کنند. نه این رحمت بچه رحمت اشمو اوهو 1740 خب اعضای کمیسیا بینید دیلش خنک شده پچکش کرده رقماش گم کرده است. بسین حاضی بینن اعضای کمیسیا همه را دیده پیوند کده. نوارگیر مهراب عکس برداری کن. کروبنی پلاک خورشید عزیزوف امیر شایف محمد شاکر ها حاضی دیده سنجیده میشه. حاضی بسین هست. این برادر فکت 1740 خیلی دیلش مونده درونده یه شو لیکی چسبونده مش دیدنش در تلفنش صورت گرفته فکت دارد. پهلوانی جماعتی دهاتی شگناوی خوالینگ رحمت الله ستاروف انا بخت و اقبالی پهلوان شناخت. سلامت باشی مرحبا. بگذار عادلانه و شفافانه دوری بعدی هم صورت میگیرد. سلامت باشید. سپاس و تشکر. بیا شریف نظریف بیا. یک تاوش یک شروشه ای کمی انا کرار نشید بس همه را جمع کنین. چی ترتیبه که طلباتی همین بازی لطره است همون طور که شده. خب شد آنم خیلان کهواری بادش بتیو بگیرش بینو این طرفی خودت بگردون طرفی دو هست. The new ticket number is 0542. 0542. نوبتی طرف شد بیا 0542
42 رنگ همی رحمت الله از همینجا پر همی طرفا. The ticket number 0542. بیا سازای سرش 0542. اول اعضای کمیسیا بینید، سنجید، رقم بینید، بعد نمونه حساب بگه. درست های؟ خود رو معرفی کنید. امام فرابونی خوالین. از کجا خوالین؟ دروبی، دهه دروبی. دهه صدرده نوبیدوف. سلامت باشید. دانشجو؟ دانشگاه مالیا. دانشگاه مالیا. منیجمنت. سلامت باشید. دانشجوی دانشگاه دولتی ملی فاکولته منیجمنت زاده ناحیه کوهستان خوالینگ آیفون پرو 15 را مال خود کرد. سردار ریاست انکشاف تربیت جسمانی و ورزشی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تحفه را تقدیم کردند. تشکر به جندریوف، سپاس تشکر به شریف جان نظریوف. یک کاری دیگر میکنیم. حالا یک آدم همینجا نیترال میکنیم. بس یاردم کن. سعی جلال اینا را گیر. زمین بده گیاره اینجا مون. ایناش هم اینجا مون. فوتبال دیگه شانو فوتبال دیگه کار دیگه. یک تای دیگه مونده. اینا که کی میبرداره؟ حاضر یک آدمی به طرف انم کودک مرا هوپا سرتیم که هوپا بگیرم کودک اینجا بیار. نه چیپتا تمان اولی خودت بیا چیپتا تمارا اولی بست تاب خورد. امی دران با شروع یک تاشا بگی. یک تا بگی. هویش که اینجا بیا. راستش ایتا راست مونش. انا بگو. چندای؟ سیمفی چندی؟ سیمفی یک؟ 1786. The new ticket number 1786. 1786. 1786 هست. هم فقط شما برد کردن امروز. روه تشکر. سلامت باشه. شما برد نکرد. سلامت باشید. رحمت کلان 1786. حالا نمایندگان کشورهای تاجیکستان، ازبکستان و فدراسیون روسیه را برای گرفتن زینه‌های افتخاری در هیئت دستوی به صحنه دعوت می‌سازیم. 1786 رقم را بینید. هست؟ ولی بیست. رد غلطون نباشه چی؟ بیست دیدی گپ سیگه ایالی. چند تا گرفتی؟ ای همه را جمع که اینه کنین. این 19 1786 درسته؟ درست. خود رو معرفی کنید. رمضانوف محمد جعفر شهر دوشنبه. عزیز نباشی. انا کار تیمور همسایات روان کردی. رمضانوف محمد جعفر سلاله رمضانوف ها تحفه را تقدیم میکنم. سلامت و سرفراز باشید. عزیز امروز وقتش آمد کرد. کار اینها هم با شرفانه بود. سپاس و تشکر. مبارک باشد. سلامت باشید. حالا از نمایندگان
دسته هایی که جای های افتخاری را گرفتن خواهش میکنیم که به سفره ظفر بیایند. دسته فدراسیون روسیه جای سیوم را گرفت. زینه دوم را پهلوانان ازبکستان، جای اول به ورزشگران تاجیک نصیب گردید. از نمایندگان our awarding ceremony is come to an end, and this is the last ceremony. So we will tell about the top 3 team finalists. And here نماینده فدراسیون جهانی کورش ریزان ناصری، نماینده فدراسیون جهانی کورش و عبدالله سعید خوجایف کاتب گنرالی فدراسیون بین المللی کشتیگیری. حالا نمایندگان کشورهایی که 3 زینه اول را صاحب شدند به سفره ظفر دعوت می‌گردند. ورزشگران دسته روسیه جای سیوم را اشغال کردند. پهلوانان ازبکستان به مقام دوم دست یافتند و اکثر مظفریت را در وزن‌های موجوده پهلوانان تاجیکستان به دست آوردند. از نمایندگان کشورهایی که معرفی کردیم خواهش میکنیم که زودتر به منبر افتخاری آیند. So in the 5th International Gustingiri Tournament, the 3rd place got the team from the Russian Federation. The 2nd place got the team from the Republic of Uzbekistan, and the 1st, of course, is Republic of Tajikistan. So ریزان ناصری، عبدالله سعید خوجایف. حالا فرصت معرفیشان را گفتیم و برای سپاریدن تحفه های پهلوانان در حیات دستوی آماده هستند. To present them gifts and the cash prizes, we invite Rizon Nosiri, the representatives of the World Kurash Federation, and Abdullah Said Khojayev, the General Secretary of the International Gustingiri Federation. دسته فدراسیون روسیه خوشاکف یک چهره ناماشنا که گشتین ملی ما رو هم در شهر تور خیلی رشد داده است و امروز شاگردانش به دریافت زینه سیوم شرفیاب شدند. پهلوانان ازبکستان مهارت بالا نشان داده جام را در حیات دستوی در مقام دوم به دست آوردند و از تعداد زیادی جایزه های افتخاری خورشید عبیدالله سرفراز است و سرمربی منتخب گشتینگیری صاحب مقام اول در میان 39 کشور اشتراک داشته گردید. So congratulate the finalists in this Dushanbe Mayor's Cup. It is Republic of Tajikistan. Republic of Tajikistan could be the first among the 39 countries. Congratulations. لحظه عکس برداری هم فرا رسید. در حیات دستوی چون ورزشگران رو معرفی کردیم. سپاس و تشکری زیاد برای توجهتان، برای صداقتتان که ما را تا این مدت همراهی کردید. با همین
ایدی متنتن گشتینگیری در پنجمین مسابقه بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه به انجام میرسد. و شما کامگاری، بخت و سعادت و پیروزی را پیوسته آرزومندیم. شادکام و سرفراز و نیکنام باشید. Ladies and gentlemen, our championship comes to an end. Thank you for being with us all these hours. Thank you to the organizing committee to make this championship more beautiful and prized.